نام کتاب رویا، بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان، گویش میترا، نشر آوای بوفت، بخش 14. avayaboof.com. کای مردی متفاوت با دیگران. روز بعد به مدرسه رفتم و مشکلم را با خانم اشمیت مدیر مدرسه در میان گذاشتم و از او کمک خواستم. او همراه من به کلاس آمد و در حالی که به من اشاره میکرد از دیگر دانش آموزان پرسید آیا کسی مسیرش به شهر محل سکونت رویا میخوره تا پس از پایان کلاس اونو هم برسونه؟ باور کردن اینکه کسی از میان آن افراد داوطلب کمک به من شود برایم سخت بود، ولی در میان امید و ناامیدی یکی از آقایان کلاس به نام کای از جای بلند شد و گفت من در شهر اینگلزکرشن بالاتر از شهر ایشان زندگی میکنم و حاضرم هر شب برسونمشون. آن شب با خیال راحت با او به خانه برگشتم. هر قدر اصرار کردم تا مرا سر خیابان پیاده کند نپذیرفت و مرا تا جلوی کمپ رساند. با تشکر فراوان از او خداحافظی کردم و درون اتاق گرمم خزیدم. دخترم منتظرم مانده بود و وقتی خیالش از بودن من در آنجا راحت شد به رخت خواب خود پناه برد و به زودی به خوابی عمیق فرو رفت. کای که به عنوان حسابدار در یکی از بانک‌های معروف آلمان کار میکرد ازدواج کرده بود و پسری 6 ماهه به نام دومینیک داشت. او صورتی مهربان و قامتی مردانه داشت که معمولا آن را با پالتوی بلند و سرمه‌ای رنگ میپوشانید. در غربتی که دوست و هموطنم از پشت به من خنجر زده بود، بیگانه‌ای سپری برای من ساخت و بیگانه دیگر چتری بر فراز سرم گرفت تا از بلایای غیر انسانی آدمیان در امان باشم. به راستی کدام یک غریبه بودند، کدام یک همخون و هم قبیله من بودند. مثالی را که همیشه ورد زبان عمه مهدی بود به یاد آوردم. بیگانه اگر وفا کند خویش من است، گرگی که به من شیر دهد میش من است. چنین شد که دست از هموطنان و دوستان خود شستم و تصمیم گرفتم با افرادی و به قولی نژاد پرست در تماس باشم. رابطه من و همکلاسی هایم. دروسی که می‌خواندم بی نهایت ساده و آسان بودند. برای مثال ریاضی ما عبارت بود از معادلات یک مجهولی و دو مجهولی که من آنها را با چشم بسته حل می‌کردم. این وجه بارز دلیلی شد تا همکلاسی هایم سدهای بیگانگی را شکسته و برای مشکلاتی که در ریاضی داشتم به سوی من کشیده شوند. علاوه بر ریاضی و انگلیسی، دروس لاتین و گرامر آلمانی هم تدریس می‌شد. مجبور بودم برای رفع مشکلات گرامر و دستور زبان از دیگر دانش آموزان کمک بگیرم. این نیاز دو جانبه باعث رفاقت بین من و آنها شده بود. جز معدود موارد زندگیم به شمار می‌رفت که مورد تحسین قرار گرفته بودم. همه همکلاسی‌هایم دوست داشتند با من راجع به فرهنگ زن تنهایی که از سرزمینی با قدمت چندین هزار ساله مهاجرت کرده بود هم صحبت شوند و بیشتر در مورد ایران و ارزش زن در دوران بسیار دور و در حال حاضر بدانند و اطلاعاتی کسب کنند. در مورد سرزمینی که روزی مهد آزادی و تمدن بود و متاسفانه با دسیسه بدخواهان فرهنگ استبداد و زنکشی و زنستیزی وجودش را احاطه کرده و به دام ستمکاران افتاده بود. زن ایران زمین. با شکل گرفتن دوستی میان من و همکلاسی‌هایم آنها شهامت پیدا کردند تا از شخصیت زن ایران زمین که به زعم آنها زنی بی سواد و عقب مانده و بی فرهنگ بود جویا شوند. علیرغم آنکه زبانم به آن اندازه سلیس و روان نبود، اما برای دفاع از فرهنگ و همجنسانم هر شب همچون شهرزاد برایشان از زنان نامآور سرزمینم سخن می‌راندم. برای آنها از تعداد بیشمار زنان تحصیل کرده که روزگاری وزیر دربار و مجلس بودند و به دست حکومت جلاد خمینی کشته شدند سخن گفتم. از زنان شاهنامه گفتم. از آرتمیس اولین زن دریانورد سرزمینم. از پوراندخت نخستین پادشاه زن سرزمینم داد سخن سر دادم. آنها با شنیدن قصه های من با حیرت و ناباوری به همدیگر نگاه می‌کردند
ولیکن خود می‌دانستند که جای هیچ ابهام و اعتراضی در آنچه می‌شنیدند نبود، چون که خود نمونه بسیار بسیار کوچک از آنها بودم. برخی نیز دلیل ترک میهنم را جویا می‌شدند و من روح رنجور و غمگینم را از قانون سنگسار زنان در دستگاه آخوندی برایشان نمایان می‌ساختم و از قوانین ناعادلانه‌ای که جنس زن را پست و حقیر می‌شمارند، ارزشش را در قوانین حقوقی و اموال و غیره نصف مرد می‌دانند، او را چون معامله‌ای در ازدواج می‌پندارند و بر مردان امتیازات بسیار برتر نسبت به آنان قائل هستند می‌گفتم. از دستگاهی سخن گفتم که زن را صدها سال به عقب کشانده و به ناحق بر او مسلط شده بود. با چشمانی خونین از محل زخم این نامردمی و ناجوان مردمی ها از نغمه و دیگر دختران باکره جوانی بیان کردم که پس از تجاوز و هتک حرمتشان به نام قوانین اسلامی به جوخه آتش سپرده شده بودند. تانیا. روزی از روزها تانیا، یکی از همکلاسی‌هایم، به طرفم آمد و بدون مقدمه من و کای را برای روز بعد به منزلش دعوت کرد. تانیا دختری نبود که با کسی در کلاس دمخور و هم سخن شود. او ظاهری کاملا آرام داشت و همانند موجود دوزیستی صورتش عاری از هر گونه احساس بود. متعجب از دعوت غیرمنتظره او گفتم راضی به زحمتت نیستم. او بیدرنگ گفت زحمتی نیست، فقط یک لیوان آب خوردن است. من از روی احترام دعوتش را پذیرفتم. روز بعد کای به دنبالم آمد و با اصرار درخواست کرد تا بچه‌ها را هم همراه خود ببریم. علیرغم پافشاری ما، آتوسا ترجیح داد در خانه بماند، ولی کوروش را به زور با خود بردیم. سر راهمان یک بطری مشروب و یک بسته شکلات خریدیم. برایم عجیب بود، چون با آنکه کای آلمانی بود، اما از بسیاری جهات فرهنگی شبیه فرهنگ ما در رفتار و کردارش دیده میشد. او بسیار مهمان نواز و دست و دلباز بود و اگر از کسی محبتی میدید حتما در صدد جبران آن برمی آمد. با رسیدن به منزل تانیا روی مبلی نشستیم. ما مانند هر میهمانی منتظر پذیرایی بودیم، ولی تانیا روی حرفی که زده بود ایستاد و با قرار دادن پارچی پر از آب و ظرف کوچکی از پاستیل بر روی میز کنار ما نشست. پس از گذشت دقایقی کتاب و دفتری آورد و رو به ما کرد و گفت اگه ممکنه کمی برای امتحانی که در پیش داریم آماده بشیم. ما به ناچار با او همراه شدیم. کوروش در تمام مدت ساکت نشسته بود و چیزی نمی گفت. پس از ساعتی تمرین برای خود لیوان آبی پر کردم و نگاهی به او انداختم. خستگی و بی‌حوصلگی را از صورتش می‌خواندم. خودم نیز خسته بودم. نگاهی به کای کردم. معلوم بود که او هم خسته شده است. فکری به خاطرم رسید و برای فرار از آنجا کوروش را بهانه کرده و به تانیا گفتم از وقت خواب پسرم گذشته. اگه اجازه بدی رفع زحمت کنیم. کای که منتظر بهانه‌ای بود بیدرنگ از جایش برخاست. از میزبانی که راضی به رفتنمان نبود خداحافظی و به سوی شهر و دیار خود حرکت کردیم. استخر لختی‌ها. دانیلا با هیکلی مردانه و زمخت، صورتی بی‌نمک با عینکی ذره‌بینی بر روی چشم، یکی دیگر از همکلاسی‌هایم بود که از مدتی پیش با من طرح دوستی ریخته بود. گاهگداری به بهانه کمک به کوروش سری به ما میزد. گاهی اوقات که در حل مسئله‌ای در می‌ماند و کوروش به او می‌خندید، قیافه حق به جانب به خود می‌گرفت و با صورتی برافروخته چون آتش بر سر کوروش داد می‌زد و می‌گفت هاید داین ماوت، یعنی دهنت را ببند و خفه شو. او روزی سرزده به دنبالمان آمد و ما را به خانه اش برد. در آنجا با بانی دوست پسرش آشنا شدم. پس از خوردن نهار با اصرار از ما خواست همراهش به استخر آیپ واقع در شهر دیگر برویم. هرچه برای او دلیل و برهان آوردم تا شاید او را منصرف کنم موفق نشدم. من که مانده بودم چه کنم، نداشتن مایو را بهانه کردم تا شاید دست از سرم بردارد، اما او بلافاصله سر کمدش رفت و یکی از مایوهای خود را به من و مایوی دیگری را با سایز کوچکتر که مشخص بود مربوط به بچگی‌هایش است به دست آتوسا داد. من که دیگر هیچ عذری نداشتم تسلیم شده و با بچه‌ها با آنها همراه شدیم. بچه‌ها تمام راه غر می‌زدند، اما کاری از دست من ساخته نبود.
دانیلا در شهر دیگری زندگی میکرد و من راه برگشت را نمیدانستم و او باید ما را تا رسیدن به شهر و خانه و کاشانه‌مان همراهی مینمود. پس از سفری نیم ساعته به استخر مورد نظر رسیدیم. با توقف خودرو همگی به طرف رختکن به راه افتادیم. من و آتوسا مایه‌های خود را در اتاقی جداگانه پوشیدیم. وقتی به رختکن برگشتم در کمال تعجب دیدم که دانیلا و دوست پسرش در مقابل چشمان بهت زده ما لباسهای خود را درآوردند و لخت مادرزاد شدند. به جای آنها بچه‌ها داشتن از خجالت آب می‌شدند و اصلا نمی‌دانستند چه واکنشی باید در مقابل آن صحنه از خود نشان دهند. پس از نمایش استریپتیز همراهانمان به طرف استخر به راه افتادیم و از آنچه دیدیم در شگفتی بیشتری فرو رفتیم، چون تنها افرادی که نیم لباسی بر تن داشتند من و بچه‌ها بودیم و دیگران از پیر و جوان و کودک همگی لخت و عور بودند. کوروش و آتوسا از ترس آنکه مبادا چشمشان بر تن لختی بیفتد در تمام مدتی که آنجا بودیم به زمین چشم دوخته بودند. گرچه عریان بودن در مرکز لختی‌ها تنها کار عاقلانه و توجیه شده به نظر می رسید، ولی برای ما که از سرزمینی آمده بودیم که زن در زیر پارچه به نام چادر مدفون بود بی بندوباری محسوب می شد. با دقت به آنها خیره شده بودم تا طرز رفتارشان را نسبت به همدیگر ببینم تا بدانم آیا آنجا نیز همدیگر را با نگاه می‌بلعند. حدود 2 ساعتی همه را زیر نظر گرفتم. در پایان از نتیجه پژوهشم در حیرت فرو رفتم، زیرا در مرکز لختی‌ها کسی به کسی نگاه نمی‌کرد و هیچ کدام چشمی به آلات تناسلی و جنسی دیگری نداشت. درست برخلاف کشوری که مدعیان اسلام بر آن حکومت می‌کردند، مردان هرزه با نگاهی حتی زنان پوشیده را هم می‌بلعیدند. بچه‌ها اصلاً احساس راحتی نمی‌کردند و اظهار نارضایتی و قرولندهای من نیز در گوش دانیلا فرو نمی‌رفت. بالاخره زمانی که حمام سونایش را گرفت نزدیک غروب به سوی خانه به راه افتادیم. زمانی که او 50 مارک هزینه سونا و استخرش را از من گرفت به قصد و نیت و اصراری که برای بردن ما به آنجا داشت پی بردم. در حالی که از کلاهی که سرم رفته بود دلخور بودم رو به او کرده و با صراحت گفتم تو من و بچه‌هایم را به زور به جای آوردی که میدونستی با فرهنگ ما سنخیتی نداره. ناآرومی و بیتابی و نارضایتی بچه‌ها رو هم دیدی و هیچ به روی خودت نیاوردی. تازه پول خوشگذرانیت رو هم از من گرفتی. به اینجا که رسیدم لحن صدایم رو بلندتر کرده و گفتم اسم اینو چی میذاری؟ چون اگه در تصور تو مفهوم دوستی اینه، بس دیگه حاضر نیستم به این دوستی که بیشتر به سوء استفاده شبیه ادامه بدم. او در کمال پررویی در جواب اعتراض من گفت آه رویا، از این آمول بازیات دست بردار. من فکر کردم در حق تو دارم خوبی میکنم. بعد هم با گستاخی تمام گفت امشب پیش من بمونید، در عوض فردا شما رو به جای میبرم که تلافی امروز در بیاد. با شنیدن آنچه گفت خونم به جوش آمد و از او خواستم تا هر چه زودتر ما را به کمپ برساند. یانی که تا آن زمان ساکت بود با اعتراض به دانیلا گفت دانیلا میخوام امشب با تو باشم و اینا مزاحمند. با شنیدن این حرف یانی حسابی جوش آوردم و به تندی رو به او کردم و گفتم ببینید آقای محترم، هیچ کسی از شما نخواست که امروز رو با ما سر کنید و باز مشاجره را از سر گرفتم. دانیلا که متوجه شده بود دیگر حنایش نزد من رنگی ندارد تغییر عقیده داد و ما را به کمپ رسانید. با رسیدن به خانه نفس راحتی کشیدیم، ولی آن ماجرا برایم درس عبرتی شد تا دیگر به دوستی هر کسی پاسخ مثبت ندهم. از آن پس روی خوش به دانیلا نشان ندادم و هفته‌ها بعد ماجرا را برای کای نیز تعریف کردم. او کاری را که دانیلا انجام داده بود سرزنش کرد و گفت رویا فکر نکن که اینجا همه دوستت هستن. نه، اینطور نیست. تو باید یاد بگیری به هر کسی اعتماد نکنی. این تازه تنها نمونه کوچکی از حقه‌بازی‌های این مردم بود که تو با اون روبرو شدی. و سعی کن در آینده بیشتر مراقب باشی و فریب هر محبتی رو نخوری. دیکشنری تنها یاور من در غربت. از ابتدای یادگیری زبان آلمانی در کمپ همر یک دیکشنری فارسی آلمانی خریده بودم و آن را همه جا همراه خود می بردم تا اگر در هنگام مکالمه به مشکلی برخوردم از آن کمک بگیرم.
روزی به دلیل خونریزی شدید ماهیانم که از آغاز رسیدن به سن بلوغ با من همراه بود به دیدن پزشک متخصص رفتم. هنگامی که خانم دکتر از من پرسید خب بگو ببینم مشکل چیه، من که نمیدانستم چه کلمی رو در این معنی به کار ببرم تا مورد خود رو برایش شرح دهم، رو به او کرده و گفتم warten Sie bitte، یعنی لطفاً لحظه صبر کنید. او با تعجب به من که کتابم را از کیفم در می آوردم نگاه می کرد. از حالت نگاهش دریافتم که گمان می کند آدرس را اشتباهی آمدم. پس از اینکه لغت مناسب را پیدا کردم و عارضه‌ام را برایش شرح دادم، لبخندی به رویم زد و گفت اراده و پشتکار شما را تحسین می کنم. سپس نسخه‌ای برایم پیچید و من با رضایت از اینکه خود به تنهایی از پس مراجعه به پزشک و بیان ناخوشی خود برآمده بودم به خانه برگشتم. اعتیاد شاهین. با پدر و مادرم مرتب در تماس بودم. روزی مامان که حسابی عصبانی بود گفت تو رفتی و شایان رو سربار من کردی، چرا اونو هم پیش خودت نمیبری؟ شایان عاشق مامان بود و بیشتر اوقاتش را حتی زمانی که در ایران بودم با او میگذرانید. مامان هم تا آن زمان هیچ گله و شکایتی نداشت، اما اکنون هنگامی که او بیشتر از هر زمان دیگری به مامان جانش نیاز داشت صدایش درآمده بود. همواره از احوال شاهین توسط سعید و ثریا آگاه می شدم. از سعید خواسته بودم در غیابم هر کاری از دستش برمیآید برای شاهین انجام دهد تا مواد را ترک کند. روزی در حین مکالمه به من خبر داد، گفت شاهین تزریقی شده و پزشکا هم ازش قطع امید کردن و همینطور باید ادامه بده تا زمانی که دیگر نمیخواستم چیزی بشنوم. با گریه و شیون مکالمه را قطع کردم. بدنم میلرزید و خودم را سرزنش میکردم. با خود میگفتم رویا همش تقصیر توئه، چون مادر خوبی براش نبودی و اون داره تقاص گناهان تو رو میپردازه. پیش خود فکر میکردم اگر او را ترک نکرده بودم هرگز چنین اتفاقی برایش پیش نمی آمد. و دهها اما و اگرهای دیگر. دقایقی را به نالیدن و زاری گذراندم. گریه هم دردی از دردهای من نکاست. دمدمای آمدن بچه ها بود که به آشپزخانه رفتم و آبی به سر و صورتم زدم. صدای در درونم فریاد میزد. رویا، موندنت فقط درد و مشکل اونو زیادتر میکرد. آیا میخواستی با مرگت برای او مادری کنی و یا با سنگسار شدن در ملأ عام؟ راست میگفت. حقیقتی انکارناپذیر بود که کمی به من آرامش میبخشید. ساعت 2 بعد از ظهر کای طبق معمول هر روز به دنبالم آمده بود. وقتی متوجه ناراحتیم شد پرسید رویا چی شده؟ چرا ناراحتی؟ نمیخواستم این درد که درونم را از هم میپاشید برایش بازگو کنم، ولی با اصرار او بغضم ترکید. حق حق کنان از شاهین برای او گفتم پسرم داره میمیره و هیچ کاری از دستم برای نجاتش بر نمیاد. با چشمانی اشکبار به چشمانش نگاهی کردم. میدونی برای چی اینطور شد؟ به خاطر اینکه مادرش او را در کمال سنگدلی ترک کرد و تنهاش گذاشت. او با صبوری به همه حرفایم گوش داد و زمانی که حرف دیگری برای گفتن نداشتم با دستمالی که از جیبش درآورده بود اشکهایم را پاک کرد و گفت نگران نباش، هرگز اوضاع اینطور نمیمونه و یه زمانی میرسه که همه مشکلاتت حل شده باشه، ولی در حال حاضر همونطور که خودت هم میدونی هیچ کاری از دستت بر نمیاد. پس ناراحتی رو از خودت دور کن و قوی باش. تا چند روز کارم شده بود گریه و در حسرت به سر بردن، تا اینکه یکی از روزهایی که ناامیدتر از همیشه نشسته بودم و اشک میریختم زنگ موبایلم به صدا درآمد. با شنیدن صدای برادرم داوود ترس و وحشت سر و پایم را فرا گرفت. خیلی عجیب بود، ما که هرگز با هم میانه خوبی نداشتیم، پس چرا زنگ زده بود؟ پیش خود گفتم نکنه به رابطه من و مسعود پی برده. با وجود اینکه فرسنگ‌ها از او دور بودن و نمیتوانست گزندی به من برساند، اما 4 ستون بدنم به لرزه افتاده بود. مانده بودم چه بگویم که در آن گیرودار او شروع به صحبت کرد. سلام رویا، زنگ زدم بهت بگم به هیچ وجه نگران شاهین نباش، چون قصد دارم ترکش بدم و اینا هم بدون که تا آخر خط و تا پاک شدن کاملش همراهش هستم. خدای من چه میگفت؟ آیا درست شنیده بودم؟ چشمانم را مالیدم تا بدانم خواب نیستم. برایم غیر منتظره بود، چون شاهین و
داوود هرگز رابطه خوبی با هم نداشتن. گذشته از آن من و داوود هم ارتباط محبت آمیزی با هم نداشتیم. با شنیدن قول و وعده وعیدی که به من داد خوشحال شدم و خیالم راحت شد که کسی هست تا در نبود من از پسرم از جگرگوشه‌ام مراقبت کند. تماس آن روز کمی از بار غم و غصه هایم را کاهش داده بود. چند هفته از مکالمه من و داوود گذشته بود و هیچ خبر تازه‌ای از پسرم نداشتم تا اینکه روزی بار دیگر زنگ تلفن همراهم به صدا درآمد. وقتی گوشی را برداشتم صدای شاد و سرحال شاهین را شنیدم که میگفت مامان من دیگه ترک کردم و میخوام بیام پیشت. با شنیدن این خبر خوش و صدای او که همچون صدای یک فرد معتاد نبود فوق‌العاده خوشحال شده بودم و در حالی که قربان صدقه‌اش میرفتم قول دادم تا به هر طریقی که شده او را نزد خود بیاورم. پس از پایان سخنان شاهین مهدی گوشی را گرفت و گفت شخصی رو پیدا کردم که قصد ازدواج داره. چون پول و پله‌ای برای خرج عروسیش نداره حاضر پاسپورتش رو به من بفروشه. سپس منومن کنان گفت من آهی در بساط ندارم که با ناله سودا کنم. تو اگه داری 5 میلیون برام بفرست تا ترتیب خروج شاهین رو از ایران بدم. با اینکه میدانستم باز هم مانند همیشه دروغ میگوید اما حاضر شدم مبلغی را که میخواست برایش ارسال کنم. در پایان از او خواستم تا شایان را هم به آلمان بفرستد و همونطور که به مهدی قول داده بودم فردای آن روز به کلن رفتم و پولی را که خواسته بود از طریق صرافی برایش حواله کردم. مرگ آرزوهایم. خیالم از بابت شاهین و شایان راحت شده بود و نوبت آن بود تا تکلیفم را با مسعود مشخص کنم. میدانستم که سیما هرگز حقیقت را به من نخواهد گفت. پس با شوهرش تماس گرفتم و موضوع رابطه خود و مسعود را با او در میان نهادم و در پایان از او پرسیدم خواهش میکنم به من بگو که آیا مسعود قابل اعتماد هست؟ آیا میتوانم روی او حساب باز کنم؟ صدای بهروز را شنیدم که میگفت به پای مسعود نشین چون اهل زندگی نیست و گفت. اگه از اولش چیزی از رابطه شما میدونستم حتما جلوی اونو میگرفتم و در انتها اضافه کرد گوش کن رویا میدونم کاریست که شده ولی از این به بعد به پای اون نشین که بیفایده است. حرفهای او بوی راستی و صداقت میداد. پس از پایان مکالمه هم با بهروز 2-3 ساعت با خود فکر کردم و نهایتا بهتر دیدم تا با خود مسعود هم تماس بگیرم و از حال و هوای عاشقانه و صداقت و ثباتش در عشق مطمئن شوم. با شنیدن صدایش قلبم به لرزه افتاد اما احساساتی را که باز آماده طغیان بودند مهار کردم و از او خواستم تا با من صاف و ساده باشد. به او گفتم ببین مسعود تا حالا بهت اعتماد کردم و هر چه رو خواستی بیچون و چرا انجام دادم ولی در قبال همه اونها فقط یک خواهش ازت دارم. او که فکر میکرد من هنوز بی هیچ قید و شرط و به هر قیمتی عاشق و دلباخته‌اش هستم با همون لطافت طبع همیشگیش حرفم را قطع کرد و گفت همیشه باهات صادق بودم الانم هستم. هرچی میخوای بپرس قول میدم باهات رو راست باشم. پس با اطمینانی که به من داد پرسیدم آیا زمانی که به اینجا بیای پای من میمونی؟ آیا میتونیم با هم زندگی دلخواهمون رو شروع کنیم؟ او بدون هیچ تأملی در جوابم گفت ببین رویا شاید چند سالی رو باهات زندگی بکنم ولی در نهایت پدر مادرم آرزو دارن تا با دختری پیوند ازدواج ببندم. خدای من چه میگفت نکند اشتباه شنیدم. بنابراین از او خواستم تا بار دیگر گفته‌اش رو تکرار کند. او مجدداً بدون هیچ مکسی همان اعتراف رو تکرار کرد. آتش گرفته بودم نه یخ زدم میسوختم دوباره خاموش میشدم و باز میسوختم. انگار از سوی مرا آتش میزنند و از سوی دیگر سطلی از آب یخ رو روی سرم خالی میکنند. قلبم بیرحمانه شکسته بود. به سختی خودم را کنترل کردم و به او که زندگی مرا به بازی گرفته بود و هنوز هم تصور میکرد قلبم را در پنجه‌هایش در اسارت دارد گفتم امیدوارم روزی دختر مورد علاقه‌ات رو پیدا کنی و به پای همدیگه پیر بشید. پدر و مادرت هم با آرزوشون برسن و حسرت به دل از دنیا نرن. سپس برای همیشه از سلطان دروغین قلبم خداحافظی کردم. تازه فهمیده بودم که بازیچه بیش برای افکار و آرزوهای او نبودم. فهمیدم که ویزای اروپای او شده بودم اما هرگز حدس نمیزد که ویزایش بی‌اعتبار باشد. حق با عمو طاهر بود.
او بارها به من تذکر داده بود، اما من که قلب و روحم گرفتار بود هرگز نمیخواستم داستان آن حباب روی آب را باور کنم. با عمو تماس گرفتم و از او خواستم به دیدنم بیاید. نیم ساعت بعد خودش را به من رساند. با دیدنش به سویش دویدم و با گریه و آه گفتم عمو جان شما حق داشتید و از سیر تا پیاز آنچه را که بین من و مسعود رد و بدل شده بود برایش بازگویی کردم. او در آن لحظه به مثابه پدری شده بود که هرگز نداشتم. سرم را بر روی شانه‌هایش گذاشت و موهایم را نوازش کرد و گفت عزیزم میدونی تا حالا چند نفر مثل تو به اینجا اومدن و همگی هم سرانجامی مثل تو داشتن. کسایی که عشقشون به شکست ختم شده، اونایی هم که با طرفشون فرار کردن و به اینجا اومدن و یا حتی ازدواج کردن و بچه دار شدن. الان یه زندگی جهنمی دارن. به نظر من باید خوشحال باشی که اونو به اینجا نیاوردی وگرنه درد و رنجت بیشتر از حالا میشد. او درست میگفت. پس من به جای اشک ریختن باید خوشحال هم می بودم که خیلی زود مشتش نزد من باز شده بود. در این مورد به آتوسا چیزی نگفتم، اما تا 1 هفته در خفا برای قلب شکستم عزاداری کردم و اشک ریختم تا اینکه قلبم تا حدی آرام گرفت. سهراب: هنوز چند هفته‌ای از به خاک سپردن آرزوهایم نگذشته بود که در یکی از روزهایی که همراه آتوسا برای خرید به سوپرمارکت نام کتاب رویا، بخش اول، نویسنده مهشید رحیمیان، گویش میترا، نشر آوای بوف، بخش 15. avayaboof.com سهراب: هنوز چند هفته‌ای از به خاک سپردن آرزوهایم نگذشته بود که در یکی از روزهایی که همراه آتوسا برای خرید به سوپرمارکت آیدی رفته بودیم، در هیاهوی جمعیت با شنیدن گفتگویی به زبان مادریم که بین 2 مرد جریان داشت در جای خود ایستادم و به دقت به آنها گوش کردم. مهم نبود چه میگفتن، فقط گوش کردم چون دلم برای شنیدن زبان فارسی و ایرانی لک زده بود. از زمانی که سرزمینم را ترک کرده بودم حس شنواییم برای شنیدن زبان مادری قوی تر شده بود. شاید هم این حس همیشه همراه من بوده ولی من از وجودش ناآگاه بودم. در دیار غربت فرقی نمی کند چه کسی و یا چه کاره هستی. به دنبال گمشده‌ای می گردی، به دنبال صدایی می گردی، صدایی که حتی اگر شده برای لحظه‌ای تو را به دیار آشنایت ببرد، به سرزمینت، به قبیلت، به جایی که بند نافت را در آنجا بریده و به خاک سپردند، به جایی که عشقش با خون و روحت عجین شده است. هفته بعد که تنهایی برای خرید رفته بودم، ناگهان همون صدایی که هفته قبل برای لحظه مرا به دیار و زادگاه هم کشانده بود، با گفتن سلام و اینکه میبخشید رویا خانم، در جایم میخکوب شدم. خیلی ساده و بدون اینکه بدانم این سلام در آینده مرا به کجا خواهد کشانید پاسخ دادم گیریم که خودش باشم. کاری داشتید؟ او که پرروتر از آنچه بود که گمان میکردم ادامه داد من هم مثل شما پیش از آمدن به این شهر در کمپ همر بودم و همانجا با آرش آشنا شدم. او که میدونست من به این شهر میام از من خواست تا شما رو پیدا و کمکتون کنم. من که نمیدانستم چه میگوید و چه منظوری دارد پرسیدم آرش؟ کدوم آرش؟ من یک آرش بیشتر در کمپ نمیشناختم که او هم خیلی زود از اونجا رفت. در ضمن خیلی بیجا کرد چون به کمک کسی. پوزخندی زدم و با تمسخر به سر و پایش نگاهی انداختم و ادامه دادم و اونم تو، نیاز ندارم. او که بهانه‌ای برای صحبت پیدا کرده بود با خود گفته بود که خب خودشه و به این ترتیب سر گفتگو رو با من باز کرد. از درون مایه این گفتگو متوجه شدم که نازنین همسر آرش نیز به آلمان آمده و پس از درخواست پناهندگی به کمپ همر منتقل شده و آرش هم به خاطر اینکه همسرش تنها نباشد به او پیوسته بود. اگر در آن لحظه کمی فکر کرده بودم میفهمیدم که آرش همون کسی است که هرگز جواب سلام مرا نیز نمیداد.
حالا چرا دلش برای من سوخته بود که آن حامی و ناجی را به سوی من بفرستد؟ اما سرنوشت زبانم را بسته و فکرم را از کار انداخته بود. سهراب، این غریبه تازه وارد، مردی کوتاه قد با موهای مجعد، صورتی چهارگوش که 30 و اندی سنش بود، نقش مهمی را در آینده و زندگی نامعلومم پیدا کرد. با باز شدن راه سهراب به زندگی خود، عمو طاهر که مخالف هر گونه رابطه من با دیگر مردان ایرانی بود، برای همیشه با من قطع رابطه کرد. گرچه دلم نمیخواست او را که سنگ صبور و پشتیبانم بود از دست بدهم، اما به هیچ عنوان حاضر نبودم به او یا کس دیگری اجازه دهم که در زندگی خصوصیم دخالت کند. به نظر می رسید همه محبت‌های خالصانه‌اش را به باد فراموشی سپرده بودم و نمی توانستم جلوی جریانی را که در زندگیم آغاز شده بود بگیرم. سهراب ظاهر مهربان و آرامی داشت. با گریه‌های من گریه می‌کرد و زمانی که ناراحتی مرا می‌دید با رفتارهای بامزه‌اش و خنده‌هایی که از ته دلش برمی‌آمد مرا به خنده می‌انداخت. کارهایش مرا به یاد آهنگ دلغک محستی می‌انداخت. دلغکی که با تمام گریه‌ها و خنده‌هاش، گریه‌های بیغمش، خنده‌های پرصداش، او از روز اول آشنایی مکرراً می‌گفت و تأکید می‌کرد: رویا، باید از اینجا رفت. خاک آلمان مثل قفس گرفته و خفه کننده است. من نیز هر بار این حرفها را که ناشی از دلتنگیش بود میشنیدم و سعی میکردم تا تحت تاثیر قرار نگیرم. روزی دلگیرتر از همیشه به دیدنم آمد و گفت آرش و خانومش به صورت قاچاقی به انگلیس رفتن و الان هم در خونه‌ای که دولت در اختیارشون قرار داده زندگی میکنن. سپس راسختر از همیشه ادامه داد: رویا، بیا و قبول کن تا ما هم به انگلیس بریم و از این فلاکت و انتظار رهایی پیدا کنیم. من که هنوز نتیجه مصاحبه‌ام رو نگرفته بودم، به امید گرفتن اقامت با او بنای مخالفت رو گذاشتم و گفتم اونجا هم یه جایی مثل اینجا. چه فرقی داره که توی این خاک بیگانه باشیم یا توی خاک دیگه‌ای؟ گذشته از اون باید ببینم جواب مصاحبه‌ام چی میشه. شادمانی کوتاه عمر. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوفت. بخش 16. شادمانی کوتاه مدت. avayaboof.com سرانجام پس از گذشت چند ماه انتظارم به پایان رسید و نامه سرنوشت ساز از اداره مهاجرت به دستم رسید. با ترس و لرز آن را باز و شروع به خواندن کردم. با اینکه نامه پر بود از لغات قلمبه و سرمبه، توانستم با دیکشنری آن را ترجمه کنم. شادمانه فریاد استعی دل کشیدم چون با تقاضای پناهندگیم موافقت شده بود. از خوشحالی در پوست خود نمی گنجیدم. اما این تازه مرحله اول پذیرش بود و باید منتظر مرحله دوم یعنی تایید اداره پلیس نیز می‌ماندم. خوشحالی من عمری بسیار کوتاه داشت چون 2 هفته بعد نامه دیگری از طرف اداره پلیس به دستم رسید که تقاضای اقامتم را رد کرده بود. بنا به توصیه سهراب و به همراه او به شهر کلن رفتیم. در آنجا با آقای ایرانی که مشاور پناهندگان بود صحبت کردم. او وکیل خبره و معروف را به ما معرفی کرد. با کنجکاوی از او پرسیدم این وکیل شما تا چه حد در کارش موفق بوده؟ جواب داد او بهترین وکیل در سطح مهاجرت و پناهندگی است، ولی چون خصوصی کار میکنه حق و زحمه زیادی هم دریافت میکنه. من که چاره و امید دیگری به جز مراجعه به آن وکیل نداشتم، آدرس وی را گرفتم و یک سره همراه با سهراب به آدرسی که داده بود رفتم. دفتر وکالت او پر بود از ایرانیانی که همگی شریک سرنوشتی نامعلوم چون من بودند. همه بیگانه، آواره و در به در. همه به دنبال پناهگاه امنی بودند تا بتوانند آشیانه‌ای از برای خود بسازند و در آن آرام و قرار گیرند. به طرف منشی دفتر که دختر خانمی با صورت سفید و بیروح و گرفته بود رفتم و از او وقت ملاقاتی برای دیدن وکیل خواستم. او نگاهی به من و سپس به لیست اسامی در دفتر بزرگی که روبرویش بود انداخت
و بار دیگر جهت نگاهش را به طرف من برگرداند و گفت: چهارشنبه هفته آینده ساعت 4 بعد از ظهر نزدیکترین وقتی است که میتوانم بهتون بدم. سرم را با علامت تایید تکان دادم و گفتم: باشه، اشکال نداره. او گفت: پول ویزیت رو باید همین الان بدید. با پرداخت 100 مارک و گرفتن وقت ملاقات آن دفتر را ترک کردم. 2 روز بعد که سهراب آمده بود تا سری به من بزند، فراشوتس به بهانه سرکشی به اتاقم آمد و بدون هیچ مقدمه‌ای برای مخالفت نسبت به رابطه من و سهراب را گذاشت. من که غافلگیر شده بودم ساکت به دهان او چشم دوختم و آنچه از دهان گشادش بیرون می‌آمد بی اختیار می‌شنیدم. شما 2 نفر با بی‌بندوباری هاتون 2 کمپ رو به لجن کشیدید و باعث ناراحتی دیگران شدین. اگر دست از این کاراتون بر ندارید مجبور میشم اقدامی در مورد اخراج شما از کمپ انجام بدم. هاج و واج مانده بودم، اگرچه میدانستیم که این مخالفت‌ها و داد و بیدادها از کجا آب می‌خورند، اما ما همانند کولی‌های مهاجری بودیم که هیچ از قوانین سرزمین بیگانه‌ای که ولو موقت در آن زندگی می‌کردیم اطلاع نداشتیم. بدین لحاظ من و سهراب قرار گذاشتیم تا همدیگر را کمتر ببینیم. خیلی جالب بود در کشوری که بی‌بندوباری در اوج خود بود و هیچکس حق دخالت در حریم خصوصی دیگری را نداشت، مرا محکوم بدان کرده بودند، چرا که از فرط تنهایی به جنس مخالفم پناه برده بودم. هفته بعد همراه با سهراب به دیدار آقای هسلر وکیل گران قیمتم رفتم. زمانی که صحبت درباره پرونده پناهندگیم به پایان رسید، به او از تهدیدهای فراشوتس هم گفتم. او به ما اطمینان داد که در خاک آلمان هیچ کس نمیتواند ما را از دیدن یکدیگر منع کند. از اتاق وکیل خارج شدم و برای گرفتن نوبت دوم به سمت میز منشی رفتم. با دادن 100 مارک دیگر وقت دیگری برای ماه بعد در دفترش ثبت کردم. پرداخت این 100 مارک های بی‌زبان مرا از خواب بیدار کرد و فهمیدم که اولا برای پرداخت حق و زحمه وکیل به پول احتیاج دارم، دوما هیچ پس‌اندازی در بساط نداشتم تا هر ماه 100 مارک از آن را به وکیل بدهم. سوما باید هر طوری بود پولم را از مجید پس می‌گرفتم. اما چگونه؟ تنها یک نفر می‌توانست به من کمک فکری کند و او دوست و همکلاسیم کای بود. لذا در راه مدرسه جریان را با او در میان گذاشتم. او نگاهی به من کرد و گفت: اوه رویا، بهت که گفته بودم به هیچ کس اعتماد نکن. چطور بدون گرفتن هیچ مدرکی به او 5000 مارک دادی؟ به اینجا که رسید حرفش را قطع کرده و گفتم: ببین کای، این موضوع مربوط به قبل از آشنایی ما است و تازه نیست. او حالتی جدی به خودش گرفت و گفت: فکر نکن که این بهانه خوبی برای رفع اتهامات باشه. سپس با شیرینی خاصی ادامه داد: دوستی دارم که تنومند و قوی کلمه در نزدیکی محل شما هم زندگی میکنه. اگر خواستی میتوانم از او بخوام تا پولت رو با زور هم که شده از اونها پس بگیره. من که صلاح به این کار نمیدیدم گفتم: مدتی بهم مهلت بده، اگر نتونستم به طریق دیگه پولم رو ازشون پس بگیرم اون وقت میتونی اقدام کنی. ترفند نونه. ظاهراً بین من و همسایه‌ام نونه رابطه دوستانه برقرار شده بود و هنگامی که جریان امانت دادن پولم رو به مجید برایش تعریف کردم گفت: امشب سالگرد درگذشت مادر رویا است و همین جهت در نظر دارن دوستان و آشنایانشون رو برای شرکت در این مراسم دعوت کنن. من که نمیدونستم این موضوع چه ربطی به مشکل من و یا حل آن دارد گفتم: نونه، این موضوع چه ربطی به من داره؟ او خنده کرد و گفت: ربطش اینه که اگه میخوای پولت رو زنده کنی امشب وقتشه، چون وقتی تو رو اونجا ببینن به خاطر حفظ آبروشون هم که شده مجبور میشن پولت رو بهت پس بدن. فکر بدی هم نبود اما انجامش از عهده من خارج بود. پس در جواب پیشنهادش گفتم: ولی مدتیه که با اونا هیچگونه رفت آمدی ندارم، حالا چطور میتونم به خونه‌شون برم؟ از اون گذشته من شهامت این کارو ندارم. او با اعتراض گفت: خودت میدونی، اما مبلغ کمی نیست که بخوای ازش بگذری. سهراب که به دیدنم آمد پیشنهاد نونه رو با او در میان گذاشتم و او گفت: نونه راست میگه، اما من هیچ اصراری نمی کنم. خودت فکر کن ببین باید چه کار کنی. تا شب و شروع آن مراسم چند ساعتی بیش نمانده بود و من هرچه سبک و سنگین کردم دیدم نمی شود از خیر آن پول بگذرم. بنابراین تصمیم گرفتم آنچه را که نونه پیشنهاد داده بود به مرحله اجرا بگذارم.
در حدود ساعت 8 شب آماده شدم و به سهراب گفتم دارم میرم پولم رو پس بگیرم. اگه تا ساعت 9 برنگشتم بیا دنبالم. و به سوی خانه رویا به راه افتادم. توی اتاق نشیمن پر از میهمان بود. برخی از آنها رو میشناختم و برخی دیگر رو هرگز ندیده بودم. به طرف رویا که گوشه نشسته بود و گریه میکرد رفتم، دستش رو در دست گرفتم و با گفتن روح مادرت شاد و خدا بیامرزتش در کنارش جای گرفتم. او که به هدف و نیتم پی برده بود و میدانست که پای آبرویشان در میان است، پس از چند لحظه از جای خود برخاست و اتاق را ترک کرد. من هم اندکی پس از او بلند شدم و به دنبالش راهی شدم. نیازی به جستجو نبود چون او و مجید را در آشپزخانه در حال پچ پچ دیدم. مجید که در جریان قرار گرفته بود تا مرا دید به تته پته افتاد و گفت به به رویا خانوم، چه عجب از این طرفا. من در جوابش با سردی هرچه تمومتر گفتم ببینید تنها دلیلی که من اینجا هستم اینه که پولی که چند ماه پیش به شما امانت دادم رو پس بگیرم، چون شما اصلاً به روی خودتون هم نمیارید. او که رنگ و رویش سرخ شده و حسابی خودش رو باخته بود و راه هر گونه انکار و اعتراضی رو برای خود بسته میدید، با قیافه حق به جانبی گفت بله البته رویا خانم، مدتی میشه که پولت رو آماده کرده بودم تا به شما برگردونم، ولی مگه این مشغله‌های زندگی حواس درست حسابی بر آدم باقی میذاره؟ و در حالی که دسته اسکناس را از گوشه بیرون میکشید گفت بفرمایید همینجاست. من نیز بدون هیچ صحبتی پولم رو گرفتم و از آنجا بیرون زدم. توی راهرو عمو طاهر را دیدم. او رو در آغوش گرفتم و اسکناس‌ها رو به اون نشان دادم و گفتم بالاخره پولم رو زنده کردم. او با خنده گفت چه شبی رو هم برای این کار در نظر گرفته بودی. صمیمانه از او خواستم به دیدنم بیاید، اما او بوسه بر گونه‌ام نشاند و گفت خودت خوب میدونی نظر من راجع به این مجردهای بیکار که اینجا هستن چیه. با اینکه دوستت دارم و دلم برای تو و بچه‌هایت تنگ شده، ولی متاسفم. دوباره دستانم رو دورش حلقه زدم و گفتم عمو جان، ما هم دلمون برای شما تنگ شده، ولی من هم متاسفم چون دیگه حاضر نیستم اجازه بدم کسی برای زندگیم تصمیم بگیره. آن شب آخرین باری بود که او رو می‌دیدم. به کجا باید گریخت؟ در تمام مدتی که سر کلاس مشغول یادگیری زبان بودم، رفاقت عمیقی بین دخترم و نونه برقرار شده بود. آتوسا از زمان خروجمان از ایران از من دوری می‌کرد. به خوبی می‌توانستم نفرت و کینه را در نگاهش بخوانم. خشم و نفرت او زمان بیشتر شده بود که توسط اکرم به علت اصلی فرار من از ایران پی برده بود. او که فکر می‌کرد من مادر مناسبی برایش نیستم، مادر دلخواهش را در غربت و در شخصیتی بیگانه‌ای مانند نونه یافته بود. او با محبت‌های ظاهری نونه سفره دلش رو پهن کرده و اسرار زندگیم رو با او در میان گذاشته بود. نونه هم که موضوع دست اولی پیدا کرده بود، با سرخوشی آنچه را شنیده بود در کاسه دیگر همسایگانم و به خصوص رویا گذاشته بود. با خیانت دخترم همه به حقیقت زندگی و فرارم از ایران پی بردند. پس از آن جریان همسایگان به من به عنوان یک زن هرجایی و بی‌بندوبار نگاه می‌کردند. من از همه جا بیخبر چند روزی بود که احساس می‌کردم رفتار همسایگانم نسبت به من تغییر کرده است و دیگر حتی جواب سلامم را نمی‌دهند. نونه هم مثل سابق با من گرم نمی‌گرفت. همه تغییر کرده بودند، حتی دخترم که همیشه دنبال بهانه‌ای می‌گشت تا از من انتقاد کند، آرام در گوشه می‌نشست و در خود فرو می‌رفت. رفتار او برایم عجیب می‌نمود. روزی به خیال اینکه اتفاقی برایش پیش اومده به طرفش رفتم و از او پرسیدم چی شده دخترم؟ چند روزیه که تو خودت فرو رفتی. میشه بگی چی شده؟ اتفاقی برات افتاده؟ آیا سالار یا پدرش باز برات اجازه مزاحمت کردن؟ او بی اختیار با شنیدن پرسش‌هایی که بر سرش می‌بارید بغضش ترکید و با حق گفت مامان از روی بچگی کاری کردن که واقعا پشیمونم و ازت میخوام از دستم عصبانی نشی. برای اینکه به چیزی که موجب ناراحتی او شده بود پی ببرم به او قول دادم. او نفس عمیقی کشید، اشکایش را پاک کرد و گفت چند روز پیش نونه همه چیزو در مورد تو از زیر زبونم بیرون کشید. خواستم بپرسم تا چه حدی همه چیزو از زیر زبونت بیرون کشید، اما سوالم بر روی زبانم خشکید چون آتوسا در چشمانم نگاهی کرد و گفت او همه چیزو درباره تو و مسعود میدونه. در جواب اعتراف دخترم چیزی نداشتم بگویم.
حتی سرش فریاد هم نکشیدم، فقط پرسیدم چرا؟ و بی اختیار زدم زیر گریه. چرا باید دخترم به من خیانت کند و از پشت به من خنجر بزند؟ من تا اون روز فکر میکردم در آن دیار غربت که کسی از گذشتم چیزی نمیداند میتوانستم زندگی جدیدی تو هم با آرامش برای خود بسازم. ولی با وجودی که دخترم تمام پته زندگی مرا روی آب ریخته بود و رفتار افراد دور و بر خودم را میدیدم، دیگر این امکان برایم وجود نداشت و مجبور بودم تا ابد در گذشته‌ای که در آن مقصر نبودم محصور و زندانی بمانم و درد بکشم. گذشتم همانند غل و زنجیری به پاهایم قفل شده بود و هر جا می‌رفتم باید آن را نیز با خود می‌کشیدم، به طوری که صدای جیلینگ جیلینگ آن همه را از حال و روزم باخبر می‌ساخت. فرار از آن برایم غیر ممکن می‌نمود. به او حق دادم چون او را از دوستان، برادرانی که عاشقشان بود و از پدرش جدا کرده بودم. اگر راهی داشت بچه‌ها رو برداشته و از آن دیار دورویی و نیرنگ فرار می‌کردم. اما به کجا و چگونه؟ آتوسا در انتها گفت از اون روز دیگه نونه به من اعتنایی نمی‌کنه. با این گفتش به شدت عصبانی شدم و با پرخاش به او گفتم چه فکر کرده بودی؟ خیال می‌کردی میاد و تو رو به فرزندی قبول می‌کنه؟ خیال می‌کردی مامانت میشه؟ مأموریت نونه به پایان رسیده و دیگه به تو احتیاجی نداره. میدانم خیلی با او تند برخورد کرده بودم، اما نتوانستم جلوی خودم رو بگیرم. احساس می‌کردم باید او را از ساده انگاری و بیخردی‌اش آگاه می‌ساختم. زندگیم دگرباره به جهنم تبدیل شده بود. تا حد امکان سعی می‌کردم جلوی همسایه‌ها آفتابی نشم. طفلکی آتوسا و کوروش خودشان را در اتاق زندانی کرده بودند تا مبادا طعمه سرزنش و بدگویی و متلک دوستانشان بشوند. با رخ دادن آن جریان بین همسایه جاسوسم و رویا و خانواده‌اش رابطه دوستی و رفت آمد برقرار شد. اکثر شب‌ها آنها مهمان اتاق دیوار به دیوارم بودند و صدای بگو به خندشان تا ساعتی پس از نیمه شب به گوش می‌رسید. در آغوش کشیدن شایان پس از ماه‌ها دوری. شبی از شب‌های اواسط ماه فوریه بود و همه در حال شام خوردن که زنگ موبایلم به صدا درآمد. کوروش آن را برداشت و شروع به سلام و احوالپرسی کرد. فهمیدم با پدرش در حال گفتگو است. پس از چند دقیقه گوشی را به من داد و گفت بابا میخواد باهات صحبت کنه. با اکراه گوشی را گرفتم و صدای مهدی را شنیدم که میگفت میخوام اول شایان و سپس شاهین رو بفرستم اون برام. من که خودم ندارم، اما تو از پولایی که داری برام بفرست تا ترتیب رد شدن آنها رو بدم. پرسیدم آیا اطمینان کامل به رد کردنشان داری؟ او گفت آره. اینقدر سینجین میکنی چرا؟ من فردای آن روز به شهر کلن رفتم و مبلغی را که خواسته بود برایش فرستادم و در انتظار در آغوش گرفتن جگرگوشه‌هایم لحظه شماری میکردم. اواخر ماه بود و با شنیدن زنگ تلفن آن را برداشتم. مهدی بود که میگفت شایان فردا به مقصد فرانکفورت پرواز میکنه. حتما یادت باشه بری دنبالش. او توانسته بود برای شایان پاسپورت جور کرده و با ویزای شنگن او را راهی آلمان کند. صبح روز بعد همراه سهراب به فرانکفورت رفتیم. تازه به فرودگاه رسیده بودیم که شایان را دیدم. او در سالن انتظار چشم به در دوخته بود. من که هرگز باور نمی‌کردم روزی او را بیرون از خاک میهنم ببینم، با شادی به سویش رفتم و او را بوسه باران کردم. در حالی که او را در آغوش می‌فشردم، یادم به سهراب که در کنارم ایستاده بود افتاد. نمی‌دانستم چه واکنشی نسبت به رابطه سهراب و من نشان خواهد داد. با تردید سهراب را به او معرفی کردم. او در سکوت با سهراب دست داد و چیزی نگفت. همگی به سوی کمپ به راه افتادیم. به محض آنکه به کمپ رسیدیم، کوروش و آتوسا که دم در کمپ انتظار می‌کشیدند با دیدن برادرشان به طرف او دویده و خود را در آغوشش رها کردند. آنها در حالی که دو طرف او را چسبیده بودند به سوی طبقه بالا و اتاقمان به راه افتادند. شایان با دیدن اتاقی که محل زندگی ما شده بود سوتی کشید و گفت مامان جای بدی هم نیستش، بزرگ و جاداره، تازه مبلمان هم که هست. او طعنه و کنایه نمی‌زد و آنچه را که در دلش بود از روی سادگی بر زبان می‌آورد. بچه‌ها را به حال خود گذاشته و برای آماده کردن ناهار به آشپزخانه رفتم تا خوراک مورد علاقه شایان را بپزم که شنیدم آتوسا به برادرش میگفت
داداش نمیدونی چقدر دلم برات تنگ شده بود. با کمک سهراب سفره را آماده کردم. پس از ماه‌ها دوری سفره‌ام میزبان پسرم شده بود، اما هنوز جای شاهین خالی بود. شب هنگام که آتوسا و کوروش به خواب رفتن، او برایم تعریف کرد که چطور مهدی به زور او را به آنکارا فرستاده بود. معلوم بود که از به یاد آوردن آن خاطرات تلخ ناراحت شده است. پس از مدتی همه پولم ته کشیده بود و چون نتوانسته بودم از ترکیه خارج بشم، تصمیم به برگشت به ایران به سرم زد و با باقی مانده پولی که داشتم با بابا تماس گرفتم تا ترتیب بازگشتنم رو بده. ولی او با شنیدن حرفام بنای داد و فریاد گذاشت و گوشی را قطع کرد. منم که هیچ راهی به جز برگشت به ایران برام باقی نمونده بود، به سختی در یکی از رستوران‌های آنکارا به عنوان ظرفشور به کار مشغول شدم. شبها هم اونجا کف زمین میخوابیدم تا بالاخره پس از گذشت چند ماه تونستم هزینه برگشتم رو تهیه کنم و با 1000 شور و شوق به ایران برگشتم. اما بابا به محض دیدنم دوباره شروع به داد و فریاد کرد. آخرش هم به زور من رو به خونه راه داد. هنوز یک هفته از ورود شایان نگذشته بود که او رو به اداره پناهندگی واقع در شهر کلن معرفی کردم. از آنجا که تقاضای پناهندگی من رد شده بود، از خواستم به هیچ عنوان نامی از ما نبرد، چون امکان هر شانسی را برای گرفتن اقامت از دست میداد. از روی حماقت و ناآگاهی در زمان معرفی شایان پاسپورتش را نیز ارائه دادم. فکر میکردم او را هم به کشتی بردن، اما پس از 2 روز بیخبری زنگ زد و گفت مامان پس از یک شب که روی کشتی بودم منو با تعدادی دیگه به شهر زاندورف، شهری که تا محل زندگی ما با ترن چندین ساعت فاصله داشت، بردن و هنوز هیچ خبری از تاریخ مصاحبه هم نیست. و آهی از ته دل کشید. راستی مامان آخر هفته میام پیشتون. طبق قراری که گذاشته بود آخر هفته به دیدن ما آمد و همگی به شهر کلن و به دیدن کلیسای زیبایش، همون کلیسایی که هر شب از پنجره کشتی با حسرت به آن خیره میشدم، رفتیم و به رسم دیگر زیارت کنندگان شمعی روشن کردیم و زیر لب دعا خواندیم. و خداوند چوپان من است. شبی از شبها در خواب رویای عجیبی دیدم که گردبادی مرا از زمین بلند کرد و پس از آن که از جنگل‌ها و تپه‌های سرسبز عبور داد، در سرزمین سرسبز سری بر زمین نهاد. ناخودآگاه از خواب پریدم. آن رویا مرا به یاد جمله‌ای که سالها پیش در کتاب چگونه نگرانی و تشویش را از خود دور کنیم از دیل کارنگی انداخت. جمله از آن کتاب برای همیشه در ذهن من مانده، محفوظ مانده بود. و خداوند چوپان من است و مرا به دره‌ها و دشت‌های سرسبز و خرم خواهد برد. با دیدن آن رویا و تداعی آن جمله احساس عجیبی به من دست داد. احساسی که به من میگفت رویا خداوند پشت و پناه توست. چیزی به رسیدن نوروز 1378 نمانده بود. شبی دیگر مهدی زنگ زد و این بار مژده آمدن شاهین را میداد. من که با شنیدن آن خبر از خوشحالی در پوستم نمی گنجیدم، پس از پایان مکالمه بلافاصله با شایان تماس گرفتم و به او گفتم شایان جان، شاهین فردا اینجاست، اگه میتونی تو هم بیا تا پس از مدت‌ها مثل گذشته همگی دور هم باشیم. اون گفت مامان میدونی که جمعه باید به شهرداری برم و خودم رو معرفی کنم، ولی شنبه صبح پیش شما هستم. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 17. avayaboof.com. آمدن شاهین به آلمان. صبح فردا تک و تنها راهی فرودگاه فرانکفورت شدم تا عزیز دیگرم را برای همیشه در کنار خود داشته باشم. برای ساعتی در فرودگاه به انتظار ماندم و به مسافرانی که وارد سالن می شدن چشم دوختم. اما چون شاهین را در بین آنها ندیدم، با نگرانی به سوی باجه اطلاعات فرودگاه رفتم. از خانمی که در آنجا کار میکرد پرسیدم میبخشید آیا پرواز تهران فرانکفورت به زمین نشسته است؟ او پس از آن که لیست پروازها را روی کامپیوتر چک کرد، نگاهش رو به من دوخت و گفت البته خانم، ساعتی پیش به زمین نشسته. نگرانتر از پیش از این طرف به آن طرف میرفتم تا پسرم را پیدا کنم، اما ظاهراً بیهوده بود و هیچ اثری از او نمیافتم.
فکر آن که شاید نتوانسته از ایران خارج شود و یا از گیت فرودگاه فرانکفورت اجازه خروج نیافته و 10 شاید دیگر داشت مغزم را از کار میانداخت. به کمپ زنگ زدم تا ببینم آتوسا خبری در این باره شنیده است یا نه. او قبل از اینکه چیزی بگویم گفت مامان نگران نباش، شاهین زنگ زد و آدرس کمپ رو گرفت و فکر کنم تا نیم ساعت دیگه به اینجا برسه. با شنیدن اون خبر نفس عمیقی کشیدم و به شادی و نگرانی به سوی خانه به راه افتادم. نگران بودم که شاهین با دیدن سهراب چه واکنشی نشان خواهد داد. اما خیال ساده اندیش هم گفت رویا، شایان با این مسئله به خوبی روبرو شد، پس شاهین هم به سادگی میپذیره. ظاهرا قصه ها به پایان رسیده بود و میتوانستیم مانند گذشته با هم باشیم. اما باز نمیدانستم که در طول تاریخ هرگز هیچ گذشته‌ای تکرار شدنی نبوده است. پس برای من هم تکراری صورت نمیپذیرفت. با رسیدن به خانه سهراب را در آشپزخانه مشغول آماده کردن نهار دیدم. تا متوجه حضور من شد به طرفم اومد و گفت چشمت روشن، حالا دیگه پسراتم پیشتن، دیگه چی میخوای؟ سر سیمخور رو به اتاق رساندم. به سوی شاهین که روی مبل نشسته بود رفتم و او رو در آغوش گرفتم و هر دو برای دقایقی از خوشحالی گریستیم. او را میبوسیدم و خوشحال بودم که سلامت خود رو بازیافته و در کنارم است. او قبلا سهراب را دیده و با او آشنا شده بود و نیازی به معرفی کردنشان به همدیگر نبود. به ظاهر همه چیز آرام بود و شاهین هم هیچ واکنشی به این مسئله نشان نمیداد. خیالم تا حدی آسوده شده بود، ولی چند سال بعد به داوری زود هنگام و اشتباه آن روزم پی بردم. صبح شنبه شایان هم به جمع ما پیوست. بار دیگر همه بچه‌هایم دور یک سفره جمع شده بودند و صدای خنده و شادی اتاق ما را پر کرده بود. تا یک هفته همگی دور هم بودیم. با برگشت شایان به شهرش گروه شاد ما هم کوچکتر شد. با شروع هفته جدید صبح زود روز دوشنبه به اتفاق شاهین برای چندمین بار راهی شهر کلن شدم تا او را برای تقاضای پناهندگی معرفی کنم و باز هم از روی ناآگاهی پاسپورتش را همراه با تقاضایش تحویل دادم. او پس از سپری کردن یک شب بر روی کشتی به یکی دیگر از شهرهای آلمان به نام اولدنبورگ منتقل شد. جدایی و کوچ دگرباره. روز بعد طبق قرار قبلی همراه با سهراب به دیدن آقای هسلر رفتم. دفترش مانند همیشه شلوغ بود. در گوشه‌ای به انتظار نشستیم. پس از گذشت نیم ساعت به اتاق او راهنمایی شدیم. امیدوار بودم خبر خوشی از او بشنوم، ولی هنوز کاملا روی صندلی ننشسته بودم که سرش را از روی پرونده‌ای که معلوم بود مربوط به من است برداشت و گفت در حال حاضر روی پرونده‌ات اعتراض گذاشتم و فقط باید منتظر نوبت دادگاه بمونیم. از او پرسیدم آیا وقت دادگاه را میدونید؟ تا چه مدت باید برای وقت دادگاه منتظر باشم؟ و در حالی که عینکش را روی بینی عقابی‌اش جابجا می‌کرد گفت به دلیل اینکه تعداد پناهندگان ردی زیاد است و همه هم روی حکمشان اعتراض گذاشتن، چند سال طول می‌کشه تا نوبت بررسی پرونده شما در دادگاه بشه. تازه ضمانتی هم نیست که در همان دادگاه اول برنده بشی. با ناباوری آمیخته به یأس به آنچه میگفت گوش میکردم. سپس پرسیدم پس از اون چی میشه؟ آیا برنده هستم و یا بازنده؟ او که هیچ جواب قانع کننده‌ای برای پرسش‌های من نداشت با گفتن هیچ چیزی معلوم نیست، اگر خواسته شما پذیرفته نشه باز هم روی حکم دادگاه اعتراض خواهیم گذاشت، آب پاکی را روی دستم ریخت. من که از انتظار و بلا تکلیفی خسته شده بودم تصمیم به کوچ دیگر گرفتم، ولی این بار به سوی انگلیس. سهراب که قصد رفتن به انگلیس را داشت رابطی به نام شهریار در شهر کلن پیدا کرده بود که ما پس از ترک دفتر آقای هسلر سری به او زدیم. از آن پس او واسطه بین ما و دلالان خروجمان از آلمان شد. ظاهرا قضیه خیلی ساده و فریبنده به نظر می رسید. ما با پرداخت $5000 بابت خودم، آتوسا و کوروش بدون هیچ دردسری سوار هواپیما شده و در فرودگاه لندن تقاضای پناهندگی می کردیم. به همین سادگی و راحتی. با خود می گفتم من به اتفاق کوروش و آتوسا می روم و زمانی که جای پایم محکم شد
شایان و شاهین را هم نزد خود خواهم برد و این بار برای همیشه در کنار هم خواهیم بود. تصمیم گرفتم تا فراهم نکردن مبلغ مورد نظر چیزی به بچه‌ها نگویم. با آنکه به آن 5000 مارک دست نزده بودم، اما باز هم پول مورد نیازم را کم می آوردم. پس با آقا جون تماس گرفتم تا مبلغی را که بابت فروش خانه نزدش به امانت گذاشته بودم برایم بفرستد. اما صلاح ندیدم حقیقت را به او بگویم. پس از خوردن چند تا زنگ او گوشی را برداشت. پس از سلام و احوالپرسی به دروغ به او گفتم قصد دارم برای خودم مغازه دست و پا کنم. اگر بتوانی پولی را که پیشت دارم برایم بفرستی ممنون میشم. پدرم پس از کلی سفارش و اینکه مواظب باشم تا گول نخورم قول داد اول وقت روز بعد آن مبلغ را برایم ارسال کند. آتیسا با شنیدن سفر و مهاجرتی دوباره زد زیر گریه و گفت بدون اینکه از من بپرسی از پدر و برادرام جدا و آوارم کردی و حالا هم پس از ماه‌ها که بار دیگه در کنار برادرانم هستم میخوای از روی خودخواهی منو ازشون جدا کنی. پس ما چی؟ تکلیف ما چی میشه؟ اگرچه میدونستم حق با اوست ولی تصمیم خود را گرفته بودم و هیچ چیز نمیتوانست مرا وادار به تغییر آن کند. فکر جدایی دوباره از شایان و شاهین قلبم را به درد آورده بود. به خوبی میدانستم که قلب آنها با شنیدن خبر یک جدایی دیگر خواهد شکست. اما باید چمدانهایم را میبستم و میرفتم. جریانی بیوقفه داشت مرا با خودش میبرد. احساس میکردم حتی اگر هم میخواستم قادر به توقف آن نبودم. 2 روز بعد شهریار با سهراب تماس گرفت و مژده داد همه چیز برای هفته دیگر آماده و ردیف شده است و من از جگرگوشهایم خواستم تا به دانجا بیایند. آنها شاد و خوشحال و بیخبر از همه جا به دیدنم آمدند. پس از آن که خستگی راه از تنشان به در شد جریان را به آنها گفتم. صدای شکستن قلبشان را شنیدم. بار دیگر قلب و روحشان را آزرده بودم. حرفی از مخالفت نزدند و با دلی اندوهبار برایم آرزوی پیروزی کردند. آن هفته را در کنار هم سپری کردیم. لحظات تلخ و شیرینی بود. شیرین برای با هم بودن و تلخ چون می‌دانستیم باز هم برای مدت نامعلومی از هم جدا خواهیم شد. با آنکه تمام آن مدت می‌گفتیم و می‌خندیدیم، اما درونمان لبریز از غم بود. پیله غم و اندوه، آینده و سرنوشت نامعلوم در غربت، درد بی‌کسی و تنهایی و دربدری ما را در خود اسیر ساخته بود. 7 روز به سرعت سپری شد. روز جدایی فرا رسید. دل همه ما خون بود اما سعی می‌کردیم آن را ابراز نکنیم. در لحظه خداحافظی هیچ کدام اشکی نریختیم و صحبتی هم نکردیم. فقط در سکوت همدیگر را در آغوش گرفتیم. پس از خداحافظی هر یک به سوی مقصدی جداگانه راهی شدیم. من که اشکایم را زندانی کرده بودم با جدایی از آنها رهایشان کردم تا بر زمین صورتم ببارند. آوارگی در غربت. با سهراب و بچه‌ها راهی شهر کرن شدیم. فقط 1 هفته به رسیدن نوروز مانده بود و اگر همه چیز درست پیش می‌رفت هنگام تحویل سال در لندن می‌بودیم. بنا بود روز بعد به سوی لندن پرواز کنیم، اما پس از ملاقات با شهریار فهمیدیم که بالهایمان هنوز آماده پرواز نیستند چون پاسپورت‌هایمان آماده نبودند. از اونجایی که شهریار معرف ما بود و انسان با وجدانی به نظر می‌رسید، ما را بدون اطلاع همسرش در یکی از آپارتمان‌هایش در شهر بن پناه داد تا زمان پروازمان فرا برسد. ساعت‌ها تبدیل به روز و روزها تبدیل به هفته شدند و ما کوچکترین خبری از لحظه خروج و پروازمان نداشتیم. نوروز هم آمد و رفت و ما هیچ یادی از آن نکردیم چون نه حوصله‌ای و نه آنچنان پولی در بساط داشتیم تا بتوانیم جشنی بگیریم. چند ماه که به همراه داشتیم در حال ته کشیدن بود. به امید آنکه هنوز خبر رفتنمان به گوش فراشوتس نرسیده باشد، بچه‌ها را در خانه گذاشتم و دوشنبه اول وقت به همراه سهراب برای گرفتن حقوقم به سوی شهرداری شهرمان حرکت کردم. طبق معمول شهرداری شلوغ بود. در سالن قدم می‌زدم و خدا می‌کردم کسی از همسایه‌هایم مرا نبیند. پس از نیم ساعت انتظار نوبتم شد و با قدم‌های لرزان به سوی اتاق فراشوتس به راه افتادم. چند ضربه به در نواختم. او اجازه ورود داد بدون اینکه
دست و پای خود را گم کنم با خونسردی وارد اتاق شدم، غافل از آن که او همه چیز را می‌داند. به او صبح بخیر گفتم. او که هرگز انتظار نداشت مرا در آنجا ببیند، تا چشمش به من افتاد خونسردی‌اش را از دست داد و گفت: به چه جرأتی به اینجا آمدی؟ جوابی نداشتم به او بدهم. پس از مشاهده سکوت من به خود حق داد تا بر سرم فریاد بکشد. تا جایی که میتوانست توهین و ناسزا نثار من کرد. با عصبانیت فریاد میکشید و میگفت: خوک کثیف، تو دیگه هیچ حقی اینجا نداری. برای چی اینجا اومدی؟ دیگه نه اتاقی داری و نه محلی برای زندگی. تا پلیس رو خبر نکردم هرچه زودتر برو بیرون. من که انتظار این همه بی‌حرمتی از سوی او رو نداشتم، با دیدن چنین برخوردی از کسی که خود را عقل برتر می‌دانست، بی اختیار به گریه افتادم و اتاق را ترک کردم. سهراب با دیدن من در آن حال و وضع از خیر پول و دیدن فراشوت گذشت و هر دو از ترس پلیس پا به فرار گذاشتیم. آنطور که معلوم بود خبرگزاری‌های ایرانی سریعتر از خبرگزاری فتنه‌انگیز BBC به گوش و آماده به محض ترک اتاقمان فراشوت را در جریان گذاشته بودند. او هم از خود خواسته به کمپ رفته و با شکستن قفل در اتاق همه لوازمی را که در آن مدت خریده بودم بیرون ریخته و قفل محکمی بر آن زده بود. دست از پا درازتر به سوی شهر برن برگشتیم. در تمامی طول مسیر برای بچه‌هایم اشک می‌ریختم که با زیاده‌خواهی مادرشان چه سرنوشتی در انتظارشان خواهد بود. شهریار که از بیخانمان شدنمان آگاه شده بود و می‌دانست چه بر سر ما آمده و هیچ پولی برای ما باقی نمانده، برای چند روز خوراکی و دیگر لوازم مورد نیازمان را می‌خرید و به خانه می‌آورد. تا آنکه همسرش بهار خبردار شد و با توپ پر به دیدنمان آمد. در ابتدا او سعی داشت با داد و بیداد و تهدید ما را از آن مکان گرم و نرم و مطمئن بیرون کند. اما ما که مدتی بود در به در شده بودیم، چه باک از در به در شدنی دیگر. ما که چیزی نداشتیم از دست بدهیم، در مقابل داد و فریادهای او هیچ واکنشی از خود نشان ندادیم و سکوت کردیم. هنگامی که از هیاهویش سودی عایدش نشد، روی مبل ولو شد و از در دیگر وارد شد و به آرامی شروع به صحبت کرد. ببینید، اگر از اینجا برید من خودم شما رو در ایالت دیگه معرفی میکنم. اما حنای او دیگه برای ما رنگی نداشت و من تمام آنچه را که تا به آن روز اتفاق افتاده بود برای او تعریف کردم. دست آخر هم آب پاکی را روی دستش ریختم و گفتم: بهار خانم، همسرت ما رو آواره و در به در کرده و ما جای دیگری هم برای رفتن نداریم. دوست آشنایی هم نداریم تا بهشون پناه ببریم. پس تا درست شدن کارمون اینجا میمونیم. 2 روز دیگر بدین منوال گذشت تا اینکه روز سوم شهریار که خود را مسئول آوارگی و بی‌پناهی ما می‌دانست به دیدنمان آمد و گفت: چمدان‌هاتون رو ببندین و دنبال من بیاین. جای دیگه برای شما پیدا کردم. ما با 1000 امید و آرزو چمدان به دست به دنبال او راهی شدیم. او ما را به آپارتمان یکی از آشنایان دورش که پسری جوان و عراقی بود برد تا برای مدت نامعلوم دیگری در آنجا ساکن شویم. ما هم خانه شخصی شده بودیم که زمانی دشمن ما محسوب میشد، زمانی رو در رو و علیه ما جبهه گرفته بود، زمانی که اگر میتوانست ما را به عنوان دشمن خود نیست و نابود میکرد، اما اکنون ما را در خانه خود پناه داده بود. به راستی که روزگار چه بازی‌هایی در آستین دارد، چقدر چرخ می‌خورد تا گدایی بی سر و پا و انتقامجو را متمول کند و شاهزاده و پادشاه دادگری را از روی تخت به زیر بکشد. من خود زمانی حاضر بودم انتقام خون برادرهایم را با کشتن یکی از آنها بگیرم، ولی اکنون به یکی از آنها پناه آورده و همچون موجودی طفیلی به او آویزان شده بودم. او را خیلی کم می‌دیدیم، چون صبح زود از خانه بیرون می‌رفت و تا پاسی از شب به خانه بر نمی‌گشت. این برنامه کاری او به ما که گرسنه و بی‌پول بودیم فرصتی میداد تا همانند قحطی زدگان هرچه را در خانه یافت میشد به غذا تبدیل کرده و بخوریم. او هم کم کم از دست ما خسته شد و شروع به بهانه‌گیری کرد. اما بهانه‌جویی‌هایش در ما که پناهگاهی امن و مطمئن یافته بودیم هیچ تأثیری نداشت، چون به هیچ عنوان حاضر نبودیم آنجا را از دست بدهیم. در پایان هفته سوم شهریار با دست پر به دیدنمان آمد. گویی فرشتگان نجاتمان
که در انتظارشان بودیم به آلمان آمده بودند و در فرانکفورت در آپارتمان یکی از آشنایانشان سکنا گزیده بودند. شهریار ما را به فرانکفورت برد و سرانجام پس از هفته‌ها چشم ما به جمال ناجی‌هایمان، گودرز، بیژن و حسن، 3 نفر بنگی ایرانی مقیم سوئد که شب تا صبح پای بساط منقل و صبح تا شب را در خواب می‌گذراندند روشن شد. منی که با 1000 امید و آرزو به آنجا رفته بودم، با دیدن رفتار و کردار آن 3 نفر ناامیدی در وجودم لانه کرد و به سهراب گفتم: آیا هرگز فکر کردی که چطوری این خفتگان در روز و زندگان در شب ما رو راهی مقصد میکنن؟ با این حرفم سهراب که در خواب و خیال فرو رفته بود به خود آمد و گفت: انگاری حق با توه. به نظرت چه کار باید کرد؟ من که هیچ راه حلی به نظرم نمیرسید گفتم: کاری نیست که بکنیم. باید در انتظار بمونیم و دعا کنیم که از این حال و روز رهایی پیدا کنیم. در آنجا با حسین و مجید، دوستان و هم اتاقی‌های سهراب که به هوای کوچ به انگلیس و زندگی بهتر آواره شده بودند آشنا شدم. آپارتمانی که در آن سکونت گزیده بودیم 3 اتاق خواب داشت که یکی از اتاقهایش در اختیار آن 3 فرشته نجات، اتاق دیگرش در اختیار صاحبخانه و اتاق فسقلی کوچکی هم در اختیار من، سهراب و بچه‌ها قرار داشت. مجید و حسین هم در اتاق نشیمن می‌خوابیدند. روزها و شب‌هایمان با نگرانی و دلهره سپری می‌شد. جرأت نداشتیم از خانه بیرون برویم چون احتمال گیر دادن پلیس به ما بسیار بود و اون مساوی بود با دیپورت شدن به سوی ایران. در تمام مدتی که آنجا بودیم فقط 1 بار و آن هم با 1000 ترس و لرز برای گرفتن عکس پاسپورت از خانه خارج شدیم. شرایطی شبیه به شرایط یهودیان جنگ جهانی دوم داشتیم. با این تفاوت که اگر گیر می‌افتادیم از اردوگاه مرگ آشویتس و یا گورهای آدمسوزی سر در نمی‌آوردیم، بلکه به کشورمان بازگردانده می‌شدیم. پس از گذشت 1 هفته 3 نجات دهنده‌مان با قول و قراری دوباره و اینکه کارهایمان را راست و ریز خواهند کرد ما را تنها گذاشته و به سوئد برگشتند. اما قبل از رفتنشان من و سهراب و بچه‌ها را در مهمانخانه‌ای سکنا دادند. چند روزی بود که ماه مارس جای خود را به آوریل داده بود. با اسکان یافتن در محل جدید، سهراب که دیگر خسته و جان به سر شده بود هیچ فرصتی را برای اهانت و توهین به من از دست نمیداد و من هم که از او خسته تر و نگران تر بودم کوتاه نمی آمدم و جوابش را به تندی می دادم. حالم از دیدن قیافه تکراریش به هم می خورد. حتی اجازه نمی دادم که دستم را بگیرد و همین سبب شد تا در یکی از شبها که بچه‌ها در خواب بودند همانند حیوان وحشی دهانم را گرفته و از پشت به من حمله کند. سوزش و درد شدیدی را که هر لحظه بر شدت آن افزوده می‌شد در پشت خود حس می‌کردم. برای فرار از آن همه درد دستش را گاز گرفتم و با لگدی خود را از او نجات دادم. با ترس و لرز و درد شدیدی که گز گز می‌کرد خود را به سوی تخت خواب بچه‌ها کشاندم و تا صبح در کنار آنها از درد و رنج و خیانت بی صدا گریستم. هرگز پایانی برای اشک‌ها و دردهای من وجود نداشت، زیرا آنها با من زاده شده بودند و تا پایان عمرم نیز با من باقی می‌ماندند. نگران بودم که مبادا بچه‌ها متوجه اتفاق شب گذشته شده باشند. نمی‌خواستم 2 کودک بیگناه هم از غم و غصه‌ها و آسیب‌هایی که بر من وارد می‌شوند خبردار شوند. آخر آنها دنیایی روی مادرشان حساب می‌کردند. باید مرا چون کوهی استوار در پشت خود و چون کشتی مستحکمی بر اقیانوسی متلاطم در زیر پای خود ببینند و بدان اطمینان در میان مشکلات متنوع دوام بیاورند. در آن غربت من تنها تکیهگاهشان بودم و همین خاطر نمیخواستم به افکار و ایمان به تکیهگاهشان خللی وارد کنم. با طلوع خورشید بچه‌ها از خواب بیدار شدند. خوشبختانه از ظواهر امر پیدا بود که هیچ کدام چیزی از جریان دیشب نفهمیدند. همگی به رستوران رفته صبحانه مختصری خوردیم و به اتاقمان برگشتیم. با وجود اینکه سهراب ماهیت حقیقی خود را به من نشان داده بود، اما مصمم بودم علیرغم تمام مشکلات جدیدی که جلوی پایم سبز شده بود، به هیچ وجه زانو به زمین نزنم و از هدفی که در پیش رو داشتم کوتاه نیایم. حوالی غروب آن روز فردی به نام کمال به دیدنمان آمد و من به خیال آنکه قصد پراندن ما را دارد با خوشحالی به طرف او دویدم و با او دست دادم.
پس از رفتن او سهراب بار دیگر باران فحش و ناسزا را نثار من کرد و با طعنه و کنایه جلوی بچه‌ها گفت بدبخت بیچاره، فکر کردی دویدی جلو باش دست دادی فوری تو رو سوار هواپیما کرده و ردت میکنه؟ کور خوندی عوضی. ناراحت و دلشکسته سکوت کردم، اما او بدون هیچ ملاحظه ادامه داد اگه نمیدونی اینو بدون که فقط اومده بود ما رو به آپارتمان فسقلی یک اتاق خوابش ببره، چون این آقایون قاچاقچی دیگه حاضر نیستن کرایه اتاقمون رو پرداخت کنن. من که متوجه شده بودم سهراب دیگه رعایت حال بچه‌ها رو نمیکنه و نمیخواستم اونها به تغییر رفتار سهراب پی ببرن، بچه‌ها رو برداشتم و به باغ مهمانخانه بردم. با وجودی که هوا آفتابی بود اما سوز سرد و گزنده به همراه داشت. برای ساعتی روی نیمکتی در گوشه نشستیم و با سرد شدن هوا به اتاق برگشتیم. فردای آن روز به همراه کمال به آپارتمان کوچک و نقلیش نقل مکان کردیم. پای ما را که داخل آپارتمان گذاشتیم، حسین و مجید که گویی جان گرفته بودند از روی مبل بلند شدند و به طرف ما آمدند. سهراب با ترشرویی سلامی کرد و در گوشه نشست. آنها با ایما و اشاره از من پرسیدند که چه شده و من سرم رو به علامت اینکه نمیدانم تکان دادم. شبها کمال در تنها اتاق خواب خود میخوابید و بقیه ما در نشیمن تنگ و کوچک آن آپارتمان نقلی شب را به روز میآوردیم. سهراب که گویی ثبات روانی نداشت بار دیگر مهربان شده بود. او شبها با گذاشتن کاناپه کوچک میان اتاق فضای امن و راحتی را برای ما فراهم میکرد. گاهی اوقات که نیمه شب از خواب بیدار میشدم او را میدیدم که همانند سگ نگهبانی روی کاناپه نشسته و مراقب است تا کسی چشم بد به ما نیندازد یا اینکه کسی احیانا به ما دست درازی نکند. روزهای سختی را سپری میکردیم. من زنی تنها بودم که با چند نفر غریبه زندگی میکردم و به جرم زن بودنم وظیفه‌ام شده بود تمیز کردن خانه و پخت و پز. نمیدانستم فردا چه پیش خواهد آمد و این امواج پرتلاطم زندگی مرا به کجا خواهند برد. با شاهین و شایان تماس نمی گرفتم چون نمیخواستم از وضعیت کنونی ما چیزی بدانند و بر نگرانیشان افزوده شود. به خود امیدواری میدادم و میگفتم رویا، باید ماند، باید مقاومت کرد. اینجا همان جایی است که درختان حماسی خواهند روید. اینجا همان ابدیتی است که بارها و بارها در کوچه و خیابان‌های شهرت در جستجویش بودی. اما پس از اینجا، پس از یافتن درختان حماسی مقصد کجا خواهد بود؟ ای کاش سهراب سپهری گفته بود مقصد کجاست. کجا باید کوله بارم را بر زمین بگذارم؟ ای کاش راه را به من نشان داده بود. آنگاه با چشمانی بسته راه را ادامه می دادم. ای کاش. اما نه، باید خودم مقصدم را می یافتم. منی که هیچ جایی برای ماندن و یا بازگشت نداشتم. می بایست این جریان را زورق و پارویی می بودم و به جلو می بردم. آری، می بایست نه تنها در مقابل امواج سهمگین و اقیانوس زندگی مقاومت می کردم، بلکه تا ساحل نجات به پیش می رفتم. پرواز از قفس. 2 هفته دیگر هم گذشت. یک روز بیژن زنگ زد و از سهراب، حسین و مجید خواست به شهر برن رفته و پاسپورت‌های ما را تحویل بگیرند. با شنیدن این خبر شوقی ممزوج با اضطراب درونم را پر کرد. با خود می گفتم این بار به راستی رفتنی هستیم؟ آیا از این قفس آزاد خواهیم شد؟ ندایی در درونم می گفت رویا، این دفعه دیگه رفتنی هستی، باور کن. همه چیز آماده است. اما من می غریدم. نه، تا گذرنامه‌ام رو نبینم باور نمی کنم. وقتی آنسه پس از چند ساعت برگشتن و سهراب جواز عبورم را به دستم داد، رفتن را و پرواز پرنده را از قفس باور کردم. پاسپورت من متعلق به خانمی از کشور چکسلواکی بود که در ظاهر 2 فرزند داشت و نام هر دوی آنها در آن ثبت شده بود. قرار بود هفته آینده پرواز کنیم. خیالمان که از بابت پاسپورت ها راحت شد، هر کدام گوشه‌ای برای خود پیدا کرده و در سکوت شروع به تقلید امضا کردیم. از آنجایی که کار نیکو کردن از پر کردن است، پس از چند روز توانستیم امضاها را به راحتی جعل کنیم. سپس نوبت قیچی کردن مارک لباسهایمان بود، چون نمی‌بایست هیچ مدرکی دال بر شناسایی مبدأ خروجمان به دست مأموران و متصدیان انگلیسی می‌افتاد. همگی در روز موعود و در حالی که ساک کوچکی در دست داشتیم،
به سوی ایستگاه قطار فرانکفورت محل قرار با بیژن به راه افتادیم. هنگامی که در این باره با او گفتگو کردیم پی بردیم که نه هواپیمایی در کار است و نه پروازی. او قصد داشت ما را به وسیله قطار با هزینه خودمان راهی لندن نماید. بدتر این که موضوع به همینجا ختم نمی‌شد. او با گستاخی هرچه تمام‌تر گفت چون احتمال لو رفتنتان از مرز زمینی بیشتر است نباید همتون با هم حرکت کنیم. حسین و سعید که طی این مدت همزیستی از سختی‌ها و مرارت‌هایی که در زندگی متحمل شده بودم خبر داشتند مردارنگی کرده و از بیژن خواستند تا هر طور شده ابتدا من و بچه‌ها را راهی کند. بیژن هم قبول کرد، اما چون سهراب مبلغی بابت تهیه پاسپورت به او بدهکار بود رو به او کرد و گفت تا بقیه پول رو ندی از رفتن خبری نیست. سپس رو کرد به طرف من و گفت یعنی هیچ کدوم جایی نمیرید. در فکر فرو رفتم. برای چنین لحظه‌ای این همه انتظار کشیده بودیم و حال مشکل دیگر سر راهمان قرار گرفته بود. در این اثنا ناگهان چشمم به گردنبند آتوسا افتاد. یادم آمد که خودم نیز یک گردنبند و چند تا علنگو دارم. همه آنها را به او دادم و از او خواستم تا به جای بدهی سهراب از ما قبول کند. او پس از کمی این پا آن پا کردن قبول کرد، ولی با این شرط که سهراب 2 برابر مبلغی که به او بدهکار بود برایش بفرستد. هنگامی که از این بابت خیالش راحت شد بلیط‌ها را به ما تحویل داد و خاطر نشان کرد اولا فقط با رسیدن به انگلیس خودتون رو معرفی کنین. دوما به هیچ وجه گذرنامه‌هاتون رو به دست کسی ندید و پس از رسیدن به مقصد اونا رو برام پست کنید. پس از آن آدرسی روی کاغذ نوشت و به دست سهراب داد. سفر ما از فرانکفورت آغاز و به واترلو در لندن ختم می شد. بار دیگر خود را در دنیای رویایی سهراب سپهری رها کردم. خیال می کنم در آبهای جهان قایقی است و من مسافر قایق. هزاران سال است مرا سفر به کجا می برد، کجا نشان قدم ناتمام خواهد ماند و بند کفش به انگشت‌های نرم فراغت گشوده خواهد شد. کجاست جای رسیدن و پهن کردن یک فرش و بیخیال نشستن و گوش دادن به صدای شستن یک ظرف زیر شیر مجاور. در طول سفرمان از 2 کشور هلند و بلژیک عبور می کردیم. احتمال گیر افتادن و دیپورت شدن زیاد بود. من که چیزی نداشتم از دست بدهم، هر ریسکی را به جان خریده و راهی شده بودم. شنیده بودیم اگر پلیس بلژیک ما رو بگیرد به بچه‌ها هم رحم نخواهد کرد، چه رسد به بزرگترها. اما تا امید بود زندگی هم بود. امید من فراهم کردن زندگی بهتری برای خود و فرزندانم بود. امید به رهایی و فرار از مرگی بود که انتظارم را می‌کشید. پس به هر قیمتی شده باید ادامه می‌دادم. ندایی در درونم مدام میگفت رویا به مقصد خواهی رسید. از بچه‌ها خواسته بودم در تمام مسیر ساکت باشند و هیچ صحبتی نکنند. تفلکی‌ها که در همه مدت از هیچ سختی و فشاری بی نصیب نمانده بودند در تمام طول راه بی صدا و بی حرکت نشسته و به بیرون زل زده بودند. آن زمان اگر کسی فقط برای دقایقی به چهره‌های ما می‌نگریست به راحتی می‌توانست تشویش و نگرانی را در آنها بخواند. به جرئت می‌توانم بگویم که حتی به درستی نفس هم نمی‌کشیدیم تا مبادا صدای نفسمان را کسی شنیده و از راز درونمان آگاهی پیدا کند. در تمامی طول راه آلمان هلند هیچ بازرسی حتی برای بررسی بلیط به سراغمان نیامد، چه رسد به پلیس مرزی. تمام مسیر از پنجره قطار بیرون را نگاه می‌کردم و با تغییر طرح معماری ساختمان‌ها پی می‌بردم که از آلمان و یا هلند عبور کرده‌ایم. با توقف ترن در بلژیک با آنکه همه مسافران قطار را ترک کرده بودند، اما ما همچنان سر جایمان نشسته و منتظر ادامه حرکت آن بودیم. پس از نیم ساعت مردی یونیفرم پوش که معلوم بود مأمور کنترل قطار است به طرفمان آمد و گفت به پایان خط رسیده‌ایم و باید پیاده شویم. من بلیط‌ها را از کیفم درآورده به او نشان دادم و او که گویی بیشتر از ما عجله داشت بلافاصله گفت شما باید قطار دیگری را سوار بشوید چون این قطار به آلمان برمیگرده. زود پیاده بشید. و در حالی که به ساعت خود اشاره می‌کرد گفت تا 10 دقیقه دیگه قطار شما حرکت خواهد کرد. زود باشید.
سپس به آلمانی گفت: نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوفت. بخش 18. avayabooth.com. و در حالی که به ساعت خود اشاره میکرد گفت: تا 10 دقیقه دیگر قطار شما حرکت خواهد کرد. زود باشید. سپس به آلمانی گفت: اشنل. با شتاب و بدو به قصد رسیدن به قطار مورد نظر به راه افتادیم، ولی در نقطه بازرسی متوقف شدیم. در آنجا خانمی که مأمور بازرسی مدارک بود، پس از آن که نگاهی به پاسپورتم انداخت پرسید: پس آن یکی دخترت کجاست؟ من که هرگز از وجود نام دختر دیگری در پاسپورتم اطلاعی نداشتم و همه فکر و ذکرم آن بود که به ترن سرنوشتم برسم، بدون هیچ تأملی با ظاهری غمگین در پاسخش گفتم: دختر دیگرم مرده است. نمیدانم چگونه این سرعت عمل را در پاسخ دادن پیدا کرده بودم. گویی آن پاسخ رمز عبور من بود، دقیقاً مثل علی بابا و بازشو سسمی. او پس از آن که از من خواست تا دفتری را امضا کنم، اجازه عبورمان را داد. آنطور که به نظر می رسید ما آخرین سرنشینانی بودیم که سوار قطار سرنوشت می شدیم، چون درهای قطار در حال بسته شدن بود. مأمور قطار با دیدن ما که در حال دویدن بودیم، یکی از درها را باز نگه داشت و ما را به درون راه داد و با زبان انگلیسی گفت: امروز روز شانس شماست، چون قطار به مدت نیم ساعت تأخیر داشت. بیایید بالا. قطار شروع به حرکت کرد و ما چند جای خلوت و خالی پیدا کردیم و هر یک در گوشه ولو شدیم. در تمام آن مدت سهراب سکوت کرده بود و چیزی نمی گفت. همه گرسنه بودیم، اما به جز 50 مارکی که از چشم بیژن دور نگه داشته و به سهراب سپرده بودم، هیچ پول دیگری در بساط نداشتیم. آیا مقصد همینجاست؟ پس از گذشت مدت زمان نسبتاً طولانی، آقایی که در تمام طول راه به ما خیره شده بود و ما فکر می‌کردیم یکی از مسافران کنجکاو و فضول است، از جای خود بلند شد و به طرف ما آمد و خود را معرفی کرد و گفت: من مأمور کنترل مرزی هستم. سپس پرسید: میشه بپرسم مقصدتون کجاست؟ من جواب دادم: لندن. فکر می‌کردم دیگر دست از سرمان بر می‌دارد و پی کار خود می‌رود، اما او همچنان به سینجین کردن ما ادامه داده و در ادامه پرسید: هدفتون از آمدن به لندن چیه؟ من گفتم: گردش و سیاحت. کجا اقامت میکنید؟ در هتل. چقدر با خودتان پول دارید؟ خسته از سوالاتش به سردی گفتم: 50 مارک. او باز ادامه داد: چند وقت قصد دارید در لندن بمانید؟ جواب دادم: برای 1 هفته. در اینجا مکسی کرد و پرسید: شما چگونه میتوانید با این مبلغ اندک 1 هفته در لندن به سر ببرید، اون هم در هتل؟ چون جواب قانع کننده‌ای برای پرسش آخرینش نداشتم، سکوت کردم. او که مشکوک شده بود از من خواست تا پاسپورتم را به او بدهم. من که راه دیگری به نظرم نمی رسید، بدون هیچ چون و چرایی گذرنامه‌ام را به او دادم و از سهراب هم خواستم تا همین کار را بکند. او نگاهی به آنها انداخت و گفت: اینها پیش من میمونن و شما باید با توقف قطار همراه من به دفتر مهاجرت بیایید. از او پرسیدم: الان کجا هستیم؟ و او جواب داد: مرز را پشت سر گذاشته و در انگلیس هستیم. وقتی مطمئن شدم در خاک انگلیس هستیم، با توجه به گفته‌های بیژن که پس از ورود به انگلیس خود را معرفی کنیم، همانجا در ترن درخواست پناهندگی کرده و به انگلیسی گفتم: I want to be a refugee. آن روز ناخودآگاه و بدون آنکه بدانم کار به جایی انجام داده بودم، چون بعدها فهمیدم کسانی که پس از ورود به شهر لندن خود را معرفی کرده بودند به شهرستان‌های دوردست منتقل شده و کماکان در بلا تکلیفی به سر می‌بردند. پس از توقف ترن در ایستگاه واترلو، همگی همراه او به سوی دفتر مهاجرت به راه افتادیم. در دفتر مهاجرت مانند هر اداره‌ای چند نفر پشت میز نشسته و مشغول کار بودند. در بین آنها پیرمردی هم به چشم می‌خورد. مأموری که در قطار ما را به استنطاق گرفته بود، مستقیما به طرف او که معلوم بود افسر مافوقش است رفت
و پس از دادن گزارشی که در مورد ما تهیه کرده بود اتاق را ترک نمود. پیرمرد و یک مرد جوان به طرف ما آمدند. او از همراهش خواست تا بازرسی ساک‌های ما را انجام دهد. افسر جوان ساک دستیم را از من گرفت و به امید پیدا کردن سرنخی از مبدأ حرکتمان همه لباسهایم را کف اتاق ریخت و با دقت تمام چاک و درس‌های آنها را جستجو کرد. هنگامی که از زیر و رو کردن آنها چیزی عایدش نشد، شروع به بازرسی بدنی ما کرد و دست آخر از ما خواست تا کفش‌هایمان را هم درآورده به او بدهیم. پیرمرد که در تمام مدت بازرسی نظاره‌گر کارهای او بود و فهمید از آن راه به جایی نمی‌رسد، ناامید به طرف بچه‌ها رفت و با آنها به زبان آلمانی شروع به صحبت کرد. ولی از آنجایی که قبل از شروع سفر به آنها هشدار داده بودم، پاسخ پیرمرد به جز سکوت چیز دیگری نبود. من خود را به گیجی و منگی زده و هاج و واج مانند زبان نفهم‌ها به او خیره شده بودم. زمانی که دیدم دست بردار نیست، به زبان انگلیسی به او گفتم: آقا چرا با بچه‌ها صحبت می‌کنید؟ من بزرگترشون هستم و هر حرفی دارید به من بگید و در ضمن لطفاً انگلیسی صحبت کنید چون اصلاً نمیدونم چی میگید. او که ترفند دیگری در آستین نداشت به طرف من آمد و شرح حال سفرم را پرسید. به وی گفتم مستقیما توسط قاچاقچی‌ها از ایران به جایی که نمیدونم کجا بود انتقال داده شدیم. از اون افراد ما رو سوار قطار کرده و راهی اینجا کردن. او سپس از آتوسا پرسید: آیا این خانم مادرت است؟ آتوسا که تا آن زمان خود را کنترل کرده بود به آلمانی جواب داد: یا. با شنیدن این کلمه او که فکر میکرد برگ برنده‌ای پیدا کرده است با عصبانیت و پرخاش رو به من کرد و گفت: شما دروغ میگید و از آلمان به اینجا آمده اید. من که دیگر از دست او خسته و کلافه شده بودم با اعتراض به او گفتم: مگر نه اینکه شما هم از همین کلمه به جای یس استفاده میکنید؟ پس دخترم هم به تقلید از شما و مانند خود شما حرفتون رو تایید کرد. وجود پیرمرد مالامال از خشم و عصبانیت شده بود. من یارغوز دیگری را نیز همراه خود آورده بودم و چون کار دیگری از دستش ساخته نبود سکوت کرد. سکوتی که انتقام در درونش نهفته بود و در آن لحظات متوجه آن همه کینه‌ای که در او نسبت به خود ایجاد کرده بودم نشده بودم. او پس از کمی درنگ رو به من کرد و گفت: تو و بچه‌هایت آزادید و می توانید هر کجا خواستید بروید، اما فردا سر ساعت 10 صبح به اینجا برگردید. سپس به سهراب اشاره کرد و گفت: این آقا اینجا میمونه. من و بچه‌ها از اتاق خارج شدیم و به امید آنکه سهراب به ما بپیوندد در سالن روی صندلی‌های ایستگاه واترلو منتظر ماندیم. ولی هیچ خبری از او نشد. من که پولی نداشتم و حتی اگر هم داشتم جایی و کسی را نمی‌شناختم تا در آن شب سرد به او پناه ببرم، ترجیح دادم همانجا منتظر سهراب باقی بمانم. آری، سرانجام به پایان سفر به سرزمین نورمن‌ها، سرزمین ویلیام فاتح، سرزمین سرخی که پر بود از اتوبوس‌های سرخ 2 طبقه، باجه‌های تلفن و صندوق‌های پست سرخ رنگ رسیده بودیم. سرزمینی که برای همه دنیا نقشه می‌کشید، نقشه‌های شومی که یک ملت و سرزمینی را در طول 1 هفته و ماهی به خاک سیاه می‌نشاند. طفلکی کوروش که گرسنگی بدجوری به او فشار آورده بود شروع به گریه کرد و از من خوراکی می‌خواست. من که نه پول و نه خوراکی همراه داشتم او را با بوسه و نوازش خواب کردم. به امید اینکه بالاخره سهراب از آنجا بیرون می‌آید زیر دستگاه تهویه نزدیک دفتر مهاجرت نشسته بودیم تا ما را به راحتی پیدا کند. با وجودی که اواسط تابستان بود ولی از سرما به خود می‌لرزیدیم. تنها کتی را که داشتم روی تن پسرم که هنوز رد اشک روی صورتش مانده بود کشیدم تا از سرما در امان بماند. آتوسا مرا در آغوش گرفته بود و دلداری میداد. دلم میخواست همانجا بزنم زیر گریه و بغض مانده در گلویم را خالی کنم، ولی اگر گریه میکردم نمیتوانستم موقعیتی را که در آن بودم ارزیابی و کنترل کنم. بنابراین در سکوت با خدای خود شروع به راز و نیاز کردم. خدایا اگر تو این شب را 1000 شب کنی، اما در نهایت این شب طولانی صبح روشنی در انتظار من و بچه‌هایم باشد، آن را به جان خریده و تحمل می‌کنم. خداوندا اگر این همان مکانی است که تو در خواب به من نشان دادی، من این شب تو هم با درد و رنجی را که تو برایم در نظر گرفته‌ای
با جان و دل تحمل میکنم. آن شب آتوسا برای اولین بار دچار خونریزی ماهیانه شد که مرا به یاد اولین دشتان خودم انداخت و اینکه چقدر مادر بزرگا و مامان با شنیدن این خبر ذوق کرده بودند. مرا به یاد آقا جون انداخت که برایم نوار بهداشتی خریده بود و من از فرط خجالت تا مدت‌ها خودم را از او پنهان می‌کردم. طفلکی آتوسا نه تنها کسی رو نداشت تا برایش ذوق کرده و نوار بهداشتی بخره، بلکه در فشار و اضطراب آنچنانی هم قرار گرفته بود. از مأمور ایستگاه که کم کم داشت به بودن ما در آنجا عادت می‌کرد خواستم که مواظب کوروش باشد و خود به همراه دخترم به دستشویی رفتیم و چند تا دستمال توالت به او دادم تا به جای نوار بهداشتی از آنها استفاده کند. هنگامی که تا حدی خیالم از بابت او آسوده شده بود، به سوی نیمکتی که کوروش بر روی آن خوابیده بود برگشتیم. سر پسرم را روی زانوهایم گذاشتم و از آتوسا خواستم تا سرش را روی شانه‌هایم گذاشته و به خواب برود. تمام آن شب در این فکر بودم که بر سر سهراب چه آمده است. گرچه این اواخر خیلی مرا اذیت و تحقیر کرده بود، ولی باز هم در این سرزمین به او نیاز داشتم و باید با او می بودم تا به سرانجامی برسم. همان گونه که برای هر شبی صبحی نیز وجود دارد، آن شب نیز به سر رسید و جای خود را به صبحی دیگر داد. با ازدحام مسافرین در ایستگاه، من که همیشه و در همه حال وقار و متانت خودم را حفظ می کردم، بچه‌ها را از خواب بیدار کردم و از آنها خواستم تا خود را جمع و جور کنند. اصلا مایل نبودم رهگذرانی که تعدادشان چندین برابر شده بود به حالت تحقیر و ترحم به ما بنگرند. با نزدیک شدن به ساعت 10 صبح به سوی دفتری که در آن بسته بود به راه افتادیم. دکمه آیفون را فشار دادم. پس از معرفی خود گفتم از من خواسته شده تا ساعت 10 صبح به اینجا بیام. در روی پاشنه چرخید و ما وارد سالن شدیم. همه جا را نگاه کردم اما اثری از سهراب نبود. در کنار همدیگر روی چند صندلی نشستیم. پس از دقایقی انتظار سهراب هم به ما ملحق شد. ظاهراً او را به بازداشتگاه برده و از او با غذا و جای گرم و نرم پذیرایی کرده بودند. آن هنگام بود که پی به انتقام آن پیرمرد نژاد پرست بردند. نام کتاب رویا، بخش اول، نویسنده مهشید رحیمیان، گویش میترا، نشر آوای بوفت، بخش 19. avayabooth.com آرش و نازنین. به شدت از ستمی که پیرمرد خبیث در حق من و بچه‌ها انجام داده بود عصبانی بودم و داشتم با سهراب بحث و جدل می‌کردم که خانمی به ما نزدیک شد و پس از سلام خود را معرفی کرد و گفت من ابراهیمی مترجم شما هستم. لطفاً همراه من بیایید. از شدت سرما و شاید هم از فرط خستگی و گرسنگی دندانهایم به هم می‌خورد، به طوری که خانم ابراهیمی صدای به هم خوردن آنها را شنید. او پیش از انجام هر کاری من و بچه‌ها را به طرف سلف سرویس برد و برای آنها کیک و شکلات و برای من هم یک فنجان چای گرفت. با نوشیدن چای بدنم آرام و قرار یافت. همراهش به سوی کیوسک کوچک عکاسی رفتم تا برای صدور برگه شناسایی عکس بگیرم. پس از آن به اتفاق به سوی اتاق مصاحبه به راه افتادیم. در مصاحبه هم همان پاسخهایی را که شب گذشته به آن پیرمرد داده بودم تکرار کردم. پس از پایان سوال و جوابشان برگه شناسایی را که عکس خسته‌ام بر روی آن خودنمایی می‌کرد و مجوز ماندن و زندگی در لندن بود به دستم دادند. هنوز هم پس از گذشت سالها آن را لابلای دیگر مدارکم نگاه داشتم تا مبادا خاطره آن شب سخت و سرنوشت ساز را فراموش کنم و قدر آرامش را بدانم و از فرصت‌های طلایی به خوبی استفاده کنم و مستحکم و قاطع‌تر به سوی نیکبختی خود و فرزندانم گام بردارم. پس از پایان کارهای قانونی نزد بچه‌ها برگشتم و سهراب نیز پس از پایان مصاحبه‌اش به ما پیوست. اگرچه مراحل قانونی ثبت ورود ما به آن کشور به پایان رسیده بود،
ولی هیچ کس درباره مقصد و مأوای ما چیزی نگفت. سالن بازپرسی را ترک کردیم. سهراب اسکناس 50 مارکی را که تنها دارایی ما محسوب میشد خرد کرد و شماره تلفن آرش را گرفت. پس از سلام و احوالپرسی آدرسش را گرفت و با بقیه پولی که برایمان مانده بود بلیط قطاری به مقصد وودگرین خریدیم و به سمت آنجا حرکت کردیم. با هزار بدبختی و عوض کردن چند ترن خود را به مقصد رساندیم. آرش و همسرش نازنین با آغوش باز ما را پذیرفتند و اتاق پسر 2 ساله‌شان مهران را در اختیار ما گذاشتند. مسکنی که به آرش داده بودند آپارتمان کوچکی بود که بر روی چند دستگاه مغازه ساخته شده بود. به خوبی می‌دانستم که سربارشان شده‌ایم، اما در دیار غربت که راه به جای نداشتیم به جز آن چه باید می‌کردیم؟ آرش علاوه بر درآمدی که از طریق دولت داشت در یک پیتزا فروشی هم کار می‌کرد. آنها مبلغ ناچیزی از همه درآمدشان را برای خود نگه می‌داشتند و بقیه آن را به ایران می‌فرستادند. مگر نه اینکه اکثر کسانی که پناهنده می‌شدند شرح حال دروغینی درباره زندانی شدن خود و فرار از دست نیروهای سپاه پاسداران و غیر و ذالک ارائه می‌دادند تا اقامت بگیرند و از امکاناتی که دولت میزبان در اختیارشان می‌گذاشت و عایدی که به دست می‌آوردند حداکثر استفاده را بکنند. در کنار آن شغل سیاهی هم می‌یافتند و به جز مبلغ اندکی از آنچه کسب می‌نمودند بقیه را به حساب‌های شخصیشان در ایران واریز می‌کردند تا هنگامی که روزی به ایران بازگردند در راحتی و رفاه زندگی کنند. خب آرش و نازنین هم نمونه از آن قشر بودند، نمونه از آن همه دروغ و خیانت به خون کشته شدگان راه آزادی و مبارزه. نازنین همیشه از بیپولی مینالید. او عادت داشت هنگام خرید قیمتها را به تومان تبدیل کند و پس از یک حساب و کتاب سرانگشتی با شکوه و گلایه و ادای این جمله که وای چقدر گرونه از خرید منصرف میشد و دست خالی به خانه برمیگشت. اکثر روزها تنها حلوا و یا کاچی میخوردیم. او حتی برای مهران که هوس شکلات و یا بستنی میکرد چیزی نمیخرید و او را با چشم گریان به خانه برمیگرداند. شرح حال نداری آنها به آنجا ختم نمیشد. زمانی که به خانه میرسید کمی آرد را با آب مخلوط و قطعه خمیر حاصل را به نام آدامس به پسرش غالب میکرد. گاهی اوقات بدون هیچ بهانه‌ای مهران را چنان تنبیه میکرد که نفس در سینه ما حبس میشد. پس از آن او را در اتاق زندانی میکرد. چقدر در آن لحظه دلم میخواست از تجربیات خود در مورد تنبیه شاهین و شایان میگفتم. آری زمانی خیلی دور هنگامی که زورم به مهدی نمیرسید تلافی آن همه درد و بی‌عدالتی را روی 2 کودک بیگناه هم در میآوردم. کودکانی که بایستی پشت و پناهشان در روزگار سختی ها می بودم. با به یاد آوردن آن خاطرات تلخ دوست داشتم آن پسر کوچولوی دوست داشتنی را در آغوش می گرفتم و پناهش می دادم، اما ابداً جرأت دخالت نداشتم. هتل تورنکلیف. گاهی اوقات سهراب همراه آرش برای پخش اعلامیه و تبلیغ مغازه پیتزا فروشی می رفت و درآمد مختصری هم به دست می آورد. اما پولش را از من مخفی می کرد. ظاهراً فراموش کرده بود که به من بدهکار است. من که نیاز به درآمدی هرچند ناچیز داشتم تا برای بچه‌ها چیزی بخرم، بارها از او خواهش کردم تا مرا هم همراه خود ببرد. ولی همیشه عذر و بهانه‌ای سرهم می‌کرد و موضوع صحبت را تغییر می‌داد. از آنکه سربار آرش بودیم زجر می‌کشیدم. به خوبی حس می‌کردم که از دست ما به سطوح آمدند. ولی من که بیگانه با قوانین آن سرزمین بودم به کجا باید پناه می‌بردم و چه کاری از دستم برمی‌آمد؟ بدون شک حداقل کاری که آرش می‌توانست بکند کمک فکری و نشان دادن راه و چاه به ما بود، ولی در کمال تعجب او سکوت کرده بود و در این باره سخنی نمی گفت. من که دیگر از بلا تکلیفی خسته شده بودم، شبی از شبها که زود به خانه برگشته بود سر صحبت رو با او باز کردم. آرش آقا، از میزبانی و محبت‌های بی‌دریغتون تشکر می‌کنم.
اما هر دو به خوبی میدونیم که این کار نمیتونه برای همیشه ادامه داشته باشه و اینو هم خوب میدونید که من راه و چایی بلد نیستم، وگرنه تا به حال اقدامی کرده بودم. مکسی کردم تا اگر حرفی داشت بزند، ولی باز سکوت کرده بود و چیزی نمیگفت. بنابراین ادامه دادم: خواهش میکنم فردا به هر جایی که میدونید ما رو معرفی کنید. او که تا آن زمان با دقت به حرفای من گوش کرده و التماس نهفته در بیانم را درک نموده بود، زبان گشود و قول داد تا فردا صبح مرا به شهرداری محل برده و به عنوان بیخانمان معرفی کند. سهراب هم که تا آن زمان چیزی نگفته بود و فقط گوش میداد گفت: من هم همراه شما میام. صبح روز بعد با اشتیاق و امید از خواب بیدار شدم. بچه‌ها را آماده کردم. لباسهای ما را در تنها ساکی که همراه داشتم قرار دادم و منتظر شدم. وقتی آرش از خواب بیدار شد، نزدیکی‌های ظهر، پس از تشکر از نازنین به خاطر مهمان نوازی و پناه دادنمان در معیت همسرش به طرف شهرداری محل به راه افتادیم. حوالی ساعت 1:30 بعد از ظهر بود که به آنجا رسیدیم و بلافاصله آرش به سوی گیشه‌ای که مخصوص بیخانمانان بود رفت و ما را معرفی کرد. پس از ساعتی ترتیب همه کارها داده شده بود. من علی‌رغم آنکه از آرش به خاطر بدگویی‌هایش در مورد من به سهراب ناراحت بودم، ولی چون در مدتی که نزد آنها بودیم به جز احترام و مهمان نوازی چیز دیگری از او ندیده بودم، با او دست دادم و از او بابت همه زحماتی که کشیده بود قدردانی و خداحافظی کردم. پس از رفتن آرش منتظر اعلام نامم شدم. سهراب هم گوشه نشسته و در فکر غوطه‌ور بود. تقریباً به ساعت 2 بعد از ظهر نزدیک شده بودیم. با شنیدن نام خود به سمت باجه مورد نظر رفتم و خود را به آقایی که متصدی آنجا بود معرفی کردم. پس از مختصری سوال و جواب در مورد تاریخ تولد و زادگاهم فرمی را امضا کردم و پس از پایان کار نزد آتوسا و کوروش برگشتم و منتظر ماندم. نگاهی به بچه‌ها انداختم. گرسنگی و خستگی و آوارگی و بیپناهی در چهره‌های هر دو موج می‌زد. از خود پرسیدم: رویا، آیا قادر خواهی بود زندگی نسبتاً مرفهی رو برای فرزندانت که به خاطر تو آواره شدن فراهم کنی؟ آیا؟ با شنیدن صدای خانمی که گفت: سلام خانم، من شهرزاد هستم، رشته افکارم از هم گسیخته شد. سرم را بلند کردم. متوجه حضور دختری سبزرو و بلندقد در کنار خود شدم. او نگاهی به آتوسا، کوروش و سپس به من انداخت و گفت: متاسفانه بعد از ظهر هر چهارشنبه اداره اسکان بیخانمان‌ها در اینجا و در اغلب شهرداری‌ها تعطیل هستند. با شنیدن آنچه گفت و تصور برگشت به خانه آرش، همه غم‌های دنیا در پیش چشمانم جمع شدند. او که حلقه اشک و اندوه را در چشمانم دید، پس از مکسی کوتاه ادامه داد: اما نگران نباشید، باز هم تحقیق میکنم. اگر جایی باز باشه شما رو راهی اونجا میکنم. سپس ما رو به سوی کانتین برد و یک سینی پر از غذا به دست ما داد. ما که بعد از مدت‌ها به خوراک گرم و خوشمزه رسیده بودیم، آن رو با اشتهای تمام خوردیم. تازه نهار ما رو تمام کرده بودیم که شهرزاد برگشت و گفت: خوشبختانه تونستم یک جا براتون پیدا کنم که اون هم فقط برای شما و بچه‌ها جا داره. سپس رو به سهراب کرد و گفت: متاسفانه چون شما مجرد هستید هیچ جایی براتون پیدا نشد، اما اگر فردا اول وقت به اینجا برگردید شاید جایی هم برای شما پیدا کردیم. خوشحال از اون که دیگر سهراب با ما نخواهد بود نفس بلند و راحتی کشیدم که از دید اطرافیان و به خصوص سهراب مخفی نماند. او که تیرش از با من بودن به سنگ خورده بود از روی ناچاری با ما خداحافظی کرد و به خانه آرش برگشت. پس از اینکه او رفت شهرزاد رو به من کرد و گفت: تنها جایی که شما رو میپذیره شهرداری هانسلو در غرب لندن هستش. شهرزاد بار دیگر من و بچه‌ها رو تنها گذاشت، ولی پس از دقایقی به همراه پسر جوانی نزد ما برگشت و در حالی که با سر و دست به او اشاره میکرد گفت: این استیو هست و قرار شما رو به شهرداری مورد نظر برسونه.
از خبری که او به من داده بود بی نهایت خوشحال شدم و با شرمندگی به او گفتم اما من هیچ پولی بابت پرداخت کرایه ندارم. او با مهربانی گفت او اصلا نگران نباشین. سپس پاکتی سربسته و مبلغی پول بابت کرایه به استیو داد. همگی همراه استیو شهرداری را ترک کردیم تا با تاکسی خود را به محل مورد نظر برسانیم. خیابان‌های لندن در آن وقت روز بسیار شلوغ بود. همه در شتاب و جنب و جوش بودند تا خود را به مقصد برسانند. پس از پشت سر گذاشتن ترافیک و چراغ قرمزهای لندن سرانجام در ساعت 5 بعد از ظهر به شهرداری رسیدیم. در محوطه سالن شهرداری استیو به سوی گیشه رفت و پس از مختصر گفتگویی با خانم متصدی نامه شهرزاد را به او تحویل داد و به سوی ما برگشت و گفت من دیگه میرم. سپس کاغذ کوچکی را که روی آن شماره 59 نوشته شده بود به دستم داد و گفت همینجا منتظر بمانید و در حالی که به تابلویی که از سقف آویزان بود اشاره میکرد گفت زمانی که تابلو شماره شما را نشان داد به آن واجب مراجعه کنید. او که نگرانی و دلواپسی را در چشمانم خوانده بود گفت نگران هیچ چیز نباشید، اونها به کارتون رسیدگی میکنن. پس از آن مرا با افکارم تنها گذاشت و از ما جدا شد. با تشویش و نگرانی نگاهی به اطرافم انداختم. همه صندلی‌ها پر بود از مردان و زنانی با ملیت‌های مختلف و مشکلات و اندوه متنوع و متفاوت. پس از آن که همه را از زیر نظر گذراندم، نگاهی به تابلو که شماره 30 را نشان می‌داد انداختم. آهی کشیدم چون می‌بایست در صفی به تعداد 29 نفر دیگر در انتظار می‌نشستم. از زمان ترک استیو بیش از 2 ساعت گذشته بود. مقابل یکی از گیشه‌ها روبروی خانمی هندی ایستادم. سعی می‌کردم به سوالهایش جواب دهم، اما چون او انگلیسی را با لهجه غلیظ هندی صحبت می‌کرد و از طرفی من هم 1 سالی بود با زبان آلمانی خو گرفته و صحبت کرده بودم، نمی‌دانستم که چه می‌گوید. هنگامی که خانم پاتال مخاطب من فهمید که از سر و کله زدن با من به جای نخواهد رسید، با صدای بلند پرسید به چه زبانی صحبت می‌کنی؟ جواب دادم به زبان فارسی. در همان حین آقای سبزرویی که به همراه زوج جوانی در حال صحبت با گیشه بغلی بود و بی اختیار همه گفت و شنود ما را شنیده و متوجه شده بود که هم میهنش هستم و به کمک احتیاج دارم، رو به من کرد و گفت من سعادت هستم. در یکی از ادارات رسیدگی به امور پناهندگان کار میکنم. سپس به زوج جوانی که در کنارش ایستاده بودند اشاره کرد و ادامه داد الان هم برای رسیدگی به کار این 2 نفر اینجا هستم. اگر اجازه بدین کمکتون کنم. من که خسته از کشیدن بار مسئولیت 1 ساله بودم با خوشحالی از کمکش استقبال کردم. خوشبختانه با کمک آقای سعادت مصاحبه‌ام به پایان رسید و قرار بر این شد تا ما به همراه وی به جایی به نام تورنکلیف هتل برویم. با شنیدن نام هتل‌های ایران در نظرم مجسم و قند توی دلم آب شد. با خود گفتم ما رو به یکی از هتل‌های آنچنانی خواهند فرستاد و امشب پس از مدت‌ها خواب راحتی خواهیم داشت. با 1000 ذوق و شوق با اتومبیل آقای سعادت به سوی هتل رهسپار شدیم. هنوز دقایقی از سفرمان نگذشته بود که وی به ساختمانی کهنه پوسیده و نم گرفته که در میان باغ بزرگ خودنمایی می‌کرد و معلوم بود زمانی از شکوه و زیبایی خاصی برخوردار بوده اشاره کرد و گفت همینجاست، رسیدیم. با دیدن آن ساختمان و با ورود به آن دنیا روی سرم خراب شد. آن هتل از مسافرخانه‌های درجه پایین دروازه تهران بدتر و کثیف‌تر به نظر می رسید. سالن آن پر بود از افرادی با ملیت‌های گوناگون که اکثریتشان را پاکستانی‌ها و هندی‌ها تشکیل می‌دادند. به سوی پذیرش هتل رفتیم. فردی که کار پذیرش را انجام می‌داد پس از صحبتی کوتاه با آقای سعادت کلید اتاقی را در طبقه 3 به من داد. آقای سعادت که دیگر خیالش راحت شده بود دستایش را به هم مالید و گفت فردا به دنبالتون میام تا با همدیگه برای تنظیم و درست کردن حقوقتان به دفتر سازمان تامین اجتماعی برویم.
سرم را به علامت باشه بسیار خوب تکان دادم و با بچه‌ها راهی اتاقمان شدیم. پس از طی کردن پله‌های متعدد به اتاقمان رسیدیم. کلید را در قفل در چرخاندم. نگاهی سرسری به اتاقی که روبرویم خودنمایی می‌کرد انداختم. در سمت راست بالای اتاق تخت خوابی 2 نفره و پایین‌تر از آن تختی 1 نفره و دم در میزی کوچک با 3 صندلی قرار داشت. توالت و حمام که بوی گندش اتاق را پر کرده بود سمت چپ در ورودی قرار داشت و در پشت دیوار آن ظرفشویی کوچکی برای شستشوی ظروف تعبیه شده بود. اتاقمان با 2 پنجره بزرگ به باغ ارتباط داشت، اما هر پنجره به قفل‌های ایمنی مجهز شده بود تا کودکان نتوانند آن را باز کنند و احیانا از بالا به پایین سقوط کنند. هوا در ماه جولای بسیار گرم شده بود و هر روز بعد از ظهر باغ هتل از بچه‌های شیطون و بازیگوش پر می‌شد. آنها چنان باغ را روی سرشان می‌گذاشتند که حتی درختان هم از دستشان در امان نبودند. با ورودم به لندن صرف نظر از مشکلات پناهندگی و اقامت هیچ احساس بیگانگی نمی‌کردم. شاید به این خاطر بود که بخش عظیمی از سازمان‌ها، فروشگاه‌ها و حتی بیمارستان‌ها توسط پناهندگان اداره می‌شد. صبحانه هر روز از ساعت 7 تا 9 صبح در رستوران هتل که در طبقه 5 قرار داشت سرو می‌شد. اما نهار و شام را باید خودم در آشپزخانه مشترک و عمومی آنجا تهیه می‌کردم. شب اول همگی گرسنه به خواب رفتیم. صبح اول وقت به رستوران قدم گذاشتیم و مانند قحطی زدگان صبحانه مفصلی خوردیم و با شکمی سیر به اتاقمان برگشتیم. من که دیگر خیالم از بابت مسکن راحت شده بود، روی تخت روبروی پنجره نشستم و به بیرون خیره شدم. باغ زیبای هتل را سکوتی دلپذیر و دوست داشتنی احاطه کرده و آفتاب تابستانی بدان جلوه‌ای دلنشین بخشیده بود. در حال و هوای خودم با دلهره‌ها و امیدهایم کلنجار می‌رفتم. آیا این همان وعدهگاهی است که سرنوشت فرسنگ‌ها مرا با خود بدانجا کشانده بود؟ آیا وقت آن رسیده بود تا تنها چمدانم را باز کنم و لباسهایی را که بوی آوارگی و غربت گرفته بودند در کمد بیاویزم؟ آیا می توانستم باری را که ماه‌ها بر شانه‌هایم سنگینی می‌کرد بر زمین بگذارم؟ در افکارم غوطه‌ور بودم که با صدای بحث و جدل کوروش و آتوسا به خود آمدم. نگاهی به ساعت مچیم انداختم. نزدیک ساعت 9 و زمان آن رسیده بود که به اتفاق آقای سعادت به سازمان تامین اجتماعی بروم. از جا بلند شدم و پس از آن که به بچه‌ها سفارش کردم از اتاق بیرون نروند و در را بر روی کسی باز نکنند، به لابی هتل رفتم و منتظر او ماندم. مشخص بود که مرد خوشقولی است، چون دیر نپایید که سر و کله‌اش از دور نمایان شد. پس از سلام و احوالپرسی با اتومبیلش به سمت اداره مذکور حرکت کردیم. پشت یکی از چراغ قرمزها او رو به من کرد و پرسید: رویا خانم، آیا هیچ وکیلی برای خود گرفتین؟ با اضطراب پرسیدم: وکیل؟ چه وکیلی؟ هنگامی که چهره مبهوت مرا که با چشمانی بهت زده نگاهش میکردم دید، قیافه حق به جانبی گرفت و گفت: با این حالتی که در صورتتون پیداست معلومه جوابم منفیه. نیازی هم به هیچ پاسخی نیست. سپس گفت: ببینید، بایستی از همون زمانی که وارد خاک انگلیس شدید وکیل میگرفتید تا دنبال کارهاتون رو بگیره. به او گفتم من هیچ نمیدونستم و کسی هم تا حالا چیزی در این باره به من نگفته بود. او مرا امیدوار کرد و گفت: خب هیچ اشکالی نداره، من یک وکیل کارکشته و خبره میشناسم که میتونم ازش براتون وقت بگیرم و با هم به دیدنش برویم. من که هیچ اطلاعی از قوانین پناهندگی در آن کشور نداشتم، با روی باز از پیشنهادش استقبال کردم. آن روز تا پاسی از بعد از ظهر سرگرم تکمیل پرونده برای گرفتن حقوق بیکاریم بودم. پس از پایان همه مراحل اداری، از آنجایی که چند روز طول می‌کشید تا پرونده‌ام به جریان بیفتد،
20 پوند به من دادند تا بتوانم مایحتاج خود را تا تکمیل کارهای اداری و دریافت حقوق تهیه کنم. از آنجا در سر راهم به سوپرمارکت سیفی رفتم و یک بسته نان و بسته کوچک تخم مرغ و ظرفی روغن خریدم و به هتل برگشتم. آن شب با نیمرو خود را سیر کردیم. روز بعد در اولین فرصت به نزدیکترین مغازه رفتم و چند تا اسپری ضد عفونی کننده خریدم و به جان توالت، حمام و دستشویی افتادم و تا آنجا که در توانم بود آنها را شستم و برق انداختم. با اینکه توانسته بودم تا حدی فضا و وسایل سرویس بهداشتی و حمام را قابل استفاده کنم، اما علیرغم تمام تلاشم نتوانستم از شر بوی نم و نایی که فضای حمام را در بر گرفته بود راحت شوم. پس از آن بچه‌ها را برداشتم و با اتوبوس به سوپرمارکت رفتیم تا مواد غذایی مورد نیازمان را بخریم. از بس نازنین از گرانی و ناتوانی مالی در خرید نالیده بود، سعی می‌کردم تا حد امکان در خرید صرفه‌جویی کنم و یا مایحتاجی را که ضروری تر بودن بخرم. با این حال و با همه ملاحظاتی که در نظر گرفتم، با 2 ساک بزرگ و پر فروشگاه را ترک کردیم. سر راهم از دفتر پست یک کارت تلفن خریدم تا به شاهین و شایان زنگ بزنم. به هتل که رسیدم بعد از حساب و کتاب خریدهایم متوجه شدم که هنوز 10 پوند برایم باقی مانده است و این با شکوه و گلایه هایی که نازنین بابت گرانی اجناس میکرد مغایرت داشت و قابل باور نبود. شایان در زندان. 4 ماه از جدایی ما از شایان و شاهین میگذشت و هیچ خبری از آنها نداشتم. به کیوسک تلفن هتل رفتم و چون شماره از شاهین در دست نداشتم شماره شایان را گرفتم، اما به جای او مردی که صدایش ناآشنا بود گوشی را برداشت. او خود را دوست شایان معرفی کرد. با نگرانی پرسیدم چرا تلفن شایان دست توست؟ آیا اتفاقی برای پسرم افتاده؟ او که با شنیدن صدای لرزانم متوجه نگرانیم شده بود گفت هیچ نگران نباشید، من دارم پیش شایان میرم و اون همه چیز رو براتون توضیح میده. سپس از من خواست تا 1 ربع ساعت دیگر مجددا تماس بگیرم. آن 15 دقیقه طولانی ترین ربع ساعتی بود که در زندگیم تجربه کرده بودم، اما با شنیدن صدای شایان تمام نگرانی ها از وجودم رخت بربستند. من که بیخبر از همه جا بودم با خوشحالی گفتم شایانم سلام، خوبی پسرم؟ اما او به جای پاسخ با صدای بلند زار زار گریه میکرد و من نیز بدون آنکه دلیل گریه های او را بدانم پا به پایش میگریستم. پس از لحظاتی که تا حدودی به خودش مسلط شده بود شروع به صحبت کرد. مامان خیلی نگرانت بودم. کجایین؟ چرا بهم زنگ نزدی؟ به طور خلاصه آنچه را پشت سر گذاشته بودیم برای او تعریف کردم و گفتم در حال حاضر لندن هستیم. از حال و روز خودش و شاهین پرسیدم. او آهی کشید و گفت از 2 هفته قبل منو به زندان انداختن و به بهانه اینکه ویزای من از سفارت فرانسه صادر شده میخوان منو به فرانسه بفرستن. هنوز بغض نهفته در صدایش را حس میکردم. با نگرانی پرسیدم مگه وکیل نداری که دنبال کاراتو بگیره؟ وکیل رایگان که بهم نمیدن و چون حقوقم قطع شده پولی هم ندارم تا وکیل بگیرم. خرت و پرتایی هم که توی این مدت خریده بودم در ازای چند تا کارت تلفن به دوستم بخشیدم. بغضش رو فرو داد و ادامه داد طی این مدت چند بار با بابا تماس گرفتم و ازش خواستم تا مبلغی پول برای گرفتن وکیل برام بفرسته، ولی تا الان ازش هیچ خبری نشده. دیگه نمیدونم چی کار کنم و دست به طرف چه کسی دراز بکنم. با اینکه خودم دستم به جای بند نبود، اما به او دلداری و امید و قول دادم تا هر کاری از دستم برآید برایش انجام دهم. در غربتی که خود بیگانه و مهاجری با دستهای خالی و ناآشنایی بیش نبودم، چه کمکی از دستم برمی آمد؟ افکارم را جمع و جور کردم و به او گفتم نگران نباش، خودم با پدرت تماس میگیرم و باهاش صحبت میکنم. اوضاع شاهین را از او جویا شدم و او گفت از مدتی که توی زندان هستم هیچ خبری ازش ندارم، ولی اینو بهت بگم که حال و روز اونم بهتر از من نیست.
پس از پایان درد و دلها با چشمانی گریان گوشی را گذاشتم. دلم از آن همه درد و غمی که در زندگیمان وول می‌خورد و پایانی نداشت شکست. به خوبی می‌دانستم که مهدی هیچ کاری برای او انجام نخواهد داد. چون این من بودم که همانند زن هرزه‌ای با هم بستر شدن با او وادارش کردم تا به حکم پدری کاری برای بچه‌ها انجام دهد و اکنون فرسنگ‌ها از او دور بودم. با وجودی که مهدی در جریان موقعیت بد شایان بود و دست نگه داشتن برای اقدامی مثبت برای رهایی فرزندش مرا به یاد این جمله‌اش انداخت که در مواردی آن را به زبان می‌آورد. میمون رفت حموم، دید کف حموم داغه، بچهش رو گذاشت زیر کونش، نشست روش. منو که میبینی همون میمونه هستم. خودم از بچم مهمترم. میدانستم رو انداختن به او آب در هاون کوبیدن است، اما دلم آرام نمیگرفت. شماره‌اش را گرفتم. از او پرسیدم چرا تا به حال هیچ کاری برای شایان انجام نداده است و او با لحنی شیطانی گفت من تو و بچه‌ها رو فرستادم خارج تا از دست همه‌تون راحت بشن. اون وقت هنوز هم از من انتظار دارید؟ کور خوندید. اون ممه رو لولو برد و گوشی رو قطع کرد. در آن شرایط تنها امید من برای کمک به شایان داوود بود. منی که هرگز در شرایط عادی با داوود هم کلام نمی شدم، چاره‌ای به جز دست یاری به سوی او دراز کردن نداشتم. چون فقط او بود که زبان مهدی را می فهمید. شماره منزل آقا جون را گرفتم. مانده بودم که اگر پدرم گوشی رو بردارد چه بگویم. اما خوشبختانه با دومین زنگ داوود گوشی رو برداشت. با او در مورد آنچه بر سر شایان آمده صحبت و از او خواهش کردم هر طور شده به سراغ مهدی برود و حتی اگر شده با زور و فشار او را وادار کند تا مبلغی پول برای شایان بفرستد. تا قبل از صحبت با شایان خوشحال بودم که مشکلاتم تمام شده است، اما با اطلاع از شرایط و وضعیت او به نظر می رسید که وجدانم بیدار شده است و داشت مرا بدون محاکمه محکوم می کرد. محکوم بر اینکه به خاطر دل خود باعث بدبختی فرزندانم شدم. محکوم بدان که مانند یک زن اصیل و نجیب پای ازدواج ناخواستم تا زمان مرگ نمانده بودم. آری داشت مرا سرزنش و محکوم می کرد. تلاش کردم با وجدانی که به نکوهشی نه در خور من برخاسته بود مبارزه کنم، اما نومیدانه باختم و همه حق را به او دادم. هرچند وجودم با تمام ذراتش می‌دانست که سالها اسیر قوانین غیر انسانی و نادرست متعصبینی بودم که حق من و نه هیچ زنی نبوده و نیست. اسیر عقایدی که در آن موجوداتی به نام مرد با خودخواهی و خودطلبی و خودمحوری پرورش یافته بودند تا به زنان به چشم کنیزکانی بنگرند و بر آنان حکم برانند. تا زمانی که مطمئن نمی شدم که شایان در آسایش است نمی توانستم آرام و قرار بگیرم. اما چه باید می کردم؟ ناگهان راه حل دیگری پیش رویم ظاهر شد و آن کمک گرفتن از آقای سعادت بود. به محل کارش رفتم و دست به دامانش شدم و از او خواستم تا اگر کاری از دستش برمیآید کوتاهی نکند. او دستی مردانه به من داد و قول داد تا از طریق انجمنها و سازمانهای ایرانی خارج از کشور که هدفشان کمک به پناهندگان در سرتاسر جهان بود کاری برای شایان انجام دهد. تا حد بسیار کمی آرام گرفته بودم. 2 روز بعد او به دست پر به دیدنم آمد و گفت رویا خانومی که برای پناهندگان در آلمان فعالیت میکنه آدرس پسرت را پیدا کرده و قراره به دیدنش بره. با شنیدن خبری که آقای سعادت میداد فوری گوشی را برداشتم تا آن خبر خوش را به شایان هم بدهم، اما بوق گوشی پس از چند بار نواختن قطع میشد. شماره‌اش را مجددا گرفتم، اما باز هیچ پاسخی نگرفتم. حتی دوستش هم که موبایلش را خریده بود جواب نمیداد. تا چند روز کارم همین شده بود. نگرانی داشت مرا از پای در می آورد. از طرفی هم آقای سعادت به من خبر داده بود که آن خانم برای دیدن پسرم به زندان رفته، ولی چون او را از آن مکان منتقل کردن مراجعه‌اش بی‌نتیجه بوده است. احساس درماندگی و ناتوانی مطلق
همه وجودم رو در بر گرفته بود. گم گشته و سرگردان در فضایی بودم که دور تا دورم را خلأی مطلق پر کرده بود و به هر طرف چنگ میانداختم هیچ کس و هیچ راهی نمیافتم. پسرم هرگز آزارش به یک مورچه هم نرسیده بود. یعنی چه بلایی سرش آمده بود. افسوس میخوردم که چرا هیچ کاری از دستم برای کمک به او بر نمی آمد. از اینجا مانده و از آنجا رانده. روز دیدن وکیلم فرا رسیده بود. من همراه با آقای سعادت به دیدن او رفتم. از ترس آنکه روزی پی ببرند که از آلمان به آنجا آمدم و ما را به آلمان و از آنجا به ایران بفرستند، حقیقت سفرم را بی هیچ کم و کاستی برایش تعریف کردم. چشمتان روز بد نبیند. پس از شنیدن شرح حالم رو به من کرد و با پرخاش و عصبانیت به زبان انگلیسی چیزهایی بلغور کرد که فقط توانستم کلمه کریمینال یعنی مجرم را از بین حرفایش تشخیص دهم. پس از آن که داد و فریادهایش به پایان رسید، همراه هم رو به من کرد و گفت متاسفانه اون میگه چون در ابتدای ورودت به لندن دروغ گفته ای، پرونده‌ات حالت جنایی پیدا کرده و اون هم برای حفظ شهرتش قادر به پذیرفتن آن نیست. با چشمان گریان در حالی که از اینجا مانده و از آنجا رانده شده بودم، دفتر وکیل را ترک کردم. در بین راه آقای سعادت گفت به جای اینکه گریه کنی بچه‌ها رو به مکدونالد ببر و مثل یک توریست تا مدتی که اینجا هستی با بچه‌ها بگرد و خوش باش. با تعجب از نصیحتی که به من کرده بود نگاه معناداری به او انداختم و گفتم چی پیش خودتون فکر کردید؟ حتما فکر کردید من هم مثل اغلب پناهندگان اومدم تا پول و پله پس انداز کنم و پس از چند سال به ایران برگردم و زندگی مرفهی رو شروع کنم و سرمایه‌ای برای خودم به هم بزنم. خوبه که در جریان آوارگی 2 پسر دیگرم قرار دارید و باز هم به من پیشنهاد میکنید که این چند روزی که در اینجا هستم مثل یک توریست به گردش و خوشگذرانی بپردازم. با ناراحتی از او جدا شدم و راه هتل را در پیش گرفتم. نومید و مایوس در اتاقم را باز کردم و به بهانه دوش گرفتن به حمام رفتم و ساعتی به دور از چشم بچه‌ها به حال خود و آنها گریستم. با خدای خود خلوت کردم و به درگاه او نالیدم. خداوند من، مرا از خانه و کاشانه‌ام آواره کردی. مرا در غربت همانند کولی سرگردانی از این خاک به آن خاک کشاندی. خودت می‌دانی که هیچ راه برگشتی برایم باقی نمانده است. اگر مرا از اینجا هم برانی در این دنیای بزرگت به کجا و به چه کسی پناه ببرم؟ خدای من به کسی به جز خودم بدی نکردم. در این تیره روزی‌های زندگیم به بچه‌هایم رحم کن و آتش خشمت را به روی آنها نبار. آیا در این دنیای بزرگت جای کوچک و امنی برای من و بچه‌هایم نداری؟ از آن شب به بعد، پس از آن که بچه‌ها به خواب می‌رفتند، به حال خودم، به حال شایانم که هیچ خبری از او نداشتم و برای شاهینم که نمی‌دانستم چه بر سرش خواهد آمد، آرام آرام می‌گریستم. از ترس آنکه همه وکلا هم صدا شده و مرا محکوم کنند و از خود برانند، تصمیم گرفتم دیگر به سراغ هیچ وکیلی نروم. احمقانه گمان می‌کردم و با خود می‌گفتم از کجا می‌دانند که در کجا زندگی می‌کنم؟ آنها هرگز محل زندگیم را نخواهند یافت. غافل از آن بودم که از بدو ورودم نام و آدرسم در لیست وزارت کشور ثبت شده بود. به خود امید می‌دادم همینطور زندگی خود را در خفا ادامه می‌دهم و کسی هم کاری به کارم نخواهد داشت. آشنایی با میترا. یک روز صبح که داشتیم در رستوران هتل صبحانه می‌خوردیم، خانم توپل سرخ و سفیدی سر میزمان آمد و بدون مقدمه پرسید شما ایرانی هستید؟ سرم را به علامت آری تکان دادم. او خودش را میترا معرفی کرد و شماره اتاقم را گرفت تا به دیدنم بیاید. چند روز بعد حوالی غروب ضربه‌ای به در اتاقم خورد. آن را باز کردم. میترا را روبروی خود دیدم. بدون تعارف به درون آمد و روی صندلی جای گرفت. من که حال و حوصله هیچ کسی را نداشتم، با اکراه و از روی ناچاری روی صندلی کنار دستش نشستم.
او پس از آن که نگاهش را دور تا دور اتاق چرخاند و کنجکاویش را تا حدی ارضا کرد، نگاهش را به سمت من برگرداند و رشته کلام را در دست گرفت. اول من و پسرم نیما و دخترم بهارک از مرز هوایی وارد انگلیس شدیم و پس از خروج از فرودگاه به یکی از مراکز پلیس رفتیم و خودمون رو معرفی کردیم. از آنجا ما رو به خارج از لندن فرستادن و 2-3 سالی بدون رسیدگی به کارمان در یکی از هتل‌هایش ماندگار شدیم تا اینکه پس از دوندگی‌های زیاد به لندن منتقلمون کردم و پرونده‌ام دوباره به جریان افتاد. چند ماهی میشه که همسرم رضا هم به ما ملحق شده. الان هم در طبقه بالای شما زندگی میکنیم. او ظاهر مشکوکی داشت، خیلی سنجیده و با دقت صحبت میکرد. معلوم بود خیلی مراقب است تا سخنی ناخواسته بر زبانش جاری نشود. هر از گاهی ناخواسته از آلمان و از خیابان‌های کلن سخن می‌گفت، اما وقتی متوجه اشتباهش می‌شد برای اصلاحشان اضافه می‌کرد همه اینها رو خواهر شوهرم برام تعریف کرده، چون چند سالی در آلمان اقامت داشت و 1 سالی میشه به لندن اومده. معلوم بود دروغ میگوید، اما من آنجا نبودم تا در مورد صحت و سقم گفته‌هایش سوال کرده و قضاوتش کنم. او از هر دری سخن گفت و در نهایت از من پرسید آیا پرونده پزشکی برای خودتون تشکیل دادید؟ سرم را به علامت منفی تکان دادم و او گفت ببین، در نزدیکی هتل درمانگاهی وجود داره. فردا صبح اول وقت به اونجا برو و برای خودت و بچه‌ها تشکیل پرونده بده. با شروع ماه سپتامبر و سال تحصیلی جدید در نزدیکترین کالج محل ثبت نام کردم. یک روز هم به اتفاق میترا به نزدیکترین دبیرستان منطقه رفتم و نام آتوسا و نیما پسرش را در کلاس 9 نوشتیم. کوروش و بهارک را هم در مدرسه در چند قدمی هتل نام‌نویسی کردیم. هنگامی که خیالم از بابت تحصیل بچه‌ها راحت شد، موبایلی برای خود خریدم و چون می‌دانستم شایان در صورت امکان برای گرفتن هر خبری از من با ایران تماس خواهد گرفت، شماره‌ام رو به آقا جون دادم. با این حال 1 ماهی گذشته بود ولی هیچ کدام از بستگانم تماسی با من برقرار نکرده بودند. در بیخبری مطلق به سر می بردم که روزی زنگ تلفنم به صدا درآمد. با گفتن الو صدای شایان را آن طرف خط شنیدم که سلامی کرد و گفت مامان، با ایران تماس گرفتم و شمارت را از مامان جون گرفتم. با خود گفتم در این صورت نباید در ایران باشه. بنابراین خوشحالی وجودم رو پر کرد. با گوش جان به حرفایش گوش دادم. چون ویزای من از سفارت فرانسه صادر شده بود، پس از مدتی که در آلمان در بازداشت به سر می بردم، منو به فرانسه فرستادم و دولت فرانسه چون چاره‌ای به جز پذیرش من نداشت، پرونده‌ام رو قبول کرده. حالا هم توی هتلی مخصوص پناهندگان در شهر میتس به سر میبرم و از شاهین هم هیچ اطلاعی ندارم. او همه این اخبار رو سریع و یک نفس به من داد. وقتی که حرفایش به پایان رسید پرسیدم آیا حقوقی هم برای تعیین شده؟ هنوز نه، چون دولت فرانسه هیچ تصمیمی داله بر اینکه منو به عنوان پناهنده قبول بکنه نگرفته. از او خواستم هیچ نگرانی بابت پول نداشته باشه و قول دادم هر از گاهی مبلغی هرچند ناچیز برش بفرستم. چرا که نه، من که هیچ خرج اضافه نداشتم، پس میتونستم هر هفته مبلغی اندک از حقوقم را برای او بفرستم. آخر من به او و شاهین مدیون بودم. تا حدود خیالم از بابت او راحت شده بودم و هنوز هیچ خبری از شاهین نداشتم و همین امر مرا نگران کرده بود. روزی مهدی که شماره تلفنم را از مامان گرفته بود با من تماس گرفت و گفت شاهین از فرط تنهایی به دیدن اکرم رفته. تا آن خبر را شنیدم دنیا روی سرم خراب شد. دانستم اکرم همه چیز را در مورد من و مسعود به او گفته، وگرنه هیچ دلیلی نداشت که مرا از خود بیخبر بگذارد. با وجود این تصمیم گرفتم شاهین را به حال خود بگذارم، چون هنوز آمادگی آن را در خود نمی‌دیدم تا با او در مورد رابطه‌ام با مسعود صحبت کنم، حتی اگر از پشت تلفن و از ورای مرزها بوده باشد. پس نه آن روز و نه در روزهای بعد وقت فکر کردن و پرداختن به آن مسئله نبود.
با رسیدن ماه سپتامبر کلاس‌های بچه‌ها نیز آغاز شد. 20 همان ماه هم یعنی 2 هفته بعد کلاس‌های من نیز شروع به فعالیت می‌کردند. از آنکه بار دیگر به عنوان یک دانش آموز پشت میز و نیمکت کلاس می‌نشستم، شاد و شنگول همانند کلاس اولی‌ها به فروشگاهی رفتم و برای خود دفتر و قلم خریدم. سرانجام 20 سپتامبر هم فرا رسید و من که دل توی دلم نبود، ساعت 9 صبح خود را با اتوبوس به کالج رساندم. ساختمان کالج نوساز و بزرگ بود. پس از آن که همه سالن‌های تو در توی آن را گشتم و نتوانستم کلاسم را پیدا کنم، به دفتر کالج رفتم و از آنها کمک خواستم. خانمی که پشت میز نشسته بود از جا برخاست و مرا به سمت کلاسم راهنمایی کرد و وارد شدم. در گوشه یک صندلی را انتخاب کردم. نگاهی از روی کنجکاوی به کلاس و دیگر دانش آموزان انداختم. شاگردان کلاس از تعداد انگشتان 2 دست بیشتر نبودند. به جز من یک خانم مسن آفریقایی و یک خانم افغانی و 3-4 نفر دیگر کل جمعیت کلاس را تشکیل میداد. همه داشتیم در سکوت همدیگر را نگاه و ارزیابی می‌کردیم. پس از گذشت دقایقی خانمی با پوستی سفید و روشن و لبخندی ملیح بر لب وارد شد و خود را اودری معرفی کرد. او برای آنکه سر صحبت را باز کرده باشد، پاکن سفیدی به طرف خلیل یکی از آقایان پرتاب کرد و پس از اینکه نامش را پرسید، از او خواست تا شرح حال مختصری از زندگیش را برای همه بگوید. خلیل همکلاسی افغانی هم پس از ادای نام خود و یک معرفی اجمالی پاکن را به سوی من پرتاب کرد. من هم کمی از خودم گفتم و آن را برای همایون دیگر همکلاس افغانی من انداختم. در پایان این معارفه ها متوجه شدم که من تنها ایرانی کلاس نیستم، چون یک آقای ایرانی خوشپوش و درشت‌اندام به نام حبیب هم در کلاس حضور دارد. آن روز وقت کلاس ما فقط منحصر به معرفی و شناختن همدیگر گذشت. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 20. avayaboof.com مسیح خود خداست. سر راهم در برگشت به هتل کمی میوه و خوراکی خریدم. شب شده بود که به هتل رسیدم. آتوسا و کوروش سرگرم تماشای کارتون بودند. هنوز لباسایم را عوض نکرده بودم که در اتاق باز شد و بهارک پس از سلام گفت مامانم گفته امشب بیایید بالا. در جواب دعوتش از او تشکر کردم و گفتم سلام عزیز دل، به مامان سلام برسون و بگو مزاحمتون میشیم. ساعت 8 شب در اتاق میترا را به صدا درآوردم و با ورود و دیدن اتاقش برای اتاقی که داشتم شکرگزار شدم. به آنها که خانواده 4 نفره بودند 2 اتاق 2 تخته و جداگانه داده بودند که در هیچ کدام از آنها حمام یا توالتی وجود نداشت. بنابراین مجبور بودند به صورت اشتراکی از سرویس بهداشتی در راهرو استفاده کنند. آن شب میترا مهمان دیگری هم به نام پروین داشت. او زنی کوتاه قد و تا حدی چاق بود که چند سالی میشد که به انگلیس آمده بود. او ابتدا همراه با 6 فرزندش از ایران به ترکیه رفته و در آنجا به دین مسیحیت گرویده و پس از 1 ماه از طریق کلیسا به لندن فرستاده شده بود. او زنی خوشمشرب و مهربان بود و تا چشمش به من افتاد موعظه در مورد خدا و مسیح را شروع کرد. اوایل علت این کارش را نمی‌دانستم، اما به مرور زمان پی بردم که او به عنوان یک مبلغ برای کلیسای ایرانیان در لندن کار می‌کند و کارش این است که سراغ ایرانی‌های تازه وارد برود و آنها را به دین مسیحیت دعوت کند. او از من دعوت کرد تا در جلساتی که هر دوشنبه در خانه‌اش برگزار می‌شود شرکت کنم. من که همواره نوعی کنجکاوی در مورد این دین داشتم قبول کردم. در آن جلسات با دیگر ایرانیانی که تغییر مذهب داده بودند آشنا شدم. درخواست پناهندگی همگی آنها رد شده بود. با توجه به اینکه برگشت از دین اسلام برای مسلمانان در ایران و گرویدن به دین دیگری
جرمی است نابخشودنی که حکم مرتد بودن را شامل میشد و مجازاتش مرگ بود. بدین خاطر به این وسیله برای جلوگیری از بازگرداندنشان به ایران به این تغییر مذهب تن داده بودند تا با در دست داشتن سندی قوی و محکم برای ارائه در دادگاه و استفاده از آن دلیلی محکم و استوار برای عدم امکان بازگشت و به خطر افتادن جانشان داشته باشند. این گروه از شاخه مسیحیت که برای اولین بار با عقیده آنها آشنا می شدم معتقد بودند که مسیح خود خداست که در قالب انسان به زمین آمده تا با مصلوب شدنش گناهان بندگان بخشوده شود. پروین و دیگر مبلغان که می دانستند من زنی بی‌پناهم و سرنوشتی نامعلوم دارم، هر آنچه در چنته داشتم به کار بردند تا مرا هم به دین خود بکشانند. آنها هر بار به من گفتند که اگر تغییر مذهب بدهی امکان گرفتن اقامت در انگلیس برایت بیشتر خواهد بود. ولی من که یک بار و بدون آنکه خودم بخواهم مسلمان به دنیا آمده بودم، در جواب پافشاری آنها می گفتم اگر قرار است برای اولین بار دینی را بپذیرم باید با میل باطنی خودم باشد، نه برای سوء استفاده از آن و نه به اجبار. حتی اگر این اجبار با مهربانی و اعطای امتیاز انجام شده باشد. اگرچه بسیاری از آن تازه ایمان آورندگان به مسیح پس از گرفتن مجوز اقامت خود به دنبال کار خود می رفتند و دیگر نه عیسی مسیح را قبول داشتند و نه یادی از کلیسا و پروین می کردند و به قول عامه حاجی مکه. اما با این حال این گروه مبلغ هرگز دست از تبلیغات و دعوت خویش نمی کشیدند. مصاحبه دیگر. از آن روزی که آن وکیل به من گفته بود با دروغ گفتنم در ابتدای ورود به انگلیس جنایتی مرتکب شدم، مانند کپکی سرم را زیر برف فرو برده و خود را در کالج و درسهایم غرق کرده بودم. اواخر ماه اکتبر بود و طبق معمول هر روز که از کالج برمیگشتم سر راهم نامه‌هایم را از پذیرش هتل گرفتم. در میان آنها چشمم به نامه‌ای با مهر وزارت کشور هوم آفیس افتاد. نگرانی همه وجودم را فرا گرفت. تحمل استرس بالا رفتن و سپس خواندنش را نداشتم. در لابی هتل در گوشه نشستم و آن را باز کردم و خواندم. شوکه شده بودم چون ظرف کمتر از 1 ماه و در تاریخ 20 نوامبر مصاحبه دیگری در پی داشتم. من که از ترس رانده شدنی دوباره جرأت مراجعه به وکیلی دیگر را نداشتم و یا اگر هم جرأتش را میافتم وکیلی را نمیشناختم، با خواندن آن نامه اضطراب و نگرانیم 200 چندان شد. 1 هفته در تشویش و نگرانی کامل به سر بردم. نمیدانستم چه کنم و یا به کجا فرار کنم. یک روز صبح میترا سر میز ما آمد و گفت رویا چند روزه میبینم تو خودتی، همش تو فکری، چیزی شده؟ با حرف او بی اختیار بغضم ترکید و نامه‌ای را که همراه داشتم به او نشان دادم و تجربه تلخم با آن وکیل خبره را نیز برایش تعریف کردم. او که همه جای محل را مثل کف دستش می شناخت با خونسردی گفت این که قصه نداره، چیزی که هست وکیل. پاشو همین الان پاشو اتوبوس بگیر و برو های استریت هانسلو، اونجا تا بخوای وکیل ریخته. به یکی از اونها یه وکالت بده و خودتو راحت کن. من که هرگز فکر نمی کردم در آن ناحیه وکیلی هم یافت می شود، با خوشحالی مانند فنر از جا پریدم و به امید پیدا کردن یک وکیل مناسب هتل را ترک کردم. با رسیدن به مقصد و با دیدن اولین دفتر وکالت بدون درنگ به درون رفتم و پس از نگاهی کوتاه به دور و برم به سوی دختر جوان و زیبایی که پشت میز نشسته بود رفتم. منومن کنان به او گفتم من به یک وکیل نیاز دارم. او نگاهی پرسشگر به من انداخت و پرسید برای چه کاری؟ گفتم برای پناهندگی. او تلفن را برداشت و پس از صحبت با شخصی رو به من کرد و از من خواست به طبقه 2 بروم و منتظر بمانم تا صدایم کنند. با ترس و لرز از اینکه این وکیل هم عذرم را بخواهد از پله‌ها بالا رفتم و در راهرو پشت در اولین اتاق روی صندلی ولو شدم. پس از 10 دقیقه انتظار در اتاق روبروی باز شد و آقای سیاه چرده و عینکی که معلوم بود وکیل هست بیرون آمد و با من دست داد. زمانی که دستم در دستش جای گرفت
آرامش عجیبی وجودم را فرا گرفت و به قوت بگویم که نیمی از ترس و نگرانیم از بین رفت. او با لحنی مهربانانه و حرفه‌ای خود را معرفی کرد. من سید هو، وکیل شما هستم. خواهش میکنم داخل شوید. به دنبال او وارد اتاق شدم و پس از نشستن بر روی صندلی نامه را از کیفم درآوردم و به او دادم و گفتم ببینید آقای سید هو، این نامه را چند روز پیش دریافت کردم و در حال حاضر به یک وکیل نیاز دارم. او پس از خواندن نامه رو به من کرد و گفت 2 هفته بیشتر وقت نداریم. چرا زودتر اقدام نکردید؟ سعی کردم خیلی خلاصه و دست و پا شکسته موضوع آمدن به انگلیس و ملاقاتم را با آن وکیل خبره و سرشناس تعریف کنم. او که با دقت به سخنانم گوش داده بود پس از پایان صحبتهایم گفت اگر درست متوجه شده باشم شما گفتید از آلمان به اینجا آمدید، درسته؟ با تکان دادن سر تایید کردم. سپس پرسید به چه زبانی صحبت می کنید؟ از ترس اینکه او نیز مرا از خود براند و سرزنش کند بار دیگر بدنم به لرزه افتاد و با ناامیدی جواب دادم فارسی. او برای 5 شنبه یعنی 3 روز بعد به من نوبت داد تا برای تعریف کردن شرح حالم به دیدنش بروم. سپس اضافه کرد مترجمی هم براتون خبر خواهم کرد. فقط خواهش میکنم سر ساعت 10 صبح اینجا باشید. 5 شنبه نیم ساعت زودتر در سالن انتظار دفتر آقای سیدهو روی کاناپه نشسته بودم. آقای قد بلند و 4 شانه که روی کاناپه بغلی من نشسته بود نگاهی به من انداخت و زمانی که مطمئن شد موکلش هستم تکانی به خود داد و گفت خانم زه، من رضایی مترجم شما هستم. از همین الان بهتون میگم قول بدید با دل و جان به آنچه میگویم گوش کنید. من که نمیدانستم چه میخواهد بگوید و منظورش چیست سرم را با بی‌اعتنایی تکان دادم. او توصیه کرد لطفاً هر چه که در زندگیتون اتفاق افتاده به من بگید و به فکر روزی که شما رو به همراه 2 فرزندتون سوار هواپیما کرده و به آلمان و از اونجا به ایران برمیگردونند باشید. با بدبینی از او پرسیدم آقای رضایی شما از کجا میدونید که من از آلمان به اینجا اومدم؟ او جواب داد آقای سیدهو کمی از شرح حال شما رو برام تعریف کرده. از تصور بازگردانده شدن به ایران لرزش مخوفی بر جانم افتاد و تصمیم گرفتم این بار تمام حقیقت زندگیم را از آغاز تا پایان و بدون کم و کاست برای آنها شرح بدهم. در افکارم غوطه‌ور بودم که منشی مرا صدا زد و گفت نوبت شماست. از جای خود بلند شدم و همراه آقای رضایی به سمت دفتر آقای سیدهو در طبقه بالا حرکت کردم. اگرچه از برزبان آوردن ماجرای دوران پیشین زندگی و رابطه نامشروعم با مسعود شرم داشتم، اما هیچ چیز از بازگویی حقیقت بهتر نبود. بنابراین شروع کردم از دوران بچگی تا ازدواجم، رابطه نامشروعم، به نوعی گریختنم از ایران و سپس فرارم از آلمان و بالاخره از نحوه ورودم به انگلیس و دروغی که از ترس در بدو ورودم گفته بودم، از رانده شدنم توسط وکیل خبره و معروف همه را برای ساعتها برایشان تعریف کردم. آقای رضایی گفته‌های مرا ترجمه و آقای سیدهو نیز آنها را تایپ می‌کرد. با باز کردن کتاب بسته زندگیم و بیرون ریختن آنچه در درونم می‌گذشت و فشار و رنج و دردشان مرا در هم می‌فشرد و خفه می‌نمود، همچون پرنده‌ای که از قفس رها شده باشد سبکبالی وصف ناپذیری در خود احساس می‌کردم. مدت‌ها بود بار سنگین مشکلات را تک و تنها شهر به شهر و سرزمین به سرزمین با خود حمل می‌کردم. اما از هنگامی که خواندن کتاب دوران زندگیم با صدای بلند آغاز شد، به تدریج برداشته شدن آن بار سنگین را از روی دوشهایم به خوبی احساس کردم و از ته دل نفس راحتی کشیدم. پس از پایان شرح حالم آقای سیدهو گفت آیا حرف دیگری هم دارید که اضافه کنید؟ من که همه چیز را بی کم و کاست گفته بودم و دیگر مطلبی باقی نمانده بود تا بازگو کنم، پاسخ دادم خیر، همه‌اش همین بود. او که از تایپ کردن دست کشیده بود گفت
پس از تکمیل پرونده اونو به دفتر امور پناهندگان در وزارت کشور میفرستم تا بدونن آماده هستیم و چون روز مصاحبه رو برای چهارشنبه یعنی برای 12 روز دیگه مقرر کردن، باید 2 روز قبل از اون یعنی در روز دوشنبه جلسه دیگه‌ای هم داشته باشیم تا مروری بر آنچه گفتید داشته باشیم و مطمئن بشیم که چیزی رو از قلم نینداختید. دوشنبه زودتر از آنچه فکر می‌کردم فرا رسید و من به دیدن آقای سیدهو رفتم. آقای رضایی از قبل در آنجا حضور داشت. پس از آنکه مروری بر گفته‌هایم داشتیم و آقای سیدهو مطمئن شد چیزی از قلم نیفتاده است، رو به من کرد و گفت همه چیز آماده است. ساعت 9 صبح روز چهارشنبه باید در فرودگاه گتویک حاضر باشید. سپس مجدداً مرا خطاب قرار داد و گفت اینو باید به شما بگم که در روز مصاحبه من و آقای رضایی فقط اونجا حضور داریم تا اجازه ندیم حقی از شما پایمال بشه و حق هیچ صحبت و یا دخالتی در گفته‌های شما رو نداریم. او از بطری آبی که روی میز قرار داشت مقداری آب برای خود در لیوانی ریخت و ادامه داد اونجا تنها هستی و باید همه حرف‌هایی رو که برای ما گفتی بدون کم و کاست برای افسر بازجو هم تعریف کنی. در طول مصاحبه هم به ما نگاه نکن. او که گویی حرف و تذکر دیگری برای گفتن نداشت مکسی کرد و بعد مانند اینکه چیز مهمی به یادش آمده باشد اضافه کرد در ضمن اگر در طول مصاحبه مورد خاصی خاطرت اومد که در روال پروندت مفید باشه میتونی اونو هم اضافه کنی. 2 روز بعد روزی که سرنوشت زندگیم رقم میخورد ساعت 5 صبح هتل را ترک کردم تا برای 9 صبح در فرودگاه مورد نظر در جنوب مرکزی لندن حاضر باشم. پس از تعویض 2 قطار ساعت 8 صبح در فرودگاه بودم و با پرسجو سالن مصاحبه را پیدا کردم. با ورود به آنجا سیل جمعیتی که معلوم نبود از کی منتظر نشسته بودند توجهم را به خود جلب کرد. نگاهی به آن قوم منتظر انداختم. در چهره‌های به ظاهر آرامشان نگرانی و تشویش موج می‌زد. خود من هم شب قبل بیشتر از 1 ساعت نتوانسته بودم بخوابم. خود را روی اولین صندلی خالی رها کردم و منتظر آقایان رضایی و سیدهو شدم. ساعت 8:30 بود که سر کله آقای رضایی پیدا شد و کمی بعد هم آقای سیدهو به ما پیوست. سر ساعت 9 صبح در اتاقی باز شد و خانمی جوان نام مرا صدا زد. هر سه به سوی اتاق مورد نظر به راه افتادیم. نوبت من شده بود تا سرنوشت نوشته نشده زندگی خود را بنویسم و آن را رقم بزنم. نوبت من شده بود تا سند آزادی همیشگیم را از گذشته‌ای که مرا به بند کشیده بود بستانم و نوبت من شده بود تا حکم مرگ خود را باطل کنم. وارد اتاق شدیم. در وسط اتاق میزی قرار داشت و چند صندلی هم که به کف اتاق پیچ و مهره شده بود در اطراف آن قرار داشت. روی صندلی وسطی نشستم و همراهانم در 2 طرفم جای گرفتند. در آن طرف میز علاوه بر خانمی که ما را صدا زده بود، آقای میانسالی هم جا خوش کرده بود. او خود را بهرامی معرفی کرد که از قرار معلوم مترجم اداره مهاجرت بود تا گفته‌هایم را ترجمه کند. جلسه شروع شد و آن خانم که خود را لیندا افسر بازپرس پرونده من معرفی کرد سلامی به همه گفت و از من خواست تا شرح حال زندگی و علت تقاضای پناهندگیم را برایش شرح دهم. بدون تشویش و دلهره رشته سخن را به دست گرفتم و شروع به صحبت کردم. پس از چند ساعت در حین تعریف سرگذشتم از یادآوری سختی‌هایی که تا آن زمان متحمل شده بودم بغضم ترکید و بی اختیار زدم زیر گریه. آقای بهرامی بدون مقدمه و با کمال سنگدلی گفت شما فکر میکنید که این خانم برای شما تصمیم میگیرد که روبروش نشستید و آبغوره میگیرید؟ نیش و کنایه را در جملات زهراگینش به خوبی حس کردم. باور نمی کردم. با حیرت به او که هم میهنم بود خیره شدم و او در کمال بیرحمی ادامه داد این خانم هیچ کاری برای شما انجام نمیده. او فقط
مسئول شنیدن سرگذشت شما و یادداشت کردن اونهاست. او داشت با کنایه از من میخواست تا ننه من غریبم بازی در نیاورم. حرفش بسیار برایم گران تمام شد و بدون سبک سنگین کردن اوضاع و اینکه چه بگویم از ته دل با عصبانیت بر سرش فریاد زدم: شما هم اگر یک زن بودید و همراه فرزندانتون آواره کشورهای غریب و بیگانی می شدید و مجبور بودید سرگذشت زندگی نکبتبارتون رو در مقابل چند نفر بیگانه بازگو کنید، نه تنها به گریه می افتادید بلکه از حال هم می رفتید. او که فکر نمی کرد جوابش رو بدهم، برای آن که کم نیاورده باشد در جوابم گفت: خانم، من هم زندگی خوبی نداشتم و در یک خانواده شلوغ و پرجمعیت بزرگ شدم. با عصبانیت گفتم: چه ربطی داره آقا؟ خیلی ها در خانواده پرجمعیت بزرگ شدن و میشن، اما اینکه دلیل بر ناراحتی و آوارگی کسی نمیشه. لیندا که متوجه شده بود صحبت‌های ما از مدار اصلی خود خارج شده است، از آقای رضایی علت آن را پرسید و او هم آنچه را بین من و مترجمشان گذشته بود بی کم و کاست برای او و حضار دیگری که در اتاق بودند تعریف کرد. مصاحبه هم ساعت 4 بعد از ظهر به پایان رسید. سپس به اتفاق همراهانم اتاق را ترک کردم. آقای رضایی همانجا از ما جدا شد و من و آقای سیدهو که مسیرمان یکی بود سوار بر ترنی به سوی مقصد به راه افتادیم. با قرار گرفتن روی صندلی قطار آقای سیدهو گفت: رویا، خیلی خوشحالم چون مصاحبه و فضای مصاحبه رو به خصوص اون قسمت که با آقای بهرامی درگیر شدی به خوبی کنترل کردی. به آرامی به او گفتم چون واقعیت زندگیم بود و همش از ته دلم برمی اومد. او سری تکان داد و گفت: حالا فقط باید منتظر نتیجه باشیم، ولی باید بگم که اصلاً جای هیچ نگرانی نیست. ساعت 10 شب به اتاقم رسیدم. طفلکی بچه‌ها نگران و ناراحت در انتظار من بیدار مانده بودند. روی صندلی نشستم و نفس بلندی از ته دل کشیدم. نفسی که حکایتگر پایان آوارگی‌هایم بود. کوروش با غروری که هرگز در او ندیده بودم به طرفم آمد و گفت: مامان، من امشب سوسیس بندری درست کردم و سهم شما را هم کنار گذاشتم. در آن لحظه به آن دو همسفر کوچکم که شاید بارهای سنگین‌تری را بر دوش می‌کشیدند افتخار کردم و آنها را در آغوش گرفتم. آتوسا میز را آماده کرد آن شب و برای اولین بار دستپخت کوروش را خوردم و به راستی و بدون آنکه معلم و یا راهنمایی داشته باشد آن را چه خوب و خوشمزه از آب درآورده بود. بعد از خوردن شام نگاهی به بچه‌ها انداختم. هر دو بزرگ شده بودند و به اقتضای زندگی در غربت بدون اینکه کودکی خود را حس و لمس کرده باشند داشتند به سرعت آن را پشت سر می‌گذاشتند. با بوسه‌ای به آنها شب بخیر گفتم و خود را روی تخت خواب ولو کردم. از فرط خستگی چشمانم داشت قیلی ویلی می‌رفت و مثل کوه سنگین شده بودند. فقط صدای آتوسا که میگفت: مامان، سردت میشه، برو زیر پتو را شنیدم و دیگر چیزی نفهمیدم. صبح روز بعد از زیر پتویی که بچه‌ها روی من کشیده بودند بیرون آمدم و نگاهی به چهره غم گرفته آنها که مانند دو فرشته پاک و بیگناه به خواب رفته بودند انداختم. با آنکه هرگز گلایه و شکایتی از زندگی که برایشان ساخته بودم نداشتند، اما به خوبی می‌دانستم که آنها نیز مانند مادرشان نگران زندگی و آینده مبهمی که رو در رویشان قرار داشت بودند. به سوی ظرفشویی رفتم تا ظرف‌های شب قبل را بشویم، ولی هیچ ظرفی برای شستن باقی نمانده بود. چشمانم را اشک شادی پر کرد. بچه‌ها بزرگ شده بودند. حبیب. ساعت 7 صبح بچه‌ها را از خواب بیدار کردم. مانند گذشته هر کدام خود را آماده روبرو شدن با روزی دیگر و تلاشی دیگر کردیم و راهی کلاس‌های خود شدیم. آن روز متفاوتی برای من بود چون همه نگرانی‌ها و تشویش‌ها از وجودم رخت بربسته و رفته بودند. وارد کلاس شدم. اودری که از قبل در جریان مصاحبه‌ام قرار داشت پرسید: مصاحبت چطور پیش رفت؟ معلومه که خوب انجام شده چون شاد و سرحال به نظر میرسی. با شادمانی گفتم: نمیتونم حدس بزنم چه پیش میاد، ولی یک حسی بهم میگه که همه چیز درست میشه. حبیب، همان آقای ایرانی،
مانند همیشه رشته کلام را از اودری گرفت و بدون اینکه کسی نظرش رو بپرسه گفت من هم چند ماهی هست که مصاحبه‌ام را انجام دادم و هنوز هیچ خبری از نتیجهش ندارم. او انگلیسی را خیلی بهتر از من و بقیه صحبت میکرد، پس به چه دلیل برای آموختن میآمد نمیدانستم. یک روز هنگامی که یک کلاس را ترک میکردم حبیب را دیدم که در راهروی کالج با خانمی در حال صحبت بود. وانمود کردم که آنها را ندیدم، اما او که متوجه حضورم شده بود صدایم زد. خودم را به نشنیدن زدم و به راهم ادامه دادم، ولی او که سمشتر از آن بود که دست بردارد به همراه آن خانم به طرف من آمد. رو به همراهش کرد و گفت پروانه، این همکلاسی من رویاست. سپس نگاهش را به سمت من گرفت و گفت همسرم پروانه. در دلم گفتم خب که چی؟ نگاه گذرا به سر و پای همسرش انداختم. او زنی بود بلندقد، سیاه چرده، لاغر و خوشپوش. از نظر ظاهر حبیب از او سرتر بود. از روی ادب و نزاکت به او سلام کردم و با او دست دادم. آنطور که معلوم بود پروانه هم در کالج ما درس می‌خواند. پس از مدتی این پا و آن پا کردن به بهانه رفتن به کتابخانه از آن دو جدا شدم و با اولین اتوبوس خود را به هتل رساندم. سرانجام شاهین بعد از مدت‌ها با من تماس گرفت. دقیقاً همان وضعیت شایان برای او تکرار شده بود و داشت در شهر آپینال در شمال شرقی فرانسه در مهمانخانه مخصوص پناهندگان زندگی می‌کرد. از او پرسیدم آیا تو هم مثل شایان زندونی شده بودی؟ گفت نه، چون کارای انتقالم به فرانسه زودتر از حد معمول درست شده بود از زندانی شدن رهایی پیدا کردم. دیگر مثل سابق در صدای او گرمی و صمیمیت همیشگی حس نمی‌شد. اما من که این حالش را از چند ماه پیش می‌فهمیدم، پس شکوه کردنم دلیلی نداشت. خوشحال از آن که هر دوی آنها در یک کشور زندگی می‌کنند، از او خواستم هر از گاهی به دیدن برادرش برود تا تنهایی را احساس نکند. او همه چیز را درباره من و مسعود می‌دانست، چون با شایان درد دل کرده و از طریق او به موضوع پی برده بود، ولی هرگز به روی من نیاورد. اگر او یا شایان برای همیشه قید مرا می‌زدند، به آنها حق می‌دادم، چون درباره مادری که باید الگوی نجابت و پاکدامنی می‌بود حرف‌هایی شنیده بودند که برایشان باور نکردنی و شرم‌آور بود. به خود گفتم رویا، الان دیگه وقت افسوس خوردن برای گذشته نیست. وضعیت حضور و آموزش زبان در کلاس‌ها به خوبی پیش می‌رفت. تا حد امکان از حبیب دوری می‌کردم. از روی ظاهرش حدس می‌زدم که پولدار است، چون همیشه شیک‌ترین و گرانبهاترین لباس‌ها را می‌پوشید و بوی ادکلونش همه فضای کلاس را پر می‌کرد. ماه دسامبر آغاز شده بود. روزی به علت اینکه اودری ساعتی دیر در کلاس حاضر شده بود، تصمیم گرفتم در پارک نزدیک کالج قدم بزنم. هنوز پاییز بود و پاییز، فصل من عاشق قدم زدن بر روی برگ‌های زرد و سرخ و قهوه‌ای و گوش دادن به صدای خشخش آنها در زیر گام‌هایم. درختان هنوز از بارانی که تا ساعتی پیش بر تنشان باریده بود خیس بودند و شاخه‌های گریان آنها هر از گاهی قطره اشکی بر سر و دوشم می‌چکاندند. در عالم خود غوطه‌ور بودم که حضور شخصی را پشت سرم حس کردم. وقتی برگشتم حبیب را مقابل خود دیدم. خواستم از او فرار کنم که دستم را گرفت و با نیشخندی گفت چرا مثل بچه‌ها از من فرار می‌کنی؟ راست می‌گفت. از اینکه خلوتم را برهم زده بود ناراحت بودم، اما برای آنکه ثابت کنم هیچ ترسی از تنها بودن با او ندارم، ماندم تا بدانم چه از جانم می‌خواهد. پس از رد و بدل کردن تعارفات معمول، تنگ حوصله سررشته کلام را در دست گرفت و گفت میخواستم چیزی بهت بگم، ولی باید قول بدی از دستم عصبانی نشی و حرفم را قطع نکنی. آشفته از اینکه برای شنیدن حرفایش باید قول هم بدهم، با اخمی بر ابرو جواب دادم هیچ قولی بهت نمیدم. او که انگار جواب توأم با اعتراضم را نشنیده بود، بی‌اعتنا ادامه داد از همون روز اول که دیدمت ازت خوشم آمد. تا مدتی فکر می‌کردم با همسرت اینجا هستی، ولی وقتی که فهمیدم تنها هستی به دنبال فرصتی می‌گشتم تا باهات صحبت کنم.
گفتم من تنها هستم، اما شما که تنها نیستید، پس دیگر جای فکر و صحبتی نیست. او باز بدون اینکه جمله مالامال از اعتراضم را شنیده باشد، سیگاری را که در دست داشت با فندک طلایی رنگش روشن کرد و زیر لبانش گذاشت. پک محکمی به آن زد و ادامه داد: سالهای دور پیش از انقلاب، زمانی که دیپلمم را گرفتم، پدرم منو برای ادامه تحصیل به آمریکا فرستاد. با خود گفتم برای همینه که انگلیسی رو روان صحبت میکنه. او ادامه داد: پدرم پس از چند سال از دنیا رفت و علیرغم میل باطنیم به خاطر شرکت در مراسم سوگواریش به ایران برگشتم. مادرم که از ابتدا با خارج رفتن من مخالف بود، برای اینکه هوس برگشت به سرم نزنه به خواستگاری پروانه رفت و پروانه هم که عاشق زندگی در آمریکا بود، به عشق زندگی در اونجا حاضر شد به همسری من در بیاد. به اینجا که رسید آهی عمیق کشید و پک دیگری به سیگارش زد و ادامه داد: در بین ما هیچ احساسی از عشق و محبت وجود نداشت. در پی گرفتن ویزای آمریکا بودم که انقلاب شد. با شروع انقلاب آرزوهای همسرم هم نقش برآب شد و بنای ناسازگاری رو گذاشت. به مرور زمان اختلافات من و همسرم شدت بیشتری گرفت. بارها قصد جدایی از اونو داشتم، ولی چون حامله شده بود باهاش موندم. برخلاف زندگی ایدئال و لوکسی که برای او تدارک دیده بودم، ولی باز رویا و عشق رفتن به آمریکا رهاش نمی‌کرد. به همین دلیل اختلافات در زندگیمون بیشتر و عمیق‌تر شد. به دور دست‌ها خیره شد، گویی چیزی را به یاد آورده باشد. برای لحظه‌ای سکوت کرد. به او گفتم: کسی از شما نخواست از زندگی و گذشته‌تون چیزی بگید. او با اینکه از چنین واکنشی از جانب من به خود آمده بود، باز هم بدون توجه به عدم علاقه هم به دانستن گذشته‌اش، سیگار دیگری روشن کرد و ادامه داد: پس از مدت‌ها فکر و بررسی تصمیم گرفتم به همراه خانواده‌ام به اینجا بیام و درخواست پناهندگی بدم و پس از تثبیت اقامتم با همراهی آمریکا بشیم. ظاهراً با اومدن به این کشور برای مدتی همه چیز آروم شده بود، ولی پس از گذشت چند وقت باز هم همون اختلافات و درگیری‌ها شروع شد. منم خسته از زندگی و بحث و جدل نسبت به همه چیز بی تفاوت شده بودم تا زمانی که برای اولین بار تو رو دیدم. امیدی به زندگی در وجودم جون گرفت. نام کتاب: رویا. بخش اول. نویسنده: مهشید رحیمیان. گویش: میترا. نشر: آوای بوف. بخش 21. avayaboof.com. پس از مدت‌ها فکر و بررسی تصمیم گرفتم به همراه خانواده‌ام به اینجا بیام و درخواست پناهندگی بدم و پس از تثبیت اقامتم با همراهی آمریکا بشیم. ظاهراً با اومدن به این کشور برای مدتی همه چیز آروم شده بود، ولی پس از گذشت چند وقت باز هم همون اختلافات و درگیری‌ها شروع شد. منم خسته از زندگی و بحث و جدل نسبت به همه چیز بی تفاوت شده بودم تا زمانی که برای اولین بار تو رو دیدم و با دیدن تو بار دیگه امید به زندگی در وجودم جون گرفت. حبیب با پایان یافتن این جمله آخر به خود جرأت داد و دستایم رو در دست گرفت و گفت: خواهش میکنم فقط بهم اجازه بده تا در این سرزمین بیگانه و غریب در کنارت و پشتیبانت باشم. وقتی صحبتهایش تمام شد رو به او کردم و احمقانه پرسیدم: ببین آقای ب، آیا پروانه برای یک بار هم که شده به تو خیانت کرده؟ آیا هرگز با مرد دیگری بوده؟ او که نمیدانست چه قصد و منظوری پشت این پرسش نهفته است، از روی کنجکاوی نگاهی به من انداخت و سرش رو به علامت منفی تکان داد و گفت: خب هدفت از این سوال چیه؟ نگاهی به او که داشت سیگار دیگری آتش میزد انداختم و پاسخ دادم: خب همین ثابت میکنه که همسر پاک و محجوبی داری، در صورتی که من احمقانه سرگذشتم رو که لزومی نداشت بداند برایش بازگو کردم. سرگذشت 21 سال زندگیم رو در عرض کمتر از نیم ساعت برایش باز و سپس خیره خیره به او نگاه کردم. او که مانده بود چه بگوید سرش رو پایین انداخت.
گویی منتظر بود تا دنباله سرگذشت نکبتبار مرا بشنود. با سکوت او ادامه دادم: پس بدون که اون بتی که از من ساختی بتی دروغین بوده. ازت میخوام منو تنها بذاری و دیگه مزاحمم نشی. برو به زندگی زناشوییت بچسب بدون که همسر خوبی داری. برخلاف انتظارم او به جای اینکه از من دور شود و پشت سرش را هم نگاه نکند همچنان ایستاده بود. دستهای لرزانم را در دستان مردانش فشرد و گفت: نه تنها تو رو تنها نمیگذارم، بلکه همانند کوهی پشت سرت میایستم تا خوشبختی رو که هرگز در زندگیت نداشتی پیشکشت کنم. اگه به قول تو پروانه هرگز به من خیانت نکرده، به این خاطر بوده که همیشه بهترین زندگی رو براش فراهم کردم. هر سال اونو به مسافرت‌های آنچنانی که خیلی ها حسرتش رو داشتن می‌بردم و تا به حال هم هیچ کم و کاستی براش نگذاشتم. صداش گرم شده بود. اما در مورد تو هر حقی رو برای داشتن زندگی بهتر و پیدا کردن عشق هرگز نداشتت بهت میدم. با اعتراض صحبتش رو قطع کردم و با فریادی که سعی می‌کردم او و همجنسانش رو در دادگاهی که خود قاضیش بودم متهم کنم گفتم: من نظر تو رو نخواستم. فکر می‌کنید چون جنس برتر هستید میتونید با احساسات جنس مخالفتون بازی کنید؟ او سکوت کرده بود و من که دل پری از او و امثال او داشتم همه عقده‌هایم رو بر سرش خالی کردم. اما پس از لحظاتی از رفتار خود شرمنده شدم و در حالی که از او عذرخواهی می‌کردم با صدای غصه‌دار گفتم: ببینید، من زندگی خانوادگیم رو از هم پاشیدم. بچه‌هام رو در غربت آواره کردم و هیچ نمیدونم فردا چه بلایی سر اونا میاد. این بار سنگینیه که تا زمانی که زنده هستم باید بر دوش بکشم. پس در حالی که اشک چشمانم رو فرا گرفته بود به او گفتم: هرگز از من نخواه با تو در از هم پاشیدن زندگی خانوادگیت هم قدم و همراه بشم. دستش رو روی موهایم کشید. آن رو با خشونت پس زدم و گفتم: نیازی به نوازش ندارم. او در چشمانم که چون ابری بارانزا می‌باریدند نگاهی کرد و گفت: حتی اگر تو به من جواب منفی بدی، من دیگه با پروانه زندگی نمی‌کنم. فقط قصدم اینه که اونو به آمریکا، سرزمین آرزوهاش ببرم. من باید درآمدی برای او و بچه‌ها تهیه کنم و ازش جدا بشم. برقی از شادی در چشمانش درخشید و گفت: خواهش میکنم به ما مردا هم حق بده. تنها شما زنا که نباید از زندگی و خانه‌تان فراری بشید. ما مردا هم حق و احساس داریم. مسحور حرفای آخرینش شده بودم و چون جوابی به ذهنم در اعتراض و مخالفت با او نرسید سکوت رو شکستم و به آرامی گفتم: آقای محترم، شما فقط همکلاسی من هستید و نه چیز دیگه. نگاهی به ساعت مچیم انداختم. بیشتر از 1 ساعت بود که در آن پارک با حبیب بودم. برای بازگشت به کلاس دیر شده بود. پس او را به حال خود گذاشتم و سوار اولین اتوبوس سر راهم شدم و به سوی هتل برگشتم. خانه ای از برای من. ساعت 10 صبح یکی از دوشنبه‌های اواسط ماه دسامبر بود. از شدت سرما پتویی به خود پیچیده بودم که در اتاقم به صدا درآمد. غرغر کنان در را باز کردم. یکی از کارکنان پذیرش هتل روبرویم ایستاده بود که با لهجه هندی گفت: خانم تلفن دارید و توضیح دیگری نداد و رفت. با تعجب و دلواپسی پله‌ها را 2 تا 1 طی کردم تا به پذیرش رسیدم. همین که گوشی را برداشتم خانومی که خود را مالهوترا معرفی می‌کرد از من خواست تا ساعت 9 صبح روز بعد به دیدنش بروم و در پایان اضافه کرد: فراموش نکنید هرچه مدرک از هوم آفیس دارید به همراه بیاورید. روز بعد بدون آنکه بدانم برای چه احضار شدم به شهرداری رفتم. زنی نسبتاً چاق و سیاه جرده پشت میز نشسته بود. خود را معرفی کردم و آنچه را که خواسته بود به دستش دادم. پس از آن که همه مدارک را زیر و رو کرد نگاهی به من که مشتاق بودم بدانم برای چه احضارم کرده است انداخت و گفت: مسکنی برای شما و بچه‌ها در نظر گرفته‌ایم. او روی کاغذ چیزی نوشت به من داد و گفت: روز جمعه ساعت 12 ظهر به این آدرس میری. در اونجا خانومی که مسئول اسکان شماست کلید خونه رو به شما تحویل میده. چی؟ خونه؟ درست متوجه شده بودم. برای آنکه مطمئن شوم پرسیدم: خونه؟ درست شنیدم؟ او سرش رو به علامت تایید تکان داد و گفت: بله خوشحال شدی مگه نه؟
احساست رو درک میکنم. من هم از شادی شما شادم. از خوشحالی در پوستم نمی گنجیدم. آدرس رو از او گرفتم و به هتل برگشتم. آرام و قرار نداشتم. من که حتی امیدی به ماندن نداشتم. نمی توانستم برای چند روز صبر کنم تا کلید آپارتمانم رو دریافت کنم. سرانجام روز جمعه و روز تحویل گرفتن خانه فرا رسید و چون هنوز به خوبی محیط اطراف را نمی شناختم، صبح خیلی زود با 2 اتوبوس خود را به آدرس مورد نظر رساندم. محل زندگی آیندم شهرکی کوچک، تازه ساز و آرام و دنج بود. دقیقاً همان جایی بود که نیاز داشتم. خانمی جوان، بلوند و نسبتاً زیبا در محل انتظار مرا می‌کشید. هنگامی که مرا دید به طرفم آمد و در حالی که با من دست میداد گفت هلن هستم و پرسید آیا راحت اینجا رو پیدا کردید؟ پاسخ دادم نه چندان راحت، اما می‌بینید که اینجا هستم. به اتفاق به سوی مجتمع 3 طبقه روبرویمان به راه افتادیم. آپارتمان من در طبقه همکف واقع شده بود. مجتمع از ابتدای در ورودی همانند هتل‌های لوکس ایران موکت و با کاغذ دیواری آراسته شده بود. منزل آینده‌ام 60 متر مساحت داشت و شامل اتاق نشیمن، 2 اتاق خواب و آشپزخانه نقلی و تر و تمیز بود. قند توی دلم آب شده بود. چون حتی در خواب هم نمی‌دیدم که چنین جای تر و تمیزی به من بدهند. تنها چیزی را که نمی‌دانستم و یا شاید هم نمی‌خواستم بدانم این بود که آنجا اقامتگاه موقتی من بود و میبایست در فکر منزلی دائمی میبودم. از این رو سالها بعد چوب ناآگاهیم را خوردم. هلن که دریافته بود آپارتمان حسابی به دلم نشسته است، کلیدش را به من داد و گفت اگر به هر دلیلی تصمیمت را در مورد پذیرفتن مسکن عوض کردی تا 1 هفته وقت داری به ما خبر بدی. سپس با گفتن روز خوبی داشته باشید رفت و مرا با خیالاتم تنها گذاشت. همه دارایی من عبارت بودند از 1 تلویزیون کوچک دست دوم که از شنبه بازار نزدیک هتل خریده بودم، چند قابلمه و بشقاب. حتی رواندازی هم نداشتیم تا شب هنگام به روی خود بیاندازیم. چگونه و با کدوم پول می توانستم آنجا را مجهز و قابل استفاده کنم؟ موقعیتی که در آن قرار داشتم مرا به یاد مطلبی که سالها پیش و باز هم در کتاب چگونه تشویش و نگرانی را از خود دور کنید خوانده بودم انداخت و بی تردید با موقعیت من تناسب داشت. آن مطلب در مورد مردی بود که توانایی مالیش به قدر نبود که بتواند کفشی نو برای خود تهیه کند و از روی ناچاری همیشه کفش‌های کهنه و مندرس می‌پوشید و از آن بابت همیشه ناله و فغان می‌کرد. روزی هنگام عبور از خیابان چشمش به رهگذری روی صندلی چرخدار افتاد که هر 2 پایش را از دست داده بود و اصلاً پای نداشت تا به فکر خرید کفشی باشد. او با دیدن آن صحنه به خود آمد و دست از شکوه و شکایت برداشت و شکرگزار شد که 2 پای سالم برای پوشیدن کفش دارد. با به یاد آوردنش به خود آمدم و برای آن چیزی که در آن روز به من داده شده بود شکرگزار شدم. به طرف پنجره اتاق نشیمن رفتم و به بیرون خیره شدم. حرکت چیزی در لابلای درختان شمشاد باغ نگاه کنجکاوم را به خود جلب کرد. بدانجا خیره مانده بودم که پس از چند ثانیه روباه کوچکی را دیدم که در روز روشن با به خطر انداختن جانش به قصد پیدا کردن شکاری از مخفیگاهش بیرون آمده بود، کاری که اکثر ما انسان‌ها ناتوان از انجام آن هستیم. هنوز مسیر نگاهم را به دنبال خود داشت که ناگهان به همان سرعتی که ظاهر شده بود از برابر دیدگانم ناپدید شد. عصر آن روز هنگامی که آتوسا از مدرسه برگشت از خانه آیندهمان برایش گفتم، اما او حرفم را باور نمی‌کرد. برای اینکه به او ثابت کنم راست میگویم او را با خود برای خرید لحاف و بالش به بازار بردم و از همان طرف به سوی خانه‌مان به راه افتادیم. او با دیدن منظر جدیدمان بی نهایت خوشحال شده بود. پس از آنکه همه سوراخ سنبه‌ها را برانداز کرد با خوشحالی بی حدی که سعی می‌کرد از من مخفی کند گفت مامان اتاق بزرگی مال من، اتاق کوچیک مال کوروش. شادمان از شادی دخترم لوازمی را که خریده بودم در گوشه گذاشتیم و به هتل برگشتیم. روز شنبه تمام وسایل اندکی را که طی آن مدت برای خود خریداری کرده بودم به خانه جدید بردم و همه را ظرف 1 ربع ساعت سر و سامان دادم. تلویزیون را در اتاق نشیمن و روی بزرگترین
قابلمه‌ای که داشتم قرار دادم تا بچه‌ها بتوانند به راحتی آن را تماشا کنند. کارم که تمام شد، غذای مختصری سرهم کردم و با هم خوردیم. زمان خوابیدن فرا رسیده بود. در آن شب که سرما و تنگ دستی میهمانان خانه ما بودند، با وجودی که خیالم از بابت سرپناه راحت شده بود، اما فکر و خیال اخذ اقامت، آینده مبهم فرزندانم و خواب از چشمانم رو بوده بود. من در آن مکان خالی از اشیا، درون بدبختی‌ها و دلهره‌های آتی خودم گم شده بودم. ما در اتاق نشیمن بدون هیچ زیراندازی روی زمین خوابیدیم. اگرچه هر کدام پتو و لحافی را روی خود کشیده بودیم، با این حال تمام شب از شدت سرما تا سپیده دم به خود لرزیدیم. با روشن شدن هوا از جا برخاستم و به قصد فراهم کردن سروسات صبحانه از خانه بیرون زدم. خدا دنیا را به من داد زمانی که سوپرمارکت بزرگی در چند متری خانه‌ام دیدم. با خوشحالی وارد فروشگاه شدم و هر آن چیزی که نیاز داشتم تهیه کرده و به خانه برگشتم. آخر هفته بود و 2 روز بیشتر فرصت نداشتم تا راه و چاه رفت و آمد آتوسا را به مدرسه‌اش پیدا کنم. گل از گلم شکفته شد وقتی که پی بردم آخرین ایستگاه تنها سرویس اتوبوس محله‌مان مدرسه آتوساست. خب این از دخترم و لازم بود فکری به حال مدرسه کوروش هم می‌کردم. با کمی جستجو در محل توانستم مدرسه برای ثبت نام کوروش پیدا کنم. بعد از ظهر همان روز به مرکز خرید رفتم و با پس‌انداز مختصری که داشتم یک جاروبرقی و یک ماشین لباسشویی خریدم. جاروبرقی رو با خود به خانه آوردم ولی قرار شد ماشین لباسشویی را ظرف 1 هفته دم در خانه تحویلم دهند. کریسمس و سال نو. روز دوشنبه پس از آن که آتوسا راهی مدرسه شد، با کوروش به تنها مدرسه ابتدایی محل رفتم و پس از ثبت نام و مستقر کردن او در کلاسش به خانه بازگشتم. کلاس کوروش ساعت 3:30 بعد از ظهر تعطیل می شد و به راحتی می توانستم پس از پایان کلاسم او را به خانه بیاورم. دیگر بهتر از این نمی شد. پس از آن با خیال راحت به کالج رفتم. 1 هفته بیشتر به کریسمس نمانده بود که اودری پیش از شروع کلاس گفت: من هر سال به مناسبت کریسمس در منزلم جشن کوچکی میگیرم و از شاگردانم دعوت میکنم. امیدوارم شما هم امسال دعوت منو قبول و در این جشن شرکت کنید. ساکت شد و نگاهی به من انداخت. گویی من تنها شاگرد کلاسش بودم. من که هیچ وسیله ترددی در اختیار نداشتم. از طرفی هم میخواستم تا آنجایی که ممکن بود از حبیب دور باشم، به بهانه اینکه وسیله‌ای ندارم و نمیدانم چگونه خود را به منزل برسانم از او عذرخواهی کردم. در این وضعیت هر کس چیزی گفت و پیشنهادی داد. خلیل و همایون هم قول دادند تا مرا به آنجا برسانند. مانده بودم چه بگویم که صدای حبیب به گوشم خورد که میگفت: من نمیتونم بیام چون جای دیگه‌ای دعوت شدم. من که خیالم از بابت حبیب و وسیله رفت آمد راحت شده بود، دعوت اودری رو پذیرفتم. پس از گذشت چند روز ماشین لباسشویی را دم در منزل تحویلم دادند. من که تا آن زمان فکر می‌کردم نصب آن هم بر عهده آنها خواهد بود، هنگامی که مرا با آن غول آهنین تنها گذاشتند و رفتن، چرتم پاره شد. تا حدی از کارهای فنی سررشته داشتم، پس با غر و لند اینکه اینا فکر کردن خودم نمیتونم لباسشویی رو به کار بندازم، آستینم رو بالا زدم و دست به کار شدم. پس از ساعتی دست و پنجه نرم کردن و عقب و جلو بردن ماشین، توانستم در محل خود در آشپزخانه قرارش دهم. پیچ و مهرهایش را ببندم، اما نمیدانم چرا هر زمان آن را به کار میانداختم تار و تنبک دست میگرفت و برام لامبادا میرقصید و دور تا دور آشپزخانه به راه میافتاد و آنجا را روی سرش میگذاشت. شب مهمانی خلیل طبق قولی که داده بود به دنبالم آمد. پس از آن که به بچه‌ها سفارشات لازم را کردم، رهسپار خانه اودری شدیم. اودری با خوشحالی به پیشواز ما آمد و ما را به اتاق پذیرایی راهنمایی کرد. در وسط اتاق درخت کاج بزرگی گذاشته بودند که با کاغذهای رنگی و زرق و برقدار تزیین شده بود و در زیر آن چند بسته کادو نیز قرار داشت. در گوشه دیگر اتاق همایون روی مبلی لم داده بود و با دیدن ما گویی پر درآورده باشد شروع به صحبت کرد. نیم ساعتی است که اینجا هستم، خوب شد اومدی، چون حسابی حوصله‌ام سر رفته بود. حبیب همیشه با به صدا درآوردن جیب پر از پولش
همایون را اذیت میکرد و میگفت من به هیچ وجه حاضر نخواهم بود برای این انگلیسی‌ها کار کنم. این شما هستین که بایستی برای به دست آوردن لقمه نانی برای اونا کار کنید. طفلکی همایون سرخ و زرد میشد و در جواب او میگفت ما در افغانستان برای خود کاره‌ای بودیم و پس از مکسی در ادامه حرفایش گفت من خودم سفیر بودم. با شنیدن جواب همایون بی اختیار به یاد سریال صمد در قبل از انقلاب می افتادم و شخصیت عین الله باقرزاده در آن که همواره می گفت در شهر به من پیشنهاداتی شده بود. حبیب که کم نمی آورد او را بیشتر دست می انداخت و می گفت بگو ببینم شما به آمپول زدن چی میگین؟ و در جواب همایون که می گفت پیچکاری قهقهه بلندی را سر میداد و سپس می پرسید به سیب زمینی چی میگین؟ همایون باز هم با رو درباسی میگفت کچالو و هنگامی که متوجه میشد حبیب او را دست انداخته است در حالی که سعی میکرد کم نیاورد در دفاع از خود میگفت شما هم اگر به کچالو میگید سیب زمینی پس حتما به سیب درختی میگین سیب هوایی. در این افکار غرق بودم که اودری با شنیدن صدای زنگ در ما را تنها گذاشت و وقتی برگشت حبیب را با یک بطری مشروب در دست به همراهش دیدم. پس از گذشت 2 ساعت و صرف ساندویچ و نوشابه از اودری خداحافظی و به پیشنهاد حبیب همگی برای نوشیدن چای به طرف خانه من حرکت کردیم. کوروش طبق معمول با شنیدن صدای در به طرفم دوید، اما زمانی که مهمانان ناخوانده را دید بی صدا به اتاقش پناه برد. ساعتی بعد و پس از پایان پرحرفی‌های حبیب آقایان تصمیم به رفتن گرفتند و با گفتن شب بخیر هر کدام به سوی روانه شدند. تعطیلات کریسمس شروع شده بود و اودری از این فرصت استفاده کرد و به دیدنم آمد. او با خود وسایل اولیه‌ای را که نیاز هر خانه‌ای بود آورده بود. وقتی برق شادی را در چشمانم دید مرا در آغوش گرفت و گفت اگر چیز دیگه نیاز داشتی بگو تا برات بیارم. در مقابل آن همه محبت و پاکی سکوت کرده بودم. در آن هنگام او همانند فرشته‌ای می‌ماند که گویی فقط برای من بر روی زمین ظاهر شده است. تنها کاری که در برابر آن همه خوبی از دستم برمی آمد درست کردن یک استکان چای بود. پس از نوشیدن چای نگاهی به اطراف انداخت تا چیزهایی را که کم و کس داشتم برایم بیاورد و پس از آن که بر روی کاغذ چیزی نوشت گفت رویا من دیگه میرم اما دوست دارم اینو به عنوان هدیه کریسمس از من قبول کنی. و کوپنی 25 پوندی مربوط به یکی از فروشگاه‌های معروف لباس را به من داد و اضافه کرد دوست دارم با این کوپن هر چه رو دوست داری برای خودت و یا بچه‌ها بخری. در سرزمینی که خودی‌ها با همدیگر بیگانه هستند و از هم فاصله می‌گیرند، اودری چون فرشته به یاریم شتافته بود تا بر روی پاهای خود بایستم و آن آخرین بار نبود که او به کمکم شتافته بود. 2 روز به شب کریسمس مانده بود که پروین با یک بسته شیرینی، بیسکویت و شکلات به دیدنم آمد. او باز هم برای تبلیغ دین مسیحیت آمده بود و هنگام رفتن از ما دعوت کرد تا برای شب کریسمس در جشنی که به مناسبت تولد مسیح در کلیسای ایرانی‌ها در چسویک برگزار میشد شرکت کنیم. شب جشن خیلی تلاش کردم تا آتوسا و کوروش را هم با خود ببرم اما هر کدام عذر و بهانه‌ای تحویلم دادند. پس به ناچار به تنهایی راهی آنجا شدم. هنوز وارد نشده بودم که پروین و دیگر دوستانش به استقبالم آمدند و خوش آمد گفتند. سالن کلیسا مملو از جمعیت بود، جمعیتی که برای هدف و نیت خاصی گرد هم جمع شده بودند. مراسم با سخنرانی در مورد عیسی مسیح و اینکه او خود خداست و به صلیب کشیده شد تا گناه پیروانش پاک شود آغاز شد. پس از آن چند سرود مذهبی خواندند و در پایان همگی به جشن و پایکوبی پرداختند. مراسم تا پاسی از نیمه شب ادامه یافت و من که به آن جمع تعلقی نداشتم تنها بودن بچه‌ها را بهانه و مجلس را ترک کردم. شب از نیمه گذشته بود که به خانه رسیدم. سال 2000 هزاره دیگر داشت از راه می رسید. هیچ کس نمی دانست این هزاره جدید چه چیزی در آستین دارد. شایع شده بود که با آغاز سال جدید همه سیستم های کامپیوتری از کار خواهند افتاد و با شدت گرفتن آن شایعات بر نگرانی مردمی که زندگیشان به ماشینی وابسته شده بود افزوده می شد. همه نگران و هراسان بودند. فریبا دختر پروین می گفت
چون همه کامپیوترها تا پایان امسال یعنی تا سال 1999 برنامه ریزی شدن، با فرارسیدن شب سال نو همشون از کار میافتن. اما سال کهنه هم به پایان رسید و هیچ کامپیوتری از کار نیفتاد. پایان آوارگی ها. همه میگفتن سال نو، زندگی نو و برنامه نو. اما من برنامه خاصی برای آن نداشتم. 2 روز از سال جدید گذشته بود و از فرط بیکاری تمام روز وقت خود را به خانه تکانی گذراندم و دمدمای غروب به حمام رفتم تا خستگی آن روز را از تن خود بشویم. از جاری شدن آب گرم روی بدنم احساس لذت می کردم. برای ساعتی زیر دوش ماندم. تازه از حمام بیرون آمده بودم و هنوز حوله بر تنم بود که با به صدا در آمدن زنگ در به گمان آنکه اودریست در را باز کردم. با کمال تعجب حبیب را روبروی خود دیدم. با دیدن او گره حولم را محکم‌تر کردم. بهت زده خواستم در را به رویش ببندم که او پایش را لای در گذاشت و گفت تا نگذاری حرفم رو بزنم و جوابی از تو نگیرم نمیرم. پس بهتر اجازه بدی بیام تو. به ناچار او را به اتاق نشیمن راهنمایی کردم و خود برای تعویض لباس به اتاق خواب رفتم. وقتی برگشتم او را مشغول گفتگو و بگو بخند با بچه‌ها دیدم. از دور نگاهی به او انداختم. قد بلند، چارشانه، سبز رو با سیبیلی پرپشت و مثل همیشه اصلاح کرده، مرتب، خوشبو، با عینکی بر چشمان. کنار او روی کاناپه نشستم. او کمی مکث کرد و خواست چیزی بگوید که اجازه ندادم. نه، صلاح نمیبینم جلوی بچه‌ها چیزی بگی. او که انتظار نداشت با اعتراضی دیگر از سوی من روبرو شود گفت پس بیا بریم بیرون و ساعتی قدم بزنیم. هوا به شدت سرد بود و تنم هنوز خیس. با وجودی که دلم نمیخواست گرمای لذت بخش خانه را ترک کنم، ولی صلاح نمیدیدم در مقابل آتوسا و کوروش کلمه‌ای درباره احساسات خود بگوید. پس خود را کاملا پوشاندم و همراه او از خانه بیرون زدم. پس از نیم ساعت که در سکوت راه رفتیم سر صحبت را باز کرد. رویا، من واقعا ازت خوشم اومده. چی میخوای بگی؟ میخوای بگی نه؟ اما بدون اینقدر میام و میرم تا زبونت رو ببندم. پس سرمای ماه ژانویه در وجودم رخنه کرده بود و در حالی که دندانهایم از شدت سرما به هم میخورد صحبتش را قطع کردم و گفتم ببین، من در زندگیم خیلی شکست خوردم و همش هم از تو و امثال تو، ولی از این پس میخوام فقط خودم باشم و بچه‌هام و در قلبم رو به روی هیچ کس دیگه باز نکنم. و نگذاشت حرفم رو تموم کنم. انگشتش رو روی لبانم قرار داد و گفت این چه حرفیه میزنی؟ مگه همه مثل هم هستن؟ به من اجازه بده تا مثل کوه پشت سرت باشم و از تو مراقبت کنم. اجازه بده تا مانند سگی وفادار در کنارت باشم و نگذارم گزندی بهت وارد بشه. داشت با حرفای قشنگش دلم رو میدوزدید. او داشت صدایش رو شنیدم که میگفت فقط ازت خواهش دارم به من فرصت بده تا خانواده‌ام رو طبق قولی که بهشون دادم به آمریکا ببرم و پس از اینکه پروانه رو طلاق دادم برگردم پیشت. مطمئن باش زیاد طول نمیکشه. او همچنان میگفت و من که در فکر فرو رفته بودم دیگر صدای او را نمیشنیدم. فقط به معادلات درونی خودم گوش فرا میدادم. رویا، اگر او هم مثل تو از زندگی زن و شویش راضی نیست، اگر دل خوشی از همسرش نداره، اگر همه حرفاش راست و درست باشه و بعد از اسکان دادن خانواده‌اش به سوی تو برگرده و مثل کوهی پشت سرت بیسته، چرا که نه؟ با آن افکار لبخندی بر لبانم نقش بست که از دید او پنهان نماند. رو به او کردم و گفتم ببین حبیب، به جز یک چیز هیچ چیز دیگه ای ازت نمیخوام و اونم اینه که هرگز تنهام نذاری. و او در چشمانم نگاه کرد و دستانم رو در دستان مردانه‌اش گرفت و قول داد. زنی تنها در غربت، نه خانواده‌ای، نه دوستی، نه آشنایی، حتی برای گریه کردن هم شانه‌ای از برایت نیست. اینجا آن زمان و آن مکانی است که تو را به زانو در می‌آورد و بدون هیچ فلسفه و برهانی به هر چیزی که بر سر راهت قرار می‌گیرد چنگ می‌زنی تا دوام بیاوری، تا زنده بمانی. در خانواده من زنی هرگز جدای از مردی نبوده. زن خانواده من همیشه بایستی به مردی تکیه می‌کرد وگرنه از پای می‌افتاد. خواه این مرد
پدر، همسر، پسر یا برادر باشد و آن زمان و در شرایط من غریبه‌ای همچون حبیب می بود. رابطه ما به مرور زمان شکل گرفت. خیلی کم و دیر به دیر به دیدنم می آمد. با خوشحالی جریان حبیب و قول و قراری را که بین ما بسته شده بود با دری در میان نهادم. او به لحن گرفته‌ای گفت رویا خیلی مواظب باش. به نصیحتش اهمیتی ندادم. حتی به فکرم هم نرسید که دلیل هشدارش را بپرسم. اوایل حبیب سعی می‌کرد خیلی جدی با بچه‌ها رفتار کند، اما پس از گذشت زمان شروع کرد به نوعی سر به سر آنها گذاشتن تا جایی که صدای اعتراضشان در آمده بود. شبی از شبها در خواب دیدم دفترچه کوچکی به من داده شد که حاکی از مدرکی بین المللی بود. هنگامی که خوابم را برای حبیب تعریف کردم او گفت این خواب تو یعنی گرفتن اقامت و پاسپورت، یعنی خبر خوش. و حق با او بود، چون هنوز 1 هفته از خوابی که دیده بودم نگذشته بود که نامه‌ای از هوم آفیس دریافت کردم. دست و پا شکسته آن را ترجمه کردم. صحبت از ایندفینیت ویزا بود. سراغ دیکشنری رفتم. ظاهراً به من اقامت دائم داده بودند، ولی برای آنکه اطمینان حاصل کنم آن را به دفتر وکیلم بردم. او به محض دیدنم با شادمانی به طرفم آمد، دستم را فشرد و گفت من همچنین نامه‌ای رو دریافت کردم خانم. بهتون تبریک میگم. خیالتون راحت باشه که دیگه هیچ چیز و هیچ کس نمیتونه شما رو از اینجا بیرون بکنه. دلم میخواست آقای سیدپور رو در آغوش بگیرم و ببوسم، اما شرم و حیا مانع از آن شد. سر راه برگشت به منزل 1 کارت تلفن خریدم و از نزدیکترین کیوسک تلفن شماره شایان را گرفتم و او را هم در شادی خود شریک کردم. صدای او را که با گریه و خنده آمیخته شده بود از آن سوی خط شنیدم که میگفت مامان خدا رو شکر، نمیدونید چقدر نگرانتون بودم. حالا دیگه خیالم از بابت شما راحت شد. طلاق از مهدی. با اخذ اقامت هم فرصت مناسبی برای جدایی همیشگی و رسمی من از مهدی پیش آمده بود که باید آن را مغتنم می‌شمردم. زمان آن مهیا بود تا آن ریسمان پوسیده را برای همیشه از وسط قطع نمایم. به خوبی می‌دانستم آقا جون هرگز با طلاقم موافقت نخواهد کرد. بنابراین تصمیم گرفتم به مهدی زنگ بزنم و از او بخوام تا طلاقم بده. هیچ چیزی درباره دریافت اقامتم به او نگفتم. بچه‌ها رو بهانه کردم و گفتم ببین مهدی، بچه‌ها به هیچ وجه قصد برگشت به ایران رو ندارن. تقاضای اقامتم هم رد شده. تنها راهی که برای موندنم وجود داره ازدواج مصلحتیه. سپس حالت التماس و درماندگی به صدایم بخشیدم و گفتم پس از پرس‌وجوی زیاد آقایی هست که حاضر در قبال گرفتن مبلغی با من ازدواج بکنه. برای همین ازت خواهش میکنم طلاقم رو بده تا سر و سامونی به زندگی خودم و بچه‌ها بدم. او با عصبانیت پرسید پس تکلیف من چی میشه؟ از فکر آن که روزی باز مجبور به زندگی با اون بشم حالم به هم میخورد. در پاسخش گفتم نگران نباش، وقتی که اینجا اومدی میتونیم با هم دوست باشیم. اون بار دیگه از من 1 عالمه قول و قرار گرفت و در آخر قول داد به سراغ آقا جون بره و هر طور شده رضایتش رو برای جدایی بگیره. بار دیگه به او دروغ گفته بودم. چرا که نه، برای جدا شدن از او حاضر بودم به هر کاری تن بدم. دروغ گفتن که چیزی نبود و آن تنها چیزی بود که در 20 سال زندگی مشترکم با وی از او آموخته بودم. چند روز بعد از گفتگوی تلفنی من با مهدی تازه کوروش را از مدرسه به خانه آورده بودم که زنگ تلفن به صدا درآمد. آقا جون بود. او بی نهایت عصبانی بود و با پرخاش به من گفت بدون خداحافظی و بدون اینکه به ما بگی رفتی. اشکالی نداره، اما دیگه طلاقت برای چیه؟ میخوای آبروی ما رو ببری؟ انگاری فکر کرده بودن که روزی مهدی به ما ملحق میشه و همه چیز دوباره به حالت عادی برخواهد گشت. تمام ستم‌ها و ظلم‌های مهدی و بی‌تفاوتی‌های آقا جون به نظرم آمد و اشکم سرازیر شد. آیا همینها نبودند که مرا به اجبار به همسری مهدی، مردی که هیچ علاقه‌ای به او نداشتم، درآوردند؟ همانهایی که این آتش را به دامان من انداختند، در حالی که به آنان التماس می‌کردم که دست از این اصرارشان بردارند و اکنون برای درخواست رهاییم مرا سرزنش و نکوهش می‌کنند. با اعتراض و گریه کنان به او گفتم
روزی که مهدی به خواستگاریم اومد، شما بدون هیچ تحقیق و پرسجویی و بدون رضایت قلبیم منو به عقدش درآوردید. بعد هم یه روز نشد ازم بپرسید آیا از زندگی و همسرت راضی هستی؟ آیا چیزی در زندگی کم و کس نداری و فقط به فکر آبروی خودتون بوده و هستید؟ هرگز فکر خوشبختی من و اینکه من چی میخوام و میخواستم نبودید و با عصبانیت گوشی رو قطع کردم. گویی گفتگویی که با پدرم داشتم در او اثر کرده بود، چون چند روز بعد مهدی زنگ زد و خبر داد که آقا جون همه فامیل رو دعوت کرده و جداییم رو به رأی گذاشته بودن و خوشبختانه با به دست آوردن اکثریت آرا با طلاقم موافقت شده بود. با قطعی شدن آن مهدی مدرک طلاق و جداییم رو برام فرستاد. من و حبیب در هر فرصت کوتاهی با یکدیگر بودیم. آمدن و رفتنش همیشه مانند ماشین برنامه‌ریزی شده بود. اگر ماندنش فقط 1 دقیقه بیشتر میشد، خود را میباخت و صورتش حالتی از گریه و درماندگی به خود میگرفت. او دیگر آن حبیبی که من میشناختم نبود. او غریبه‌ای میشد که آثار عجز و ترس صورتش را پوشانده بود. هر زمان از او میپرسیدم حبیب چی شده؟ چرا اینقدر میترسی؟ با درماندگی بیشتری همسرش را بهانه میکرد و میگفت نمیخوام پروانه سر از کارم در بیاره. آخه تو که خبر نداری مبلغ هنگفتی از داراییم در یکی از بانک‌های دبی به نام اونه و اگه روزی بویی از ارتباطمون ببره همه رو بالا میکشه و سرم بیکلاه میمونه. با صمیمیت و علاقه باطنی که نسبت به او داشتم در جوابش میگفتم پول چه ارزشی داره؟ ما همدیگر رو داریم و میتونیم پا به پای هم کار کنیم و زندگی جدیدی بسازیم. ولی او زیر بار نمیرفت و میگفت من دیگه توانایی کار و تلاش در خودم نمیبینم و باز هم احمقانه به او جواب میدادم اشکالی نداره، من کار میکنم و خرج تو رو هم میدم. و باز بهانه دیگر جور میکرد و در دهانم را میبست. سال تحصیلی داشت به پایان می رسید و من به جای آنکه خوشحال باشم اندوهگین بودم، چون می دانستم با شروع تابستان حبیب را به سختی خواهم دید. ایام تعطیلات هرگز نمی توانستم او را ببینم. حبیب برای من مانند غده سرطانی بود که نمیشد آن را عمل کرد و درآورد و نمیشد نگاه داشت. بارها و بارها از خودم و از او خسته می شدم و پیش خودم با او تمام می کردم، اما هنگامی که او را می دیدم همه چیز از یادم می رفت. من چکاوک گدایی بودم و بنده و برده عشقی که هرگز در زندگی نداشتم بودم و حاضر بودم برای به دست آوردن آن هر سختی و مشقتی را بر خود تحمیل کنم. تابستان سختی را پشت سر می گذاشتم. هرگاه حبیب به دیدنم می آمد فقط دقایقی نزدم می ماند، چون همسرش ساعت خروجش را یادداشت کرده بود و اگر دیر به خانه می رسید با او بحث و مشاجره می کرد. البته اینها همه بهانه‌هایی بود که او برای نماندن سرهم می‌کرد و تحویلم می‌داد. حبیب گذشته از حقوق ماهیانه‌ای که از دولت دریافت می‌کرد، هر از گاهی به سراغ یکی از صرافان به نام آقای عین در خیابان کنزینگتون می‌رفت و هر بار چند هزار پوندی که فقط از سود سرمایه‌های کلان حاصل از سپرده‌هایش در چندین بانک به دست می‌آورد می‌گرفت و خرج خانواده‌اش می‌کرد. گاهی اوقات در راه برگشت از صرافی با دسته اسکناس 50 پوندی به دیدنم می آمد. اما هرگز نشد از من بپرسد روی آیا به چیزی نیاز داری؟ آیا از نظر مالی تأمین هستی؟ البته هرگز از این بابت دلخور نمی شدم، چون عاشق بودم و تنها چیزی که برایم مطرح نبود دارایی و ثروتش بود. تابستان با تمام سختی‌هایش به پایان رسید. برای سال تحصیلی جدید حبیب در رشته بازرگانی نام‌نویسی کرد و من هم از روی بیمیلی و تنها برای اینکه بتوانم با او باشم در همان رشته ثبت نام کردم. پروانه هم همینطور. آن دو همیشه چه در کلاس و چه پس از پایان آن با هم بودند و من مجبور می شدم اوقاتم را تنهایی یا در کلاس یا در کتابخانه سپری کنم. حبیب تاجر خبره‌ای بود و همیشه عادت داشت قبل از خرید کالایش را با دقت بررسی کند. گاهی اوقات احساس می‌کردم که من هم در چشم او کالایی بیش نبودم، کالایی که با بررسی کامل و همه جانبه خریداری شده بود. همیشه دوگانگی و تفاوتی در گفتار و کردارش می‌دیدم که به شدت شک و تردیدم را برمی‌انگیخت. او از همسرش بسیار می‌ترسید، اما آیا از دست دادن پول و داراییش تنها دلیل ترس او بود؟
و یا دلیل دیگری پشت این ترس وجود داشت. دیدن آن دو با هم دیگر برای من عذاب آور بود. پس بران شدم تا آن کالج را ترک کرده و در کالج دیگری ثبت نام کنم. نام کتاب رویا. بخش اول. نویسنده مهشید رحیمیان. گویش میترا. نشر آوای بوف. بخش 22. avayaboof.com مهدی در فرانسه. چند ماهی بود که شایان با دختر برازنده و محجوبی به نام ژانت آشنا شده بود. یعنی که او دیگر تنها نبود، یعنی جفت خود را پیدا کرده بود، آن هم در سرزمینی بیگانه. او طبق معمول هر شنبه زنگ زد و من درباره حبیب به او گفتم. او پس از سکوتی سنگین گفت: مامان مواظب باش دوباره صدمه نبینی. مامان با مغزت تصمیم بگیر، نه با قلبت. فراموش نکن چند بار ضربه خوردی و دلت شکست. احتیاط کن. اما قلب سرکش من دیگر هیچ حرف شنوی از مغزم نداشت. چند شب بود که مدام خواب مهدی را می‌دیدم. خواب می‌دیدم که در راه سفر است. نمی‌دانستم آن رویاها را چه تعبیر کنم. اما هرچه بود دلم را به شور و نگرانی انداخته بود. اواسط اکتبر همان سال شایان زنگ زد و با کمی تأنی و درنگ گفت: مامان، بابا الان اینجا پیشم نشسته و قصد داره خودش رو به لندن و پیش تو برسونه. باور نمی کردم. با ترسی همراه با تعجب پرسیدم: چی گفتی؟ و او تکرار کرد: گفتم بابا اینجاست، شاهینم اینجاست و بابا قول داده اونو هم با خودش به لندن بیاره. سکوتی سهمگین بر وجودم مستولی شد. نمیدانستم چه بگویم که او ادامه داد: بابا میخواد باهات صحبت کنه. میخواستم بگویم نه، من حرفی باش ندارم که صدای ناخوشایند مهدی را از اون طرف خط شنیدم. من که فکر میکردم برای همیشه از دست او راحت شدم، با شنیدن صداش بدنم به لرزه افتاد. تمام 20 سال زندگی نکبتبار و دردمندی که با او داشتم به یک باره در برابر چشمانم زنده شد. شنیدم که گفت: دارم به لندن میام تا با تو باشم. من که باورم نمیشد اون خود رو به فرانسه رسانده باشه، با درماندگی گفتم: لندن جای تو نیست. من 20 سال باهات بودم و حاضر نیستم حتی برای یک لحظه زیر یک سقف با تو زندگی کنم. و گوشی رو قطع کردم. بند وجودم از به یاد آوردن آن نوع زندگی که با او داشتم به تپشی سهمگین و به لرزه‌ای مهیب افتاده بود. ترس و هراس دیدن دوباره اون، بودن زیر یک سقف با اون و فکر اینکه بچه‌ها منو وادار به زندگی با اون کنن خیالم رو وحشتناک به پریشانی انداخته بود. زار شروع به گریه کردم. زنگ تلفن بار دیگر به صدا در اومد و این بار شاهین روی خط بود که میگفت: چرا اینطوری با بابا صحبت کردی؟ داری گریه میکنه. در جوابش گفتم: پدرت 20 سال تمام زندگی منو سیاه کرده. حالا تو به رفتار من اعتراض داری؟ اولا دیگه زنش نیستم که کسی انتظاری از من داشته باشه. در ثانی هرگز کسی گریه های منو تو این 20 سال آزگار ندید. حالا چرا باید برای گریه او دل بسوزونم؟ نکنه یادت رفته که تو رو به چه روزی انداخته بود؟ گفت: نه یادم نرفته، ولی هرچی باشه پدرمه و راضی نیستم ناراحتیش رو ببینم. خیلی جدی بهش گفتم: من هم حرف آخرم رو زدم. دیگه حاضر نیستم اونو ببینم، چه برسه به اینکه زیر یک سقف باش سر کنم. شاهین گفت: به هر حال قصد برگشت به ایران رو نداره و قرار منو هم به لندن بیاره. من گفتم: خیلی خوب، دوست داری بیا، ولی از من نخواه به سمت پدرت برگردم. شاهین هنوز موضوع حبیب رو نمیدونست. بغض رو در صداش حس کردم. جواب داد: باشه، در این مورد بعداً با هم صحبت میکنیم. چند روز بعد زنگ تلفن به صدا در اومد. گوشی رو که برداشتم صدای مهدی به گوشم خورد که با پررویی بسیار میگفت: سلام، رسیدم لندن. به محض شنیدن صداش گوشی رو قطع کردم. باورم نمیشد که اون مانند جن با این همه سختگیری‌های مرزی خودش رو به انگلیس رسانده باشه. وای خدای من، چطوری خودش رو به اینجا رسونده؟ حالا چیکار کنم؟ یادم اومد که مدتی است قانونا و شرعاً زنش نیستم. پس نفس راحتی کشیدم. با شایان تماس گرفتم و بهش گفتم: بابات اینجاست. چطوری؟ شوخی نکن مامان. شوخی نمی‌کنم، نمیدونم چطوری، ولی اینجاست. قرار بود شاهین چی؟ اونم باهاش اومده؟
نمیدونم، من با شنیدن صدای بابات گوشی رو قطع کردم. باشه الان خودم با شاهین تماس میگیرم ببینم کجاست و گوشی رو قطع کرد. پس از نیم ساعت دوباره تماس گرفت و گفت ماما شاهین هنوز اینجاست و وقتی فهمید بابا تنهایی اونجا اومده زد زیر گریه. میدونی که چقدر حساس و زود رنجه. حالا میفهمه هرچی درباره بابا میگفتی راست بوده. از اون خواهش کردم پیش شاهین بره و او رو دلداری بده. مکسی کرد و گفت من نمیتونم ولی الان باهاش تماس میگیرم و ازش میخوام یه مدت بیاد پیشم. ممنون پسرم. خداحافظ. پس از اون خودم هم با شاهین تماس گرفتم. در هر صورت او جگرگوشه و پاره تنم بود و نمیتوانستم ناراحتی و نگرانیش رو ببینم. داشت مثل ابر بهار گریه میکرد. آنقدر از پشت تلفن قربان صدقش رفتم تا آرام شد. ماه نوامبر بود و روز تولدم. من که میخواستم کمی بیشتر در رخت خواب بمانم با صدای زنگ تلفن از خواب بیدار شدم. شاهین بود. دنیایی از هیجان در صدایش خوانده میشد. او با شادی گفت مامان خبر خوبی برات دارم. بالاخره بابا راضی شد ترتیب اومدن منو هم به لندن بده. پرسیدم چطوری با کدام پول؟ گفت بابا ازم خواسته به بلژیک برم و قراره برای یک قاچاقچی به نام سالار که خودشو هم توی کامیونی جا داده و سوار کشتی کرده بود پول بفرسته تا منو همراهی بکنه. چشمم آب نمیخورد ولی چیزی نگفتم. ظاهر قضیه خوب و فریبنده بود. شاهین با تمام وجودش روی حرف پدرش حساب کرده بود اما باید منتظر بود. 2 روز بعد شاهین از بلژیک زنگ زد و با شادی بیش از حد خبر داد مامان قراره امشب مخفیانه سوار یکی از کامیون‌هایی که از طریق کشتی به انگلیس میاد بشم و تا فردا پیش از ظهر دیگه پیشت هستم. آن شب تا صبح منتظر تلفن و خبری از شاهین بودم اما هیچ خبری نشد. اواسط روز بود که زنگ زد و قبل از اینکه چیزی بپرسم با یک دنیا غم و اندوه گفت مامان بابا هزینه خروج منو پرداخت نکرده و سالار هم میگه تا پول نگیره منو رد نمیکنه. معلوم بود به شدت خود رو باخته. شاهین ادامه داد اما قول داده تا 1 هفته دیگه پول رو جفت و جور کنه و برای سالار بفرسته. 1 هفته گذشت و باز هم به جز وعده‌های پوچ و تو خالی مهدی هیچ چیزی نصیب شاهین و خبری از اومدن اون نشد. معلوم بود او رو به بازی گرفته. شاید بدین طریق میخواست من رو تحت فشار قرار بده یا وادارم کنه تا هزینه انتقال شاهین رو بپردازم. به شدت از دروغ‌هایی که گفته بود و آنچه که میگذشت عصبانی بودم. با مهدی تماس گرفتم و با ناراحتی ازش پرسیدم چرا امروز و فردا میکنی و هزینه سفر شاهین رو پرداخت نمیکنی؟ صداش رو بلند کرد و گفت نمیتونم، ندارم، خودم یه عالمه قرض و بدهی دارم. چون او رو به خوبی میشناختم و انتظارش رو هم داشتم از اعترافش جا نخوردم و در حالی که فریاد میزدم گفتم پس مگه مرض داشتی بچه رو آواره و در به در کردی؟ و او در کمال نامردی و سنگدلی گفت به من چه مربوطه؟ میخواست چشمش کور از شهرش تکون نخوره. من که چنین جوابی را از طرف او پیش بینی کرده بودم گفتم تو هرگز آدم نمیشی. حیوانات هم از تو بهتر پدری میکنن. تو از یه حیوانم کمتری. میخواستی برای یه بارم که شده سر قولت بمونی. در جوابم با گستاخی گفت نمیتونم. اینقدر محبت کردم دیگه بسته. بایستی به فکر خودم باشم. دیگه جای هیچ بحث و جدلی نبود. داشتم وقت خود رو تلف میکردم. گوشی رو با عصبانیت سر جاش گذاشتم. مگه انتظار دیگری از او که خود رو بیش از بچه‌هاش دوست داشت میرفت. گویی هیچ غریزه و مهر پدری در وجود این بشر یافت نمیشد. امید بستن به او بیفایده بود و لازم بود تا خودم کاری برای پسرم انجام میدادم. پس به شاهین زنگ زدم و شماره سالار رو گرفتم. دقایقی بعد با سالار تماس گرفتم. پس از معرفی خود گفتم آقای سالار من یک زنم اما قول و کلامم از 100 تا مرد مثل مهدی محکمتر و با ارزشتره. بگو ببینم چند میگیری پسرم رو به انگلیس روانه کنی؟ او با خنده گفت 470 پوند. به او گفتم اگر امروز پول به دستت رسید کی میتونی اونو بفرستی؟ گفت تا 2 روز دیگه پیشته. از او طریقه ارسال پول رو پرسیدم و او شماره تلفنی به من داد تا پول را از طریق آن شخص برایش حواله کنم. با آقای حسینی واسطه سالار تماس گرفتم و او بدون هیچ پرس‌وجویی در کمال مهربانی گفت امروز دارم مبلغی رو که سالار برای رد کردن خواهرم خواسته براش ارسال میکنم. اگه بتونید تا قبل از ساعت 2 بعد از ظهر پول رو به من برسونید
اونو هم براش میفرستم. پرسیدم چون شما رو قبلا ندیدم از کجا و چطور شما رو بشناسم. جواب داد من روبروی باجه تلفن مرکز خرید میستم با یک بارانی قهوه‌ای رنگ که میپوشم. کمی پسنداز در خانه داشتم. مبلغی هم حساب بانکیم را بدهکار کردم و با 500 پوند پول نقد راهی گرینویچ که محل قرارمان بود شدم. اواسط زمستان بود و هوا فوق‌العاده سرد. سوز گزنده آزارم میداد. نمیدانستم که آیا این سوز از سردی هوا بود و یا از نگرانی و اضطراب روبرو شدن با شاهین. من که حتی اطراف محل زندگیم را کاملا نمی شناختم و فقط برای خرید از خانه خارج می شدم، بایستی خود را از غرب لندن به شرق لندن می رساندم. چند دقیقه به ساعت 2 بعد از ظهر مانده بود که به محل ملاقات رسیدم. پس از کمی جستجو آقای حسینی را پیدا کردم. به سویش رفتم و پس از معرفی خود مبلغ مورد نظر را به او دادم و به خانه برگشتم. به خانه که رسیدم با شاهین که هیچ اطلاعی از موضوع نداشت تماس گرفتم و گفتم تا 2 روز دیگه پیش منی و همدیگر رو میبینیم. او که باورش نمیشد پرسید آخه مگه میشه؟ بابا که هیچ خبری ازش نیست. تلفنامو هم جواب نمیده. پس چطور؟ به او گفتم تا منو داری قصه هیچ چیزو نخور. از شدت خوشحالی به گریه افتاده بود. مامان قول میدم پولتو بهت برگردونم. مطمئن باش تلافی میکنم. به راستی او چگونه میتوانست جبران کند؟ تنها با بخشیدن من. این تنها انتظار و درخواستم بود برای جبران. از شادی پسرم شاد بودم. در جوابش گفتم همین که تو پیشم باشی از هر چیزی برام مهمتر و با ارزشتره. موضوع خود و حبیب رو به او گفتم. انتظار داشتم چیزی بگوید اما هیچ نگفت. هیچ، نه اعتراضی نه موافقتی. فقط سکوت کرده بود. سکوتی که صدها حرف ناگفته را در خود نهان داشت. پس از گفتگو با شاهین با سالار تماس گرفتم و او به محض اینکه صدایم رو شنید گفت خانم پول به دستم رسیده و پسرت رو فردا صبح در انگلیس میبینی. آن شب از فرط خوشحالی یک لحظه چشم مرهم نگذاشتم. تمام شب را در انتظار بودم و این بار به خوبی میدانستم که انتظارم به ثمر خواهد نشست. صبح زود با صدای زنگ تلفن از جا پریدم. خودش بود. جگرگوشه‌ام از انگلیس زنگ میزد. او با شادمانی غیرقابل وصفی گفت همین الان از کامیون همراه با چند نفر دیگه پیاده شدم و تا چند ساعت دیگه من و دوستام خودمون رو به لندن میرسونیم. فکر کردم شوخی میکنه ولی نه جدی میگفت. جدی. به او گفتم یادت باشه لندن که رسیدی باید سوار ترنی که به مقصد تویکنهام حرکت میکنه بشی و وقتی اونجا رسیدی با هم دوباره تماس بگیر تا بگم چطور خودت رو به من برسونی. گوشی هنوز دستم بود که گفت دلم برای دستپخته تنگ شده. میشه برام زرش پلو با مرغ درست کنی؟ با اشتیاق گفتم حتما امروز روز توست. هر چی بخوای برات آماده میکنم. با شادی زایدالوصفی به امید زندگی جدید در کنار پسرم از رخت خواب بیرون آمدم و به آتوسا و کوروش نوید آمدن شاهین رو دادم. آنها که از خوشحالی سر از پا نمی شناختن خانه را روی سرشان گذاشتن. با آنکه هر روز خانه را تر و تمیز می کردم اما آن روز با ذوق و شوق بیشتری همه جا را گردگیری و خانه تکانی کردم. نمی توانستم اضطرابم را از روبرو شدن با او انکار کنم اما در آن هنگام ترس برایم معنا و مفهومی نداشت. حدود بعد از ظهر بود که کارهایم پایان گرفت و با آسودگی روی کاناپه نشستم و منتظر تلفنش شدم. دیر نپایید که تلفن به صدا درآمد و این بار او بیشتر از نیم ساعت با من فاصله نداشت. پس از آن که به او گفتم چه اتوبوسی سوار شود اضافه کردم توی ایستگاه اتوبوس سر راحت می‌ایستم. او گفت مامان با 2 از دوستام هستم. اشکالی نداره اونا رو هم بیارم؟ گفتم البته که اشکالی نداره. با شادی هرچه تمامتر به طرف ایستگاه اتوبوس به راه افتادم. لحظه دیداری دوباره فرا رسیده بود. با توقف اولین اتوبوس خودم را جمع جور کردم. چندان جرأت روبرو شدن با او رو در خودم نمی‌دیدم. به محض اینکه از اتوبوس پیاده شد به سمتش رفتم و او رو در آغوش گرفتم. دقایقی او را در آغوش نگه داشتم تا بدانم که رویا و خیال نیست. با صدای یکی از دوستانش که میگفت شاهین بقیه رو بذار برای خونه به خودم اومدم. شاهین که تازه به یاد آورده بود تنها نیست دوستانش ایرج و حسین رو معرفی کرد.
آن دو هم مانند پسرم خسته بودند و گرد و غبار سفری طولانی سر و صورتشان را پوشانده بود. گرد و غباری که فقط من آن را می دیدم، چون روزی خود جای آنها بودم. پس از پایان آشنایی همه به سوی خانه به راه افتادیم. با رسیدن به خانه آنها یکی پس از دیگری به حمام رفتند تا خستگی و رنج چند هفته راه را از تن بشویند. آتوسا که عاشق شاهین بود با دیدن او به گریه افتاد و خود را در آغوش برادرش انداخت. کوروش خود را کنار کشیده بود ولی شاهین به سویش رفت و او را از زمین بلند کرد. روی شانه‌هایش گذاشت و چون اسبی شادمان دور اتاق شروع به دویدن کرد. پس از آن که مسافران سر صورت خود را صفا دادند، سفره را آماده کردند. پس از شام میهمانها که خیلی خسته بودند با گفتن شب بخیر ما را تنها گذاشتند. ولی ما که پس از ماه‌ها دوری دوباره به هم رسیده بودیم تا پاسی از نیمه شب بیدار بودیم و از هر دری سخن می‌گفتیم. شاهین شرح داد پس از اینکه از بابا قطع امید کردم بنا به پیشنهاد سالار تصمیم گرفته بودم مدتی براش کار کنم تا پول رد شدنم رو در بیارم، یعنی در ازای دستمزدم منو به انگلیس بیاره. معلوم بود یادآوری آن خاطرات برایش سخت و دردناک است، چون آهی بلند از ته دل کشید و از جا بلند شد. به آشپزخانه رفت و با لیوانی پر از آب برگشت. جرعه‌ای از آن را نوشید و ادامه داد خدا شاهده که از کار کردن هراسی نداشتم. فقط از اینکه نمیدونستم باید تا چه مدت براش کار کنم زجر میکشیدم. آخه خیلی از افرادی که برای سالار کار میکردن یه زمانی گیر افتاده بودن و نه راه پیش داشتن نه راه پس. سالار هم از خدا خواسته هیچ به روی خودش نمی آورد. گذشته از اون کاری که باید براش انجام میدادیم غیرقانونی بود و امکان گیر افتادن و لو رفتنمون خیلی زیاد بود. در تمام مدت سعی میکردیم به یکدیگر نگاه نکنیم. من از روی او خجالت میکشیدم و او شاید از روی چندش و نفرتش بود که به صورت من چشم نمیانداخت. به او حق میدادم و انتظار روزی را میکشیدم تا این آتشفشان خاموش شروع به فوران کند. اما تا فرا رسیدن آن روز باید صبر و مقاومت میکردم. روز بعد حبیب به دیدن شاهین آمد. شاهین خیلی خونسرد با او دست داد و در ظاهر به او احترام گذاشت. چهرهش از شدت خشم به سرخی گریده بود و من به خوبی می‌دانستم که آن آتشی است در زیر خاکستر و روزی طغیان خواهد کرد. شاید خیلی زود بود او درباره من و حبیب بداند و بایستی برای مدتی دیگر موضوع را از او مخفی می‌کردم. با خودخواهی تمام آن دو را با یکدیگر آشنا کرده و پسرم را بیش از پیش از خود رنجانده بودم، ولی با خود میگفتم واقعیتی است که باید هرچه زودتر با آن کنار بیایم. تا یک هفته شاهین هر شب دچار کابوس میشد و از خواب میپرید. دلیلش را که پرسیدم گفت از زمانی که فریب حرفهای بابا رو خوردم و خودم رو آواره بلژیک کردم هر شب دچار کابوس میشم. خواب میبینم که در دریای طوفانی در حال غرق شدن هستم و یک قایقی کوچک در کنارم ظاهر میشه و وقتی دستم رو دراز میکنم تا سوارش بشم همراه اون به دیاری مخوفتر کشیده میشم و از خواب میپرم. این کابوس هر شب به سراغم میاد. دلم میخواست او رو در آغوش میگرفتم و به او میگفتم که دیگر به هیچ عنوان او را ترک نخواهم کرد و اجازه نخواهم داد بار دیگر طعم آوارگی را بچشد. اما بدبختانه مدت‌ها بود اون صمیمیت و گرمی از بینمان رفته بود. در ابتدای آن سال خانواده کوچک من با شادی و امید بیشتری کریسمس و سال جدید را جشن گرفت. در اواخر ماه ژانویه با بهتر شدن وضعیت روحی شاهین با محل کار آقای سیدپور تماس گرفتم تا از او برای پسرم قرار ملاقات بگیرم. اما منشی شرکت گفت ایشون دیگه اینجا کار نمی‌کنه و در شرکتی در یکی از شهرستان‌های اطراف لندن مشغول به کار شده. از آقای سیدپور قطع امید کردم و از دکتر ادیب یکی از وکلای ایرانی وقت ملاقاتی برای 2 فوریه گرفتم. زمان مقرر به همراه شاهین به دیدنش رفتم. او پس از پر کردن چند فرم و امضا گرفتن از شاهین وکالت او را بر عهده گرفت. پس از آن که دفتر وکیل را ترک کردیم تصمیم گرفتیم مسافتی از راه را پیاده طی کنیم تا شاهین اطراف را ببیند. در مسیرمان پشت شیشه مغازه کوچک آگهی نیاز به یک اتوکار نظرمان را به خود جلب کرد. کارهایی که از این طریق یافت می شدند همه سیاه بودند و به طبع حقوقش هم ناچیز بود.
ما در مورد حقوق و دستمزد اعتراضی نداشتیم، چون یکی این که به پولش نیازمند بودیم، هم شاهین بیکار نمی‌ماند و حوصله‌اش سر نمی‌رفت و دست آخر او هنوز اقامت و ویزای انگلیس را نداشت تا بتواند به طور رسمی و سفید کار کند. شاهین برخلاف پدرش خیلی به ظاهر خود اهمیت میداد و همیشه با لباس اتو کرده از خانه خارج میشد. انصافاً چنان لباسهایش را اتو میزد که محال بود چروک و یا خطی روی آنها پیدا کرد. شماره تلفن خشکشویی را که متعلق به یک ایرانی بود برداشتم و با رسیدن به خانه با آنجا تماس گرفتم. پس از مختصر صحبتی با شاهین از او خواستند تا روز بعد به آن محل برود و با وضعیت کاری و وظایفش آشنا شود و در صورت پذیرش از دو طرف مشغول به کار گردد. روز بعد شاهین صبح زود خانه را ترک کرد و پس از 2-3 ساعت با خبر خوش برگشت و با درآمدی که او به دست می آورد دیگر تمام فشارهای مالی از روی دوشم برداشته شده بود. او برخلاف پدرش بلخرج و دست و دلباز بود و اما به فکر آیندهش هم نبود و هر آنچه در می آورد ظرف 1 ماه خرج می کرد که همین امر سبب بحث و مشاجره گاه به گاه ما می شد. با بهتر شدن اوضاع مالیم برای پدر مادرم دعوتنامه فرستادم تا برای نوروز سال 1380 به دیدنم بیایند. آقا جون با خوشحالی به محض دریافت دعوتنامه بلیط پروازشان را برای اول نوروز رزرو کرد. صبح خیلی زود روز 21 مارچ با شادی بسیار از خواب برخاستم و چند نمونه خوراکی را برای نهار پختم و ساعت 8 صبح همگی راهی فرودگاه شدیم. هواپیمای آنها ساعت 12 ظهر به زمین نشست و نیم ساعت بعد همه در حال بغل کردن و ماچ و بوسه و گریه شادی بودیم. ساعت 2 بعد از ظهر به خانه رسیدیم. مامان چمدانها را میان اتاق نشیمن گذاشت و شروع به پخش سوغاتی‌ها و هدایای دوستان و آشنایان کرد. شایان هم ساعت 4 بعد از ظهر زنگ زد و به آنها خوش آمد گفت. تفلکی‌ها پس از رفتن من خیلی تنها شده بودن. آقا جون میگفت تو رفتی و دیگه کسی مثل تو نه به ما میرسه نه بهمون سر میزنه. همشون به هم ریختن و با هم دعوا و اختلاف دارن. اشک در چشمایش جمع شده بود. قطره‌ای از آن را که روی گونه‌اش سرازیر شده بود با پشت دست پاک کرد و ادامه داد. میدونی چرا؟ برای حقوق و پسنداز من نقشه کشیدن که چرا به یکیشون میدم به یکیشون نمیدم. در سکوت به درد دلش گوش دادم و هنگامی که خوب از همه چیز و همه جا گفت رو به او کردم و گفتم آقا جون ای کاش اجازه میدادید براتون اقامت بگیرم تا برای همیشه اینجا پیش ما بمونید. او گفت اگرچه با شما بودن میل قلبی ماست اما آخه بمونیم چیکار کنیم؟ همه زندگی ما اونجاست. مدتی گذشت و هنگامی که خبر ترک همیشگیشان را از نزد ما و این دنیا شنیدم درون خود فرو ریختم. بسیار افسوس خوردم از اینکه ای کاش بیشتر پافشاری کرده بودم، ای کاش به هر طریقی موافقتشان را جلب می‌کردم و کارهای اقامتشان را انجام می‌دادم و برای همیشه پیش خودم نگهشان می‌داشتم تا سالها بعد پس از چندین سال بیماری و کم محلی و بی‌توجهی خواهر و برادرهایم با مرگ دهشت‌آور و تلخ از این جهان رخت بر نمی‌بستند. مدت 2 ماه از مصاحبه شاهین گذشته بود و منتظر دریافت اقامتش بودیم، ولی برخلاف انتظار در یکی از روزهای ماه آگوست نامه‌ای مبنی بر رد شدن درخواستش به دستمان رسید. وکیلش با استناد به اینکه مادر، خواهر و برادرش در لندن زندگی می‌کنند و جدایی او از خواهر و برادرش آثار بدی در روحیه آنها خواهد داشت، روی حکم اعتراض گذاشت و برای اثبات ادعایش هم مدارک اقامت من و بچه‌ها را ضمیمه پرونده کرد و به دادگاه فرستاد. 11 سپتامبر 2001 ساعت 2 بعد از ظهر 11 سپتامبر 2001 بود. من و حبیب روی کاناپه نشسته بودیم و داشتیم به اخبار تلویزیون گوش میدادیم که ناگهان برنامه قطع و بر روی صفحه تلویزیون تصویر یکی از آسمان خراش‌های نیویورک که یک فروند هواپیمای مسافربری به آن اصابت کرده بود ظاهر شد. با تعجب و نگرانی هر کدام دلیل و علتی برای برخورد هواپیما به آن برج بیان می‌کردیم که در عرض کمتر از 1 ساعت هواپیمای دیگری با شدت هرچه تمام‌تر به برجی دیگر که مجاور آن بود برخورد کرد.
تا آن لحظه همگان برخورد اولین هواپیما را تصادف و سانحه‌ای بیش نمی‌دانستند، اما با حادثه بعدی این جمله بر روی صفحه تلویزیون پدیدار شد: آمریکا مورد حمله واقع شده است. تلویزیون داشت برای اولین بار در تاریخ مرگ، وحشت و ترور مردم بیگناه را به طور زنده و واقعی نشان میداد و ما در هراس و واهمه از عاقبت و نتیجه این حملات بدان خیره شده بودیم تا مبادا خبری را از دست بدهیم بدون آنکه کاری از دستمان برای کمک به قربانیان برآید. تماشاگر آن صحنه‌های دردناک و دلخراش از ورای صفحه تلویزیون بودیم. مردم نیمی از تنه خود را از پنجره‌ها بیرون کرده بودند و کمک می‌خواستند. چند نفر از کسانی که هیچ امیدی به نجات نداشتند خود را از ده‌ها طبقه برج به پایین پرتاب می‌کردند. با اصابت هواپیمای دوم، افرادی که در خیابان در حال عبور بودند با عجله و دوان دوان سعی داشتند خود را به نقطه امن و مطمئنی برسانند. باور کردنی نبود. آسمان خراش‌هایی که ساختنشان 6-7 سال طول کشیده بود در کمتر از چند ساعت در مقابل چشمان ما و بر صفحه تلویزیون یکی پس از دیگری به تلی از خاک تبدیل شدند. فاجعه‌ای فراموش نشدنی در برابر چشمانمان شکل گرفته بود. فکر می‌کردم حبیب هم مانند هر فردی احساس ناراحتی و همدردی برای کشته شدگان دارد، اما در بهت و ناباوری دیدم دستهایش را با خوشحالی به هم کوبید و گفت ناز شستشون، حق آمریکایی‌ها رو خوب کف دستشون گذاشتن. از کارش سر در نمی آوردم. مگر می شد انسانی مرگ انسانی دیگری را، آن هم با چنین روشی وحشتناک، ببیند و خوشحالی کند؟ با اعتراض گفتم مگه تو احساس نداری؟ چطور میتونی خوشحال باشی و اینو بگی؟ او گفت مگه نمیدونی که آمریکا خون همه مردم دنیا رو تو شیشه کرده؟ حقش بود. گفتم گیریم که تو راست میگی و آمریکا مقصر و گناهکار. چرا مردم بیگناه باید تاوان پس بدن؟ اصلا اگه تو این عقیده رو داری چرا قصد رفتن به آمریکا و زندگی در اونجا رو داری؟ اون که از رو نمیرفت با وقاحت گفت ده خب نمیدونی دیگه، درسته که دولت آمریکا از ما و کشورهای دیگه میدزده ولی به مردم و ملتش خوب میرسه. علاوه بر اون از نظر فراهم کردن امنیت برای ملتش البته تا پیش از این حادثه در دنیا نظیر نداره. آن روز در سر تا سر دنیا افرادی که در عمارت‌های چندین طبقه کار یا زندگی می‌کردند از ترس آنکه مورد حمله واقع شوند به خارج از ساختمان‌ها ریخته و به پارک‌ها هجوم برده بودند. پس از مدتی نه چندان طولانی FBI موفق به دستگیری تروریست‌های مسلمانی که آن جنایت را رهبری کرده بودند شد، اما رهبر اصلی آن اسامه بن لادن پس از بر عهده گرفتن حمله به جای امنی فرار کرد و FBI با همه سعی و تلاشی که در پیدا کردنش داشت تا سالها نتوانست سرنخی از محل اختفای او پیدا کند. این واقعه ذهن توده مردم را به خصوص در آمریکا و انگلیس نسبت به مسلمانان تغییر داد و عاملی شد که از آنان دوری کرده و هر جا مسلمانی می‌دیدند به او هجوم می‌آوردند. این رفتار مردم ناشی از واکنش آنان به تهاجم تروریست‌ها به قدری اوج گرفته بود که در برخی از شهرها پلیس برای حفظ جان مسلمانان به حالت آماده باش درآمد و تا زمانی که فریاد مسلمانان در اعتراض به حمله وحشیانه تروریست‌ها برنخاسته بود، آن حملات همچنان ادامه داشتند. کار در فارا. چند روز پس از آن حمله دلخراش برای ثبت نام به کالجی در تویکنهام رفتم و پس از پایان کار پیاده راه خانه را در پیش گرفتم. در طول مسیر توجهم به یک آگهی که با خط درشت روی پنجره مغازه نصب شده بود جلب شد. متن آن چنین بود: به شخصی برای کار داوطلبانه در مغازه نیازمندیم. در صورت علاقه خواهش می‌کنیم هرچه زودتر با مدیر فروشگاه تماس بگیرید. با عجله و خوشحالی وارد مغازه که نوعی فروشگاه خیریه بود شدم و خود را به خانمی به نام ژوزفین که مدیر فروشگاه بود معرفی نمودم. او سبزرو، لاغرندام و استخوانی بود که عینک ذره‌بینی چشم‌های ریز و روباه مانندش را بزرگتر از آنچه بود نمایان می‌کرد. بوی تند سیگاری را که تازه خاموش کرده بود از نفسش احساس می‌کردم. پس از نگاهی به سر و پایم
با لهجه خاصی که بعدها فهمیدم لیورپولی است پرسید: آیا میدونی که هیچ دستمزدی بابت کاری که انجام میدی نمیگیری؟ با تکان دادن سرم تایید کردم. اگرچه هیچ دستمزدی در قبال کارم دریافت نمی‌کردم، در عوض چون مجبور به مکالمه و صحبت با مشتری‌ها بودم، زبانم رو تقویت می‌کردم. او که ظاهراً از من خوشش آمده بود گفت: خوبه، پس ساعت 9 صبح فردا اینجا باش تا کار و وظایفت رو بهت یاد بدم. خوشحال از آن که کاری پیدا کرده بودم، راهی خانه شدم. صبح روز بعد پس از آن که بچه‌ها را راهی مدرسه کردم، رهسپار محل کارم شدم. ژوزفین که داشت در مغازه را باز میکرد با دیدنم خوشحال شد و گفت: فکر نمی‌کردم بیایی، چون خیلی ها اول مشتاق میان اما وقتی میفهمن از حقوق خبری نیست میرن و پشت سرشون رو هم نگاه نمیکنن. گفتم: خب ژوزفین، باید بگم من با اونا فرق دارم، و با هم به درون مغازه رفتیم. هنگامی که همه کارهایی را که در شرح وظایفم بود یادم داد، مشتی لباس چروکیدار جلوی من ریخت و از من خواست تا آنها را اتو بزنم. با شنیدن اتو و اتوکاری خود را باختم و خواستم بگویم از این کار خوشم نمیآید که او دستگاهی مانند جارو برقی را آورد و روی لباسهای چروکیده‌ای که از قلابی در پستوی فروشگاه آویزان بودند کشید. آن دستگاه نوعی اتو بخار بود که مانند جارو برقی لوله خرطومی داشت و با کمترین تماس روی پارچه‌ها و لباسهای چروکیده آنها را به شکلی صاف و دلچسب و قابل فروش در می‌آورد. نحوه کار با آن نوع اتو به دلم نشسته بود. لب فرو بستم و آغاز به کار کردم. حوالی ساعت 11 صبح بود که سرکله خانومی کوتاه قد و خپل که یک عالمه زنجیر و دستبند و انگشتر به خود آویزان کرده بود پیدا شد. ژوزفین مرا به او معرفی کرد و گفت: برندا، این رویا همکار جدید ماست و از امروز به ما در اداره فروشگاه کمک میکنه. همین که همکارم شروع به صحبت کرد، متوجه لهجه غلیظش که به طور کلی با لهجه ژوزفین تفاوت داشت شدم. با خودم گفتم: رویا، اگر روزی بتونی بفهمی اینا چی میگن، اون وقته که دیگه مشکل زبان و مکالمه رو نخواهی داشت. برندا اهل اسکاتلند بود و پس از ازدواج همراه با همسر یونانی خود به لندن کوچ کرده و پس از چند سال و با داشتن یک دختر از همسرش جدا شده بود و در خانه کوچکی نزدیک آنجا زندگی میکرد. فروشگاهی که در آن کار میکردم از طرف سازمان خیریه اداره میشد. در سر تا سر خیابان و در همسایگی ما چندین فروشگاه خیریه دیگر با هدفهای متفاوت وجود داشتند. من که مانده بودم چرا آن همه فروشگاه خیریه و بشردوستانه در یک خیابان وجود دارد، از ژوزفین پرسیدم: چطوری با این همه رقابت در اطراف هنوز هم کارتون میگرده؟ جواب داد: چون این محله یکی از محله‌های مرفه نشین لندن به شمار میاد و به همین خاطر با وجود اون همه رقیب باز هم میتونیم درآمد خوبی داشته باشیم. کار من عبارت بود از تحویل گرفتن هدایای مردم که به ترتیب عالی، نو، کهنه، تمیز و اتو کرده، پاره و کثیف که بوی گندشان حالم رو به هم میزد تقسیم میشدن. البسه مجلسی و تمیز را در کیسه‌های مخصوص برای کریسمس و جشن سال نو قرار داده و در داخل کمد مخصوصی می‌گذاشتیم. فروش آنها بیشترین درآمد را عاید فروشگاه می‌کرد. پوشاک زمستانه را در کیسه‌های سبز رنگ قرار می‌دادیم و با ماژیک روی آنها می‌نوشتیم زمستانه. لباس‌هایی را که مناسب آن فصل و زمان بود پس از اتو زدن و قیمت گذاشتن برای فروش بیرون می‌گذاشتم و سرانجام لباس‌های ژنده و کثیف را در کیسه‌های مخصوص زباله ریخته و بیرون از فروشگاه قرار می‌دادیم. گاهی اوقات به قدری از انواع پوشاک و وسایل دیگر دریافت می‌کردیم که جایی برای قرار دادن همه آنها پیدا نمی‌کردیم. در چنین مواقعی بهترین‌ها را نگاه می‌داشتیم و بقیه را برای شعبه مرکزی ارسال می‌کردیم. هدایای دریافتی عبارت بودند از اشیاء ظریف و کوچک مانند چینیجات و بلور، کتاب، کیف و کفش و غیره. گاهی اوقات، البته خیلی به ندرت، اشیاء کهنه و با ارزشی هم در میان هدایای دریافتی
می‌یافتیم که پس از قیمت‌گذاری توسط شخص آگاه و خبره‌ای با خوشحالی آنها را به فروش می‌رساندیم. پس از مدتی ژوزفین برایم تقاضای حقوق کرد و با موافقت رؤسای دفتر مرکزی دستمزدم را که به ازای هر ساعت 6 پوند بود در انتهای هر روز دریافت می‌کردم. اکثر مشتری‌های ما را انگلیسی‌ها تشکیل می‌دادند. آنها شیک‌ترین و گران قیمت‌ترین اتومبیل‌ها را زیر پا داشتند، اما پوشاک خود را از فروشگاه‌های خیریه تهیه می‌کردند و حتی بر سر اجناسی که چند پوند بیشتر ارزش نداشتند چانه می‌زدند. پس از 2 ماه آنقدر در کارم ماهر شده بودم که می‌توانستم به تنهایی فروشگاه را اداره کنم، چنانکه هرگاه ژوزفین به مرخصی می‌رفت تمام فروشگاه و حساب و کتابش را به دست من می‌سپرد. کم کم توانستم لوازم مورد نیاز خانه‌ام را تهیه کنم و حتی یک کامپیوتر هم برای بچه‌ها خریداری کردم. گاهی اوقات که سر کار بودم، حبیب پس از آن که سری به بچه‌ها می‌زد به دیدنم می‌آمد. در یکی از روزها او را به ژوزفین معرفی کردم. ژوزفین به دقت او را از زیر عینک ذره‌بینی‌اش همانند عقابی که به دنبال شکار می‌گردد برانداز کرد، اما چیزی نگفت. پس از رفتن حبیب، او که شکارش را به خوبی شناخته بود، پوکی محکم به سیگارش زد و گفت: رویا، به او اعتماد نکن. پایان انتظار. تمام آشنایان و دوستان با یک نگاه حبیب را می شناختند و به من هشدار می دادند و اما چرا خودم آن را نمی فهمیدم و حس نمی کردم؟ چه چیزی در وجود حبیب بود که زنگ خطری برای من به حساب می رفت و همه به جز من صدای آن را می شنیدند؟ اکثر اوقات دلم اینها را می دید و حس می کرد، اما عاشق بود و نمی خواست باور کند و به من هم اجازه نمی داد تا به صورت منطقی در مورد خود و او فکر کنم و همیشه می گفت: رویا، 2 سال به پاش نشستی، بازم منتظر بمون. شاهین هرگز به او اعتماد نداشت و همیشه می گفت دروغ میگه و داره از سادگی تو سوء استفاده میکنه. روزی از روزها که در انتظار آمدن حبیب بودم، شاهین شروع به بدگویی از او کرد و من که از دست خودم خسته و عصبانی بودم و در آن زمان به کسی نیاز داشتم تا باری از روی دوشم بردارد، نه اینکه بارم را سنگین تر کند، بنای داد و فریاد را گذاشتم و با او درگیر شدم. سرانجام روز رویارویی من و شاهین فرا رسیده بود و او با اولین کلام اعتراضم از کوره در رفت و عقده‌های چند سالش را بیرون ریخت. او فریاد میزد: روزی که با یه دنیا ذوق و شوق به آلمان رسیدم، اولین چیزی که با ورود به اتاقت به چشمم خورد اون مرتیکه سهراب بود که روی کاناپه جا خوش کرده بود و با اینکه غرورم جریحه دار شده بود اما به روی خودم نیاوردم. چی با خودت فکر کرده بودی؟ خواستم چیزی بگویم اما او مهلت نمیداد و با خشم تمام فریاد میزد: فکر کردی بی غیرت بودم؟ نه، نبودم، فقط به خاطر تو چیزی نمیگفتم. اینجا هم که رسیدم بلافاصله حبیب به دیدنم اومد. بغض گلویش رو فشرده بود. اینو هم بدون که اگه چیزی نمیگم برای این نیست که کارای تو رو تایید میکنم. نه، اصلا اینطور نیست. تمام اینا داره داغونم میکنه. اشکایش داشت بی امان میبارید. با خودم گفتم: رویا، مگه منتظر این لحظه نبودی؟ خب این گوی و این میدون، اگه کوتاه بیای باختی. اما صبر کردم و گذاشتم تا عقده‌های تلمبار شده‌اش رو خالی کنه. از همه جا گفت اما اصلاً هیچ اشاره‌ای به مسعود نکرد. بغض گلویم رو در چنگال خود سخت گرفته بود. آیا با آن همه بلایی که پدرش بر سرش آورده بود باز هم مرا مقصر می‌دانست؟ دیگر تحمل جایز نبود. اشک‌ریزان گفتم: چطور به خودت اجازه میدی اینطور با من صحبت کنی؟ چرا فکر میکنی مقصر منم؟ خوب صابون بابات به تنت خورده. خوب حداقل اینو میدونی که پیش بابات از یه گربه هم کمتری. میدونی چرا؟ چون گربه طولهاشو به دندون میگیره و جابجا میکنه. درست همون کاری که من کردم. شاید میدونم ازم نفرت داری، ولی اینو بدون که اگه یه ذره محبت توی عمرم دیده بودم هرگز چشم و دلم دنبال مرد دیگه نمیرفت. اینو بدون که اگه از پدرت نفرت داشتم و از روی اجبار به خونه بابات رفتم، به امید خوشبختی رفتم خونه بابات. تا 20 سال با همه بدیهاش سوختم و ساختم، اما مگه یه زن چقدر کشش داره؟ با به دنیا اومدن تو امیدم رو به تو بستم تا بزرگ بشی و پشتیبانم باشی.
تا به جایی برسی و منو زیر چتر حمایت خودت قرار بدی، ولی با اون اعتیاد لعنتی داغونم کردی و گل آرزوامو پرپر کردی. از جای خود بلند شدم و در عرض اتاق شروع به راه رفتن کردم. سپس ادامه دادم: حتما میخوای بگی چرا تو؟ میدونی چرا؟ به خاطر اینکه میدیدم عزیز دلم، پاره تنم داشت دستی دستی خودش رو نابود میکرد. اگه نمیدونی بدونی من بودم که اگر دیر میومدی شب تا صبح روی پلا منتظرت میموندم. این من بودم که بیدار میموندم تا خونه بیای و وقتی صدای پاتو میشنیدم و مطمئن میشدم صحیح و سالم هستی به رخت خواب میرفتم. این من بودم که براتون هم پدر بودم هم مادر. پدرت که از همون روز اول فقط و فقط به فکر خودش بود. اگه زمانی بهش اعتراض میکردم که چرا بهت اهمیت نمیده، با لحن مسخره داستان میمونه رو میآورد و دست آخرم میگفت منو که زندون نمیبرن، اونو میبرن، هر کاری دلش میخواد بکنه، به من ربطی نداره. چشم در چشمانش که داشت خیره به من مینگریست انداختم و افسودم: اوه بذار تا فراموش نکردم اینم بگم، هیچ میدونی برای اینکه بابات براتون خرج کنه یا یه چیزی بذاره تو خونه بایستی مثل زنی هرزه خودم رو بهش میفروختم؟ آره درسته، درست مثل زنی هرزه. بوی نفسش حالمو به هم میزد، بوی تنش من رو به استفراغ مینداخت، اما مجبور بودم، اونم به خاطر شمایی که از وجود خودش بودین، از پوست و استخونش بودین. آره همه اینا رو میباز تحمل میکردم تا لقمه نونی برای شما به خونه بیاره. خسته شده بودم، دهنم خشک شده بود، اما باز ادامه دادم: آره اینا با یه عالمه دلایل دیگه منو به طرف مسعود کشون. راستش رو بخوای اصلاً هم پشیمون نیستم، چون اون عاملی شد که همه از اون جهنمی که اسمش خونه بود نجات پیدا کنیم. نفس عمیقی کشیدم و گفتم: خب دیگه همه چیزو میدونی، زود باش آقای غیرتی، بیا و هر کاری میخوای بکنی بکن، دیگه طاقتم تموم شده. داشتم توی اون جو خفه میشدم. کلید خونه رو برداشتم و او رو در بهت و حیرتش تنها گذاشتم و زدم بیرون. تا پیش از اون فکر میکردم اگه روزی او رو از اون چه در زندگیم گذشته بود آگاه کنم، باز هم همون رابطه بینمون برقرار خواهد شد. همون رابطه صمیمی مادر و فرزندی. آرزو داشتم هنگامی که صدایم میکند باز هم از ته دل و با گرمی و محبت سابق باشد. اما اون خیالی بیش نبود، چون تمام پلهای بین من و فرزندم خراب شده بود.